دوستان عزیز و مخلصان گوشتین ملی گوشتینگیری، به همه آن نفرانی که این لحظه را پزمان بودند و انتظار آغاز سبقت‌های جالب و جاذب مسابقات با نفوذ بین المللی گوشتین ملی گوشتینگیری می باشند. در شهر خوجند ولایت سوخت مسابقه با شکوه بین المللی گوشتین ملی برای دریافت جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان برگزار خواهد گردید و عارف دادوف حالا اندر میدان میگردد و اکنون رقابت ها رو ما از سبقت های انفرادی اینجا به شما منظور میکنیم و امیدواریم که این واخوری ها، این نیروسنجی ها هم به ما پسند می آید و این شهامت و بزرگی گوشتین ملی را ما دیگر باره خواهیم دید. پیش از آنه که اولین سبقت را ما اینجا شروع کنیم، با اطلاع تمام مردم تاجیکستان میرسانیم که گوشتین ملی گوشتینگیری مردم شرفمند تاجیکستان که تاریخ بیش از 5000 ساله داشت، امروز هم به سطح بین المللی برآمد. در شهر زوریخ شویتزاریا این انعام یا جایزه یا ارزشمندترین نعمت زمان صاحب استقلالی کشور که آرزوی مردم تمدن آفر تاجیک بود، جامعه عمل پوشید و اولین رقابت را امروز ما بعد از معرفی کردن گوشتین ملی گوشتینگیری در عرصه جهانی به شما منظور میکنیم و با من استاد ورزش اتحاد جماهیر شوروی، کارمند شایسته تربیت جسمانی و ورزش، اساسگذار گوشتین ملی در ولایت سوخت استا پیروف گزارش ها را اینجا همراهی خواهند کرد. خیر مقدم و امروز هم پیش از آنه که ما اینها رو معرفی کنیم در خصوصی جهانی شدن گوشتین ملی اگر سخن داشته باشد، تبریکات داشته باشد، در ابتدا امکانیت دارید. امروز برای مردم شرفمند تاجیک بهترین نعمت نتیجه استقلالت بود که گوشتینگ ملی قدیمترین دنیا، گوشتینگ ملی تاجیکی تاریخ 50 ساله داشت و امروز مقام جهانی گرفت که برای تمام مردم تاجیک من تبریک و تهنیت میگویم. سپاس و تشکر. البته ما اطمینان داریم که امروز هم این چهره ها و ابتدا در وزن تا 72 یک کیلوگرم عارف جان دادوف رو میبینیم که به میدان برآمد و عارف دادوف امروز پهلوان سفید پوش تاجیک رقابت رو در وزن 65 کیلو معذرت آغاز کرد و اینجا هم حریفی او رجب زاده باقی، این هم از جمهوری تاجیکستان است و نیروسنجی اولین رو ما اینجا اکنون به شما منظور میکنیم. چی احساسات بود در مراسم چتا؟ بسیار هم یک شهامت بزرگیه که سرتیفیکات رو اینجا رئیس ولایت سوخت به کاتب گنرالی فدراسیون گوشتین ملی گوشتینگیری تقدیم کردن. فکر میکنم یک رویداد فرح بخش در حیات ورزشی کشور به حساب میرود. بله وقتی که این شهادت نامه و از جانب رئیس محترم ولایت ما ولایت سوخت با کاتب گنرالی سپرده شد، تمام گوشتینگیران یک باعث افتخار ما هست. چون که تصور کنید که امروز در دوردستترین گوشه های دنیا با نام زیبای کلمه تاجیکی گوشتینگیری مردم به میدان میبرایند، در مسابقات سطح جهانی قطعی برآمد میکنند، در بازی های آسیایی، در بازی های اسلامی، در دیگر نمودها این را همراه میکنند. وقتی که مردم میگویند که کدام گوشتینگ از گوشتینگ تاجیکی، حتما به تاریخ تمدن ما اعتبار میتیند که این باعث یک افتخار ما است. نعمت زمان صاحب استقلالی واقعا هم دستاورد عالی که اینجا هم سیاست امروزه ورزش پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پرزیدنت محترم ما امامعلی رحمان واقعا هم چون عملی میگردد و در این روند خدمت بی‌نظیر رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی پرزیدنت فدراسیون گوشتینگیری تاجیکستان بی‌نظیرند که این را هم الکی ما در 2 سال اخیر بر اعلام مشاهده کردیم. شایسته افتخار از بار دیگر تمام مردم تاجیکستان را به این روز فرح
به معرفی و به جهانی شدن گوشتین ملی تبریک میگوییم. و اکنون توجه میکنیم به رقابتی که دادوف شروع کرد. دادوف الکی یک بدن دارد، پهلوان جمهوری تاجیکستان سفید پوش. از نگاه شما امکانیت خیلی بهتر بود. پهلو این پرتاب پهلو بود. من فکر میکنم که خیلی دادوف یکی از بهترین پهلوان های میدان های مردمی نوروزی است، معرکه های گوشتنگری است و امروز هنر خود نشان داده شده است. معلوم است که این پهلوان با تیاری خوب به این مسابقه سطحی بین المللی آمده است. و در خصوص رقیبش باقی رجبزاده شما معلومات دارید؟ من فکر میکنم این از منطقه ختلان و شهر و ناحیه های تابع مرکز نیست. این پهلوان از سوغد است، پهلوان خیلی جوان است، دانشجوی بخش یکمی فاکولته تربیت جسمانی، جوان 18 ساله. برای اینها چنین مسابقه که یک تجربه خوب روزگار است و با داد و برین پهلوان گوشتین گرفتن این هم یک افتخار است. و طوری ما میدونیم در ولایت سوغد هم قبلا یک کاخ واریسان بود، کاخ ورزشی لنگریف زرافشان در تیار کردن همین چهره ها پهلوانان گوشتین ملی زمینه میگذارد. این دستپرور کدام تالار ورزشی است؟ این دستپرور ناحیه مسشو است و امروز همچون دانشجو در شهر خوجند تحصیل میکند و در تالارهای ما مشق میکند. در پهلوان یختکی سبزپوش. از کتف پهلوان هم اینجا شانه یگان شانهش هم در زمین نبود. اکنون دو بدن یک پهلو خاص به هنری بهاگذاری مهارت عارف جان دادوف و با ناگوار بود برای پهلوانی. اگر شما هم اشتباه نیست پهلوانی سوغدی. این البته بار یکم در چنین مسابقه کلان اشتراک کرده شده است. اصلا در حضور چنین زیاده است 4000 تماشابین برآمد کردن بار اول بسیار مشکل است. در هر صورت ما دو دفعه تبریک میکنیم و امید داریم که در سالهای آینده این جوان نورس نیز خوب برآمد خواهد کرد. فشرده نیروسنجی را لحظه های جالب رو ما هم دیگر بار می توانیم که با هم ببینیم و بعدا بر رقابت بعدی که میانی نماینده تاجیکستان دولتوف عبدالرحیم و قادر سینان نماینده ترکیه برگزار میگردد با شما منظور میکنیم و داوران اینجا عوض شدند.
داور درجه جمهوریوی از ولایت ختلان شهر کولاب خسرو شایف، سراج‌الدین چوریف از جمهوری ازبکستان و عزیزی بختیاری عزیز از جمهوری تاجیکستان ولایت سوق. داوری پهلوی راست، داوری در جمهوری هندوستان یوگیش، داوری پهلو، داوری جمهوری ترکمنستان مراد مرام. اکنون پهلوانان دیگر را ما اینجا انتظار میشویم که به میدان آیند و در ادامه میدانداری این دو ورزشگر باز هم فکر میکنم که جاذبیت به میان خواهد آمد و در وزن تا 71 کیلو اکنون به گلیم دیگر ما هم که توجه کردیم و در وزن 65 کیلو قبلا هم گفتیم که دو ورزشگر دیگر از روی امان صورت مجلس به میدان آیند، اما اینجا نادرستی بود. ابتدا ما دولت و نماینده ترکیه را باید انتظار می شدیم، اما افراد دیگر اینجا به میدان آمدن و اکنون اصلاح شد. حالا دولت عبدالرحیم از جمهوری تاجیکستان و قادر سینان از ترکیه به میدان آمدند. این گلیم دویم رو معرفی کردن، انا اکنون گلیم اول رو، بله انا همین نفره که گفتیم. یک بار که دو گلیم رو معرفی میکنن گاه اینجا صدا برعکس میآید. گمان میکنیم که در این گلیم نه، ترتیب درست است. به توجه میکنیم اکنون به رقابت پهلوان. فکر میکنم درباره دولت شما دولت اندکی معلومات دارید؟ بله، دولت عبدالحلیم این دستپرور کاخ ورزشی لنگلیف است. حالا همچون دانشجو در شهر خوجان تحصیل میکند. حریف او از جمهوری ترکیه قادر سینان حرکتی که کرد من فکر میکنم فاصله را خوب نگاه نداشت، برای همین موفق نشد. یعنی اصول ترتیبی که اندک توجه کرد برای استفاده این اصول که در جدا هم معمولتر است، اما در تلاشش اندک سهلنگاری به نظر میرسد. و پهلوان لنگلیفی تاجیکستانی گویم که اگر مسابقات سطحی بازیکن است، بیاد در چه حال قرار دارد؟ حرکت کرد، دو دفعه حرکت کرده شده است. چی نمیرسد؟ این جوانان بار یکم که به میدان رسیدند، همون یک هیجان پخش کردن هم یک اگر امکان شده که به دور نوبتی گذرد میبینید. اصلا این دو مرتبه در سن سال نورسان جوانان غالبی مسابقه جمهوری شده بود. عبدالحلیم کشتیگیر خوب است. در هر صورت ما امید داریم که یک مهارت بهتر نشون میدهد. بله بله بله. و امروز آن چهره‌هایی که به میدان میآیند تصادفی نیستند. اینها دو مرحله را پشت سر کردن انتخابی رو. بله خیلی بله، بدن هست. بله. حرکت اولی پهلوان سفید پوش تاجیکستان خیلی خوب انجام یافت، بدن بها گذاری کرد خسرو شایف. و پهلوان ترکیه میبینیم که چون همان آمیختگی هنرش در نمودهای گوشتین
کورش و جودو و باز گوشتین ملی اندک برای او مانع ایجاد میکنند یا تجربه چندان کافی نیست؟ شما که چشم کاردانت خوب احساس میکنید. این اصلا گوشتین جودو امروز کورش همه داشتن یعنی قپیدن حریف قریب یک است. فقط فرق از اون است که در گوشتین جودو یک طرفه زیاده از 5 ثانیه ممکن نیست. اینجا من فکر میکنم که امروز عبدالحلیم طی قریب یک 20 روز باز در یک روز 2 مرتبه مشق تمرین کرده سادن در تالاری. آگاهی هر دو رو تهدید میکنند یکی رو. من فکر میکنم اینجا با پهلوان تاجیکستان بله ستون گذاشتن. بله چون امتیاز گرفت اندک عقب نشینی کرد. بله این چی نادرست است. این باید این اونقدر امتیازی بلند هم نیست. بلند نبود که این علاقه به محافظت گذارد. و دو دفعه که پهلوان تو این بار سوم است که پهلوان ترکیه با اصول استفاده اصول سر کیت رجوع کرد. اما خطا اجرا میکند. اوزر پهلوان ها عکس العمل خوب استفاده میبرند. وقتی که حریف همون میدارد علاقه حریف او چه خیل عکس العمل میکنم گفته که من فکر نکنه اینا. دقیقه آخرین یک امتیاز کافی است اما حرکت پهلوان ما اندک خوبتر شد. دولتов قامتش راست شد. این از زمان آگاهانیدن بود. بعد این علاقه مسئولیت دیگر احساس میکند. اما باز این کار را ببینید که حالا روند تلاش نشان میدهد که با قامت راست با یک مسئولیت باید نیروسنجی تا با آخر ادامه یابد و قادر سینن برای برابر کردن نتیجه حالا امکان دارد اما فقط یک کار انجام داد. با اصول سر کتف رجوع کرد. آن را هم اشتباه کارانه چند بار انجام داد. معلوم است که تجربه غنی مسابقه های سطح بین المللی را دارا نیست. عبدالحلیم از ولایت سرخ غلبه کرد. ما را تبریک میکنیم. این اولین غلبه او در مسابقه سطح بین المللی بود و من باوری دارم که در آینده پهلوان خوب می شود. با داد و گوشتین میگیرد اکنون. هر آن که به گوشتی نبرد آورد سر مهتر زیر گرد آورد. اصلا گوشتین پیشکی گفتن که میزند این اصلا نادرست است. چون که امروز چقدر شما در بالا قید کردید هر یک پهلوان دو مرحله را گذشته است. یعنی که اقلا در 8-10 نفر حریفای خود غلبه کرده آمده است. بنابراین داد بسیار پهلوان خوب است. دیگه این پهلوان جوان هم بفکرم حرکت میکند. یگان نفر با خاطر وقت انجام دادن به میدان نمیآید. تنها همه یک مقصد دارد. مقصد غلبه است و آن پیروز میگردد که بیشتر البته یک مسئولیت دارد، یک جدیت، یک صمیمیت و بسیار هم تمرین پیوسته و در مجموع باز جنبه های دیگر هم موجودند و حالا دو پهلوان تاجیکستان را ما در میدان خواهیم دید. بعد چند لحظه که بیاد بهتر است که آنها اندر میدان گردند و بعدا ما آنها را معرفی کنیم. این سم بهتر است. حبیب الله عارف از جمهوری تاجیکستان و باقیوف هم از جمهوری تاجیکستان به میدان می آیند. حالا ما اینها را استقبال میگیریم.
باقی ولی محمد نیست باقی کدام دام چی دام دار باقی آه، باقی چیز عادل جان و چند نفرن اینجا؟ اگر ما ابوبکر رو در نظر دارید، فرزند رستم باقیف. نه باقی پهلوانی یک پهلوان خوب داریم ما در وزن 65 کیلوگرم در جمهوری باقی امروز در شهر حالا وزنی بیاید اندکی اینجا هم اگر ما با صورت مجلس توجه کنیم، باید دو نفر پهلوان تاجیکستان اینجا به میدان می اومدن و گلیم دیگر، حالا پهلوانان با گلیم دیگر هم دعوت می شوند. بله ما اون نفرانی که معرفی کردیم در گلیم دوم باقی موندن و شتوربا بن ارتیوم حالا در میدان است و عوضوف عبدالشکور از جمهوری تاجیکستان. پهلوان ما سبز پوشی کمربند سرخ داشته با نماینده ازبکستان رقابت دارند. از بینندگان عزیز معذرت، چون گفتیم که در گلیم اول و دوم حالا پهلوانان وزن 65 کیلو دعوت که میگردند، گاه اینجا هم در معرفی اندک نقص به وجود می آید. باکی نیست، جفتی دیگر در گلیم دومند و جفتی که ما معرفی کردیم در گلیم اول. درباره ارتیوم ما معلوماتی بیشتر داریم و اگر با بینندگان شما اندکی باز معلومات میدادید بهتر بود. سفید پوشی ازبکستانی این پهلوان خیلی پهلوان خوب است و من باید قید کنم که در چندین مسابقه های ما در نوروز بین المللی جام شهر دوشنبه و برآمدهای خوب هم کرده است. یک چیز من باید قید کنم که وقتی که از یک جمهوری به جمهوری دیگر سفربر بشود هیچ وقت آدم تصادفی نمی شود. بله. حتما در همون سگانه بهترین همون جمهوری شامل است. پهلوان ما نسبت به ارتیوم فکر میکنم اندک تجربه کمتر هم دارد. بله عوضف این پهلوان عبدالشکور این هم از ولایت سوق؟ نه راستی این چهره رو ما چندان خوب نمیشناسیم. من نشناختم این پهلوانه. و در باب صورت افزایی هنر ارتیوم اندکی سخن هست، اما ارتیوم یک طرفه گوشین میگیره. چرا؟ وقتی حریف رو بیشتر میآموزد و بعدا اندیشه دیگر دارد. بله وقتی که اصلا در دقیقه های اولی گوشتین هر یک گوشتینگری خوب حریف میآموزد و احتیاطکارانه بله راست میگیرد یا چپ میگیرد، از همون خپش یکم احساس میکنه. بله معلوم میشود که او بنابراین اول گوشتینگرای با تجربه حتما دقیقه های اول گوشتین حریف میآموزند. اکنون پهلوان ما هم همون ترتیب مشخصه که ارتیوم داشت این کارو هم راه اندازی کردنی هست. یعنی دیگر بار هم میبینیم که در ادامه سبقت خیلی هم ارتیوم فعالتر میگردد، چون اشاره کردند شخصی مسئول میدانی که با من همراه هست استاد استاپیروف. اکنون اینجا ارتیوم بسیار پهلوی پرتاف پهلوی خوب بود، همان با اصول حلق لب استفاده کرد حریف پهلوان ازبکستانی. اکنون پهلوان ما را ضرور است که جبران یک بدن بله بسیار سری وقتی بود. فرصت حرکت پهلوان تاجیکستان هم بسیار سری وقتی بود. به هر نوع
بدن ندارد اما این پهلو ندارد اما بدن هم امتیاز است. رقابت اندک جالبتر شد. بله بله. اکنون که همگی کمتر از 1 دقیقه وقت مانده است، من گمان میکنم که باید پهلوان ما تمام سعی کوشش خود را روانه کند. اگر اینجا هم صاحب پهلو گردد، بله پهلو اینجا باز پهلوان ما بدن دارد اما چند بدن دیگر را هم صاحب گردد، در مقابل ارتیوم موفق شدن ورزشگر تاجیکستان یک مشکلی را به وجود می آورد. عبدالشکور اویزوف چهره قامتش اندک پستر است. ارتیوم پهلوانی که گفتیم درباره پدر ارتیوم هم شما معلوماتی بیشتر داره تا جایی ما میدونیم، اما سفرهای شما در زمان اتحاد جماهیر شوروی و اشتربابین که یک مربی خیلی برجسته ازبکستان در جودو هست، شخصیت های سال خورده گشتین تاجیکستان این چهره رو خوبتر میدونه. بله من پدر اینم خوب میشناسم. اصلا پهلوانان ازبکستان از همین سالهای 70 این طرف قریب ما هم چی در میدانهای خلقی و چی در گشتنگی های دولتی ما بارها با اینها خوردیم. اصلا مکتب گشتنی ازبکستان هم خیلی پیشرفت است، چون که ابتدای این هم از همون گشتنگیری ما اصول بخارا که نزدیک 60% مغزه ازبکستان به خیلی گوشتنگ میگیرد. سرچشمه میگیرد. بله. پهلوانی ما حلال اینجا هم تجربه هم رای نفس کشی دیدید اخلاش تغییر نمی‌یابد. این پهلوان سفید پوش مهمان اولویت نصیب نماینده جمهوری ازبکستان ارتیوم اشتربابی. اشتربابین خیلی هم جسارت نشان داد، فرصت رو در دقیقه آخرین خوب استفاده کرد و فشرده نیروسنجی پهلوانان رو یک لحظه با هم میبینیم و بعدا باز هم داوران وزن میگردند و باز گزارش ما ادامه خواهد یافت. و امروز شایسته افتخار است و بعدا در ساعت اولی میدانداری پهلوانان یک بار دیگر تمام مردم شرفمند تاجیکستان رو به این رویداد بزرگ جهانی شدن گشتین ملی گشتینگیری تبریک میگوییم و اکنون اطمینان و امید و باوری ما باز هم بیشتر می شود که در آینده باز گشتین ملی رشد میکند و زمینه قوی کردن همه دسته های یکچین گشتین از همینجا منشأ اساسی خواهند گرفت. بله. لحظه‌های فرح بخشی سال رفته ایستاده در پایتخت کشور شهر دوشنبه بزمی پرشکوه حجوی با اشتراک حجمنگاران خندین کمان سنه 24 دکبر ساعت 13 و 15:30 در تالار کیناتئاتر وطن واقع در خیابان رودکی. شتابید، شماره چیپته ها محدودند. تلفن ها برای معلومات 907 78 57 80 92 949 36 36. همکاران شرکت پریکاتین، مرکز سودای صدبرگ آشیانه سیوم، رادیو امروز، آزیا پلوس، همصدا و رادیوی نو. مرحمت نمایید عزیزان.
ملی رو تلقین کند، نه تنها در چهاربینی‌های ملی، در مسابقه‌های دولتی و در چهاربینی‌های زیادی ملی و دولتی همین مسابقات رو راه اندازی کند که کار تقویت یابد. همین سرچشمه بود که امروز ما افتخار میکنیم و از ملت تمدن آفر خویش در ورزش هم سرفرازانه حرف میزنیم. در حقیقت سال 2015 هم در موضع زیبای ارباب در وقتی کشاده شوی امفی‌تئاتر پیشوای معظم ملت چنین دعوت مراجعت کردند به همین راهبرای شهر ناحیه‌ها که در جایها حتما گوشت ملی گوشتگیری را تقویت دهند. در همه چهار جایهای دولتی که زیاده از 10 از چی نوروز، چی استقلالیت، چی روز سرقانون، چی روز زبان، چی روز وحدت، در همه خیلی جشن‌های عمومی دولتی باید که گوشتگیری ملی برگزار کرده شود و وظیفه دار کردند. این باعث شد که امروز ما به این نتیجه رسیدیم. بله. همه این از دوراندیشی پیشوای معظم ملت ما هست. توجه میکنیم به پهلوانان. از بینندگان عزیزی تلویزیونی ورزش معذرت میخوایم، یک لحظه بیاید توقف کردیم و حقداد گلوف چهره سفید پوش تاجیکستانی با نماینده بلاروس یتیم ویکوسکی رقابت رو اینجا هم شروع کرد. نام تاجیکی، نسب دیگر. و بیاید اکنون یک لحظه به میدانداری ورزشگران توجه میکنیم. من باید خیلی کنم که امسال در ماه می برای جام رئیس ولایت سوق زیاده از 16 نمود ورزش برگزار شد و همین نماینده های دولت بلاروس هم در گوشتگیری و هم در دوزدا اشتراک کردند و همین پهلوان نیز در گوشتگیری ملی اشتراک کردگی بود و مقام سوم سال شدگی بود. من این را شناختم. سبزپوش؟ بله بله بله. بنابراین بینید که علاقه گوشتگیری ما مردم وقتی که گوش کنید در دنیا نمود گوشتگیری نهایت بسیار است. من گوشتگیری طرز آزاد، کلاسیک، زوجیس، سامبو، خیلی صدها گوشتنگ، لیکن گوشتنگی که سر پا میگیرن، سر پا راست در گوشتنگ میگیرن، این بهترین نمود گوشتنگ است که و تماشابین زیاد هم دارد، چون که در وقتی که در هوا به زمین میزند حریف هم تماشابین را هم میکند. انا مرحمت. حقداد گلوف بله زاده شهر حصار پهلوان تاجیکستانی پهلو به واگذاری کشید. بله بله بله. و پهلوان بلاروس اینجا چی اشتباهی کرد؟ یفیم نه یتیم، معذرت میخواهیم. یفیم حلال بفکرم. بله همون اصول سر کفت تاجیکی که اصلا مکتب حصار، مکتب گوشتن حصار بسیار خوب همین اصول اجرا میکنن. بهترین پرتاف بود. حاضر ما در تکرار باید بینیم. تحت رهبری صدرالدین عابدوف مشق ورزی میکند حقداد گلوف و از این پیشتر هم علیشیر باقیوف چند سال به او تمرین داده بود و همون سلاله یک تاثیر خود رو هم در جریان بله دیدید مکتب باقیوف ها اصول سر کفت اساسا از زانو میپرتایند. دیدید تمام این اول یک با سر رفتیدنش اندکی خطر داشت. من فکر میکنم بله اوی حاضر اگر که گوشتنی حالت دوبارهش به خوف و خطر. بله نگاه کنید عیناً همون چخیلی که رستم باقیوف، چخیلی که علیشیر باقیوف که مکتب همونا بود. آفرین. نگاه کنید چه خوشرو و دست رو برکشیدن در زمان حرکت، زمان عمل برکشیدن دست بسیار به نفع کار انجام یافت. همین طور هم شد و دیگران رو معرفی نمیکنیم تا اون لحظه که به بالای گلیم نآیند. بله چون که
اولا ما نفران موافق کردیم که به گلیم دوم رفتند و بعدا افراد دیگری که در زیرگروه بی قرار داشت آنها وارد میدان شدند و باوری داریم که امروز هم در قلب آن هواداران گوشتین ملی و بگذار جدا هم گویم اشتباه هم نیست یک شعله محبت باز هم اوج تازه گرفت. گوشتین ما جهانی شد در شهر چوریخ شویتساریا. این رویداد فرابخش نوکک به وقوع پیوست و چون گفتیم که در مراسم افتتاح این تنتنه و این شهامت را یک بار دیگر ما دیدیم. حالا با معرفی پهلوانان میپردازیم. این چهره ایدیبک نام دارد. من وراستی میدانم که تحت راهبری شیرعلی بازار مشق ورزی میکند و مکتب ورزشی ناحیه شهر نو را ختم کرد و بعدا به دوشنبه شهر آمد. نماینده جمهوری ازبکستان شیرین منوچهر با یک دقیقه صبر نماینده جمهوری تاجیکستان ایدیبک سفر. وزن 65 آخرین جفتی نیروسنجی پهلوانان در دور اول. رمضان میوزوجمی جمهوری تاجیکستان از جانب دست شهید و با یک دقیقه سفر نوزیر محمد زاده جنای جمهوری تاجیکستان. ایدیبک سفرف پهلوان ما ورزشکاری سبز پوش است. منوچهر شیرینوف پهلوان جمهوری ازبکستان با خلعت سفید. با ایدیبک داور جمهوری ازبکستان فکر میکنم اگر اشتباه نکنم امروز هم از عربستان سعودی، از ترکیه، از کشورهای آسیای مرکزی داوران هم دعوت شدند. سمیناری که طی 3 روز دایر گردید همان جنبه های مشخصی آموزش کوتاه مدت را جهت بهاگذاری خوب در بر گرفت و حالا یک لحظه توقف شد. شیرینوف منوچهر همین چهره که ما معرفی کردیم از جمهوری ازبکستان است. درباره این ورزشگر آنقدر معلوماتی داریم که در قهرمانی آسیا هم در میان نورسان جایزه دار شد و ایدیبک سفرف این پهلوانی که البته در چمپیونات مملکت میان جوانان در رده‌بندی مسابقات جوانان تاجیکستان هم یک موقع شایسته دارد و با عنوان‌های ارزنده در گوشتین ملی و جودو بیشتر در حدود جمهوری تاجیکستان شرفیاب شده است و با چمپیونات آسیا سفربر گردیدنش را 2 دفعه میدانیم و شیرعلی بازار رو با این پهلوان البته نازکی کسب می‌آموزد. اینها هم صداقتشون با جودو خیلی بیشتر است و نبودن پهلوانان سرشناسی رقم 1 جودو در مسابقات امروز از نگاه شما با جریان رقابت ها چه تاثیر میرساند؟ اصلا وقتی که به یک مسابقه سفربر میشوید حتما فکر میکنید که در آنجا کی گوشتین میگیرد. دیروز در هنگام وزن برکشی خبر اجازت شدن پهلوان های رقم 1 کشور شد. از یک طرف تمام مخلصان خوب خرسندی کردند که گوشتین خیلی زیبا می شود. بعدتر معلوم شد که این طور نیست. رقم 1 ما تیمور رحیموف، کامران شایستانپریان، شادمان رضایف، خوب بهروز خواجه زاده، اکمالدین مرادوف، خوب بعدتر منصور رحمان، ابوبکر یکوبیر، همه پهلوان ها، امام علی رحمان، امام علی نورعلی، اینها گوشتین نگرفتن. برای گوشتین گرفتن اجازه داده نشد. بنابراین کمتر به رفت این مسابقه تاثیر رساند، چون که نیم زیاد مخلصان مشتاق گوشتین این پهلوانان نامآور ملت بودند. بعد یک چیز دیگر این است که در پیش همگی 1 سال مانده است بازی المپی. همون 10 نفر
دسته یکیچین جمهوری امکانیتی گرفتن راحت دارند. بنابراین من فکر میکنم که چون که این گوشتی که ببینید این گوشتی لطخوری دارد. بنابراین بعد 3 نفری آنها بعد از یک روز به مسابقات بین المللی ماسترز ستاره های دنیا سفر شده سادند و دولت اسرائیل تیمور و کامران و امام علی. بنابراین رهبریت فدراسیون لازم دانستن همین خیلی که اشتراک نکنند که ما تشکر. فکر میکنم که به نفع کار خواهد بود در آینده، چون که به یک سمت سفر برگردیدن، توصیه دادن، شرایط فراهم کردن و آموزش تنها یک جودو در سمت تقویت دادن ملکه ورزشگران یک زمینه میگردد و اون روز دور نیست که ما هم یک دسته مکمل جودو را در همان مشق ورزی ها، تمرین های مشترک کشورهای دیگر میبینیم و با همین وسیله چون به بازی های المپی هم نزدیک میگردیم روند کاری رهبریت تازه انتخاب فدراسیون جودو البته یک ثمره دلخواه به بار میآورد و ما از این چهره ها افتخار خواهیم کرد و در گشتین ملی هم چنین باشد، در سامبو هم چنین باشد، در کشورهای دیگر هم همین تدبیر راه اندازی میگردد جهت قوی کردن همون مهارت ورزشگران و سیقل یافتن مخصوصا نوعهای ورزش المپی. من یک چیز باید قید کنم که وقتی که پهلوانان که گوشتین جودو میگیرن اگر که درون 10-15 روز گوشتینگیری گیرن و مسابقه های بین المللی سفر شوند حتما در دقیقه اول 1-2 شیدو میگیرن چون که عادت میکنن دستاشون یک طرفه میقپن حریف حرکتشی میدارن. بنابراین تاثیر خود را میرسونه بر جودو. حتما بنابراین حالا ما همچون متخصص من بارها پیشنهاد کرده سادم و حتما رهبریت فدراسیون گوشتینگیری نیز باید اهمیت دهد برای آنکه گوشتین تیستر و خوبتر شود باید که در حقیقت داشتن یک طرفه از بگذار 5 سکند اقل 10 سکند 15 سکند ثانیه وقت مانند که پهلوانات گوشتین تیز شود. همان مخلص هم وقتی که به میدان می رود با امید است، با امید که پرتاف بیند، اصولی خوب بیند، زیبایی رو بیند، زیبایی گوشتین رو بیند. در رقابت پهلوانان که حالا یگان نتیجه نیست، یگان جالبیت و جذابیت که نیست، ما اندک موضوع رو هم تغییر دادیم. اینجا بهتر میشه که البته ما امیدواری ها بیشتر شدن. من فکر میکنم امیدواری ها بیشتر شدن.
قهرمانی جهانی سامبو جای دوم رو گرفت با همراهی فردین که با عنوان قهرمان جهان رو صاحب گردیده بود در میان جوانان در ارمنستان. بله در شهر یرevان ارمنستان. بله اکنون ما با فیشورده نیروسنجی پهلوانان یک بار دیگر توجه میکنیم که چی عمل انجام یافت و چگونه پهلوانان ببینید. حالا زیبایی حالا که درون تاجیکی ببینید خیلی شد. پهلوی حلال بود. پهلوی درست بود، ارزنده بود. بله بله. دوستان عزیز اکنون عارف دادوف رو میبینیم که به میدان میآید. عارفی که در دور اول یک پهلوان تاجیکستانی رو هم شکست داد، رجب زاده باقی رو که در خصوص مهارت و متانت و استعدادش اندکی پیشتر هم گفتیم. اکنون عارف دادوف با عبدالحکیم دولتوف. عبدالحلیم من اکنون تجربه و جوانی اصلا خیلی دادوف هم جوان است، لیکن این جوان 18 ساله این هم از ناحیه جبار رسولوف. بله بله بله. امروز هم دادوف مقاومت دادوف با باشگاه ورزشی لنگلیف. نفر اول هم از کوخ لنگلیف بود و فرد دوم هم از کوخ ورزشی لنگلیف. خب بسیار خوب، من فکر میکنم که اینجا هم حقداد و اینجا عارف و اینجا هم باز ایدی بیک و باز عبدالله عارف در ادامه سبقت های وزن 65 کیلو از خود یک مهارت والا نشان میدهند، چون که پهلوان ترکیه ورزشگر ازبکستانی الکی از ادامه نیروسنجی این وزن محروم شدند. کار از کجا شروع میشد از نگاه شما؟ اکنون حاضر یک باره خنین این پهلوان نورت اکنون علاقه با هجوم گذاشت. باید به هجوم گذارد یا احتیاط کار باشد؟ این علاقه هر دو را هر علاقه دور دویم است. اینا علاقه در مرحله 4-1 نهایی. بله بله. اندک عقب نشینی دارد شاگرد شما. بله بله بله. این هم به سبب نیست فکر میکنم. اکنون پهلوان دو و همه میشناسند که از ناحیه سنگوار منطقه رشت. بله بله. بدن انا اینجا کسبیت بود فکر میکنم. بله تجربه. ببینید حرکت رو تا به همون نقطه لازمه رسانید، لااقل یک امتیازی بدن گرفت. بله بله. و پهلوان ولایت سوق به حلوک داخل اندک رجوع کرد، اما نادرست عملش اجرا شد، یعنی در نگاهداشت فاصله چندان فعال نبود. دادوف بسیار این حالت ها را خوب و تجربه کرده است، تجربه دارد قوی تر، اما از سر یاسین وقتی که می‌دارد تپانچه یا انگوش ورزشگر باید در داخل خلعت حریف نباشد. سستی هنر جوان 18 ساله اندک به نظر میرسد. در گوشین ملی هم فکر میکنم این مجازات است. خسرو شایفین رو هم تصدیق کرد.
ولی خیلی دودف در حقیقت در میدانداری خیلی و خیلی پهلوان تجربه دار است. در مسابقات سطح جمهوری هم بارها غالب میدانهای نوروزی گشته است. ما شاهد بودیم. در گشتین ملی ما حالا در سبقت چهار نهایی که مغلوب گردیدید دیگر در نیروسنجی های تسلی بخش شرکت ورزیدن نمیتوانید. بله این بسیار چیز خوب است. میدونید برای چی؟ اصلا آی بدن پهلو یا بدن بدن بسیار هم با سرعت بود، بحث برانگیز بود. من فکر میکنم بدن بود، پهلو بود. روزیت بدن بود چون اگر پهلوان با فیروز بختی بیکوف زیادین سفر حالا فرصت داریم که به این موضوع اندک برتر برگردیم. بسیار با سرعت تیز بود، بدن بود، دو بدن شد. بگذار بگذار بهتر از بدن باشد. همون افرادی که در سنگوار و در ناحیه‌های دوردست با عارف دادوف بسیار محبت و صمیمیت گوشتینی او را خوب میدانند و اکنون در شفافیت کار داوران یگان بحث و مناظره نیست. تا همین لحظه خیلی خوب است. تا این لحظه بهتر بود. بسیار بهتر بود. تا این لحظه یک چیز من با شما خواهش کنم، همین مردم وادی رشت اصلا همین اصول رو پیشه کاری خود میکنن. یک طرفه گوشتی میگیرن. گوشتی میگیرن. تمام پهلواناش هم میخیرن و پهلوانای خوب هم دارن. حالا در روند مبارزه عارف دادوف یگان تغییرات نیست. دو بدن دارد، کافی است برایش که این مرحله خوب انجام یابد. دوری 4 نهایی سیومین بدن رو هم مال خود کرد. بله و عبدالحکیم از این برتر چگونه رها یابد؟ چی کار کند؟ اکنون باید که فقط پهلو برای این پهلو و این بسیار جوان بالاقت است و اصول پرتافت بین پا هم خوب اجرا میکنه. خاطر این اصول در داد و گذراندن بسیار مشکل است. مهمیت سخن همین است که با کی این اصول رو میتواند خوب انجام دهد و در موقع بس رفتیدن اندک مشکلی داشت اما نه چندان تر مستقیما بود. حاضر باید که در گوشتینگیری نیست همین چیز برای مانند همین رسیدن سر باید که تماما منع کنند. خطر زیاد دارد. خطر نهایت زیاد دارد. خدا نکرده اگر به ستونماره گردن آسیب رسد پهلوان تمام معیوب میشود. بنابراین حاضر در گوشتینگی جودو حتی موی سرتان رسد شما را خنثی کنید، یعنی که بیرون میکنند. یک اصول معمولی چون گفتید که همون منطقه رشت بود در اجرای که بیشتر پهلوان سنگوار این را خاص اجرا کند، اما فکر میکنم مقاومت عبدالحکیم دولتوف در این جریان خیلی خوب بود. 3 دفعه عارف دادوف با همین حرکت رجوع کرد اما کامیاب نشد. اما امتیاز بدن در 3 کوشش پیشینش خوب تصدیق شد و همین طور عارف جان دادوف به مرحله نیمه نهایی رفت. 4 نهایی. در رقابت‌های 4 نهایی چون قرار داشتند رقابت نیمه نهایی پهلوان تاجیکستانی با کی برگزار میگردد؟ بعد البته تماشای نیروسنجی که حالا دایر میگردد به این سوال پاسخ پیدا خواهیم کرد در زیر گروه A و B. حاضر ما باید خیلی کنم که مقابلت نشان دادن عبدالحلیم به این پهلوان نامی بسیار کسبی بود. بسیار خوب بود. مثلا من به این بهای قناعت بخش میدیم به این پهلوان. با کدام خاطر؟ برای آنکه از دادوف تنها با
بعداً راهویی یافتن یک موفقیت بود. دولتی آن همون جوان 18 ساله لنگلیفی ها. بله بله بله. اکنون توجه میکنیم باز با میدانداری دیگری پهلوانان در دوری البته 4-1 نهایی که حالا ما قرار داریم. این چهره هم از کاخ ورزشی زرافشان است. بله بله باقی ولی محمد. بله. باقیف ولی محمد جانب دست رسیده‌آور باید اکثر دوستان علی می‌دوند سرسی از جانب دست چپ‌آور باید اکثر سعید زاده سعید احمد جمهوری تاجیکستان. حالا معرفی گلیمی دوم رو اینجا ما یک بار دیگر توجه کردیم و به گلیمی اول توجه میکنیم. در وزن تا 65 کیلو اندکی توقف بود. در خصوصی باقیوف که با گلیم دیگر گذاشت و اون رو ما هم اندکی پیشتر با حبیب الله عارف در دور اول بودن در میدان میشد. اون نیروسنجی رو ما نشان داده نتوانستیم و باز هم ولی محمد باقیوف در دور اول آزاد بود. بله در دور دوم حالا این چهره با اون غالب جفته که در گلیم دوم میدان داری کرد و میدان میآید. حبیب الله عارف انا همین پهلوانی کلاب شهر. بله حبیب الله عارف در گلیم دوم دور اول رو سپری کرد. از این خاطر برای تماشابینان ما هم این چهره چندان شناس نیست و ورزشگر سبزپوش کاخ ورزشی زرافشان در دور اول آزاد بود. من باید قید کنم که امروز ورزشگران کاخ ورزشی مکتب ورزشی زرافشان نیز خیلی خوب برآمد کرده شدند. این ولی محمد شاید یک پهلوان امیدبخش است و نمکک هم در گشتین قزاق‌کورش از همین کاخ ورزشی زرافشان مهرزاد صوفیوف بله بله با عنوان قهرمان جهان شرف یاب گردید در مقابل ورزشگر گرجستانی، آذربایجانی، مغولستانی و پهلوان قزاقستان 4 دور چون گفتیم که خوب انجام داد و با عنوان قهرمانی در قزاق‌کورش شرف یاب شد و اون هم فکر میکنم که آیندهش درخشان است چون در جودو که بیشتر رزق‌الدین رجب و با او تمرین میدهد با هیئت منتخب گشتینگیران ملی ما شامل نشدم و این نفر دیگر حالا تاجیکستان رو ما میگیم اگر در این مسابقات معرفی میکند اشتباه نخواهیم کرد هرچند که با حریف خود از جمهوری تاجیکستان نیروسنجی دارد. حبیب الله عارف این پهلوان از کلاب شهر است. خسرو شایخ مربی ورزشگری سفید پوشی در میدان بوده. معتدل است. روند مبارزه برابری را نشان میدهد. چرا؟ بله اینها بارها هم با همدیگر واخوردن در میدان ها. اثر یاسین گرفت انگشتانش وارد آستین بود و این خاطر آگاهی داد. بله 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 باقی و فعالتر شد. کنار جویی کردن پهلوان کلاب شهر حبیب الله عارف به سبب نیست. فدراسیای بین المللی گشتینگیری علاقه ببینید که بسیار هم میدان را شهامت و زینت میدهد. فدراسیای ملی گشتینگیری جمهوری تاجیکستان، فدراسیای بین المللی گشتینگیری بسیار هم رویداد فرابخش سال عصر گوییم هم اشتباه نیست. بله بله خوب دیروز
وقتی که سمینار مشورت برگزار شد درباره برگزاری قهرمانی جهان در سال آینده آید این نمود گوشتنگیری نماینده دولت ترکیه خسته خواهش نمود که اولین چمپیونات جهان قهرمانی جهان آید گوشتنگیری را در شهر انقره ترکیه گذرانید او دعوت نمود. بسیار هم پرتافتی پیامی نیک. بله پرتافتی ولی محمد یک بدن بود با پیش می رود. بله تجربه خوب داره، پرو خوب است. این فرزند مربی مکتب زرافشان زلمراد باقیوف با فدراسیون گوشتین ملی گوشتینگیری ولایت سوخت هم امروز یک هم فعالیت هست. امروز هم در مراسم افتتاح با مکافات عالی شاه جایزه سرفراز گردانیده شدند که این هم از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت برای خدمت‌های شایان در این رشد این نمود ملی و ولایت ولایت یک ماشین سبکروی خدمتی دادن. امسال چیز خوب است. همه این هوسمندکنی ها باعث رشد می شود. اصلا همه کار طرف هوسمندکنی باشد کار حتما خوب شد. توجه که باشد بله هوسمندی به میان می آید. هوسمندی باشد پیوسته در رشد، در رونق، در تمرین، در موجودیت، عموما همه کار مجرای دلخواه خود را پیدا می سازد. بله من بارها در واقعی با رهبریت ولایت خواهش کرده بودم که عموما در سطح جمهوری هنگام حسابات دادن رئیسان شهر نایحه در خطر دیگر نمود خواجگی خلق مثلا پخته، غله، چاروا و غیره حتما نتیجه اشتراک ورزشکاران همون شهر نایحه نیست به حساب گرفته شود. این پرتاب بعد استید بود بعد امر داور. بله بحث رو به میان آورد. فکر میکنم اینجا هم داوران با این لحظه اونقدر توجه نکردن یا چه حالتی که میبینیم و میدانداری پهلوانان خیلی خوب صورت گرفته ایستاده است و حبیب الله عارف پهلوان سفیدپوش حالا خلاصه داوران در این سمت مشخص تر میگردد. گوشتینگیری جریان میگیرد. این بعد استید بود همانا پیش صفی باقی میماند. بله باید بدن باقی باز هم بدن است. بدن کوشش خوب را فکر میکنم انجام داد. حبیب الله عارف چون جهد و جدل کرد الکی در این ثانیه های آخر موفق نشد با دو بدن. باقیوف از کاخ ورزشی زرافشانی. اصلا این باقی ولی محمد نام درستش باقیوف ولی محمد. باقی ولی محمد. در این صورت مجلس با باقیوف ولی محمد درست نیست. باقی ولی محمد. فشرده این سبقت رو یک لحظه امکان داریم ببینیم و بعدا با زیرگروهی دیگر ارتیوم شتوربابین از ازبکستان و حقداد گلوف از جمهوری تاجیکستان به میدان میبرایند. این رقابت هم بسیار حساس و جالب صورت خواهد گرفت. اطمینان است چون که هر دو بسیار در دور اول هم تلاش خوب کردند و در قسم دوم نیروسنجی هم با یک مسئولیت و جدیت میدانداری خود را دیگر بار نشان خواهند داد.
این یک لحظه بود که فیروز بختیبک و ضیاءالدین سفر فرصت خیلی هیجان‌آور نتیجه بخشی این لحظه گشتنگیری پهلوانان رو به ما منظور کردند و اکنون ارتیوم شتوربابین استاد ورزش درجه بین المللی از جمهوری ازبکستان در قهرمانی آسیا میان نورسان و جوانان نتیجه همان جایزه های دوم و سوم را دارد. در مسابقه بین المللی گشتین ما در جام شهر دوشنبه هم این سال بود یا سال پر؟ همین سال جایزه دار بود. و عزیزی بختیار داور درجه جمهوریوی از ناحیه جبار رسولوف. حقداد گلوف پهلوان جمهوری تاجیکستان زاده شهر حصار است. در خصوص تکمیل دادن مهارتش با راهبری علیشیر باقی و بعدا صدرالدین عابدوف ما در نیروسنجی دور اول با شما معلومات داده بودیم و بیاید اکنون این فرصت را با هم دیگر باره ببینیم. من فکر میکنم که این آزمایش خیلی شدید می شود، چون که دو پهلوان هم بسیار پهلوان های خوب هستند و این امکانیت میدهد که در گشتنی زیبا برای ما نشان دهند. هر دوشان اصلا اصول سرکفت استفاده میبرند. حقداد قامتش اندکی پستر است. من فکر میکنم با این تاثیر نه چندان زیاد دارد. اولین کوشش رو هم حقداد به همین خاطری استفاده اصول سر کتف انجام داد. با این پهلوان تجربه دار به تیاری به این استفاده اصول کردن غیر امکان است. این باید که حتما کامبیناسیون میگویند. بله منصوبه. بله یک دو سه اصول نشان میدهید تو بعد میدراید در روند یعنی استفاده همون اصول ها. بله این خاطری پهلوان را به سمت دیگر روانه میکنید. بعد میدراید. خیلی همچون آزاد در آمدن سرکف تماما ناممکن است. هر یک باز هم نازکی کاری خود را دارد. بله جهدی ارتیوم خوبتر است از همون داشتن یا قپیدن یا بیشتر. باید از این زخمت باید از این حقداد گلوف ها. بله حتما آگاهی درست. حالا میخواد داورای ما اگر که همین تست پهلوانایی که از گشتین میگریزند یا حرکت باز میدارند اگر که جزا دهند مجازات کنند اصلاح میشوند. بله اصلاح میشوند، چون که اگر گشتین سطح جهانی همین طلب میکند. ارتیوم حالا امکان دارد که از کمربند اگر حالا گیرد کارش خوب انجام می‌یابد. اگر از کمربند حتما با پرتافت سر سینه روبرو میشود. حقداد فقط دفاع دارد. این نادرست است. این باید اصلا صاحب میدان امروز این شهر باستانه خوجند همه پهلوانای تاجیک در اینجا وطن دارند. بله باید اینها همچون صاحب میدان عمل کنند. ببینید چخیل هر یک پرتافت چخیل مخلصا واگذاری میکنند با قرصک و با هیهوی. صبحالدین خلیلزاده همون قهرمان جهان در سامبو میان جوانان بود. آن هم پهلوان نامور تاجیکستان است. در گلیم دیگر هنرنمایی دارد. ما جریان میدانداری پهلوانان وزنشان تا 65 کیلو رو حالا از گلیم اول این مسابقات بین المللی به شما منظور کرده ایستادیم. بینندگان عزیز ارتیوم رو میبینیم که دیگر باره هم ستون گذاشتن اشاره یک لحظه که 5 ثانیه را چون در بر گرفت بسیار هم با زیبا صورت گرفتن گشتین ملی زمینه میگذارد. یعنی که باز هم آرزوی اصلا فکر و عقیده من هم که متخصص این است که ما همه داشتن یک طرفه را محدود کنیم. وقتش رو بله وقت کنیم که همه گشتین گیرند برن. بعد من بسیار میخواستم که همین در گشتینگاه مردمی در
کوه تپه ها هم از روی قاعده اقلا حاضره گوش جالب میگیرن. ترین سخن، عالی ترین گپی که ما باید سر این مسئله و مخصوصا مسئولینی که موظفن باید مقصد همین تدبیر رو راه اندازی کنن، نورن علی نور میشه. بله، اگر همین چیز شود که در دوره کودکی نورس تاجیک از روی قاعده گوشتین گیرد، دور نیست که تاجیکستان در بازهای المپی آید جودو هم در همین 7 وزن 3-4 نفری تیار می شود و هم نیم دنیا را چون دولت گرجستان که در یک چند دولت های دنیا بران میکنند شهرت گوشتین جودو پخش میکنن. بله من باوری کامل دارم، چون که مرحله به مرحله همین چی رفته شده است، چون که قالب کنه را شکستن هم خیلی وزین است. بله. ما یک چیز باید بینابر گیریم. بسیار مردم ها میگویند که اصول قاعده بابایی سلامت باشند، بابایی گذشت. امروز عصر 21، امروز ما باید که هم قدم زمان باشیم. اگر ما خواهیم که گوشتینگیرهای ما در جهان برآمد خوب کنند، ما باید حتما همین قاعده های قپیدن وقت بینابت گیریم. با نظام درستی میدانداری پهلوانان اعتباری اول درجه دهیم. بله. چرا نه؟ بیاید یک لحظه توجه میکنیم که در موردی نیروسنجی قوه آزمایی پهلوانان خیلی هم 4 بار ارتیوم 4 بار الکی هجوم کرد. حقداد آگاهی دارد وضعیت چندان خوب نیست برای ورزشگر تاجیکستان، اما روند کار را باید کاملا دیگر کند. کاملا اینجا هم وقت تمام. 3 دقیقه بفتن اضافه کنید. بله. در وقت علاوه. در منطقه های دیگر تاجیکستان همین فرصت ها بودند. بعضی اعتراض ها ما باید به عقیده یا به اندیشه موسفید 75 ساله جماعت دهاتی دوردست یک ناحیه اعتبار ندهیم و به همون سمتی که تاجیکستان رو معرفی کنیم و گوشتین جهانی کنیم. امروز همون نظام اگر همون شکل مشخصی درست از دهات و از میدانهای گوشتین نوروزی سرچشمه گیرد، اونگاه کار بهتر می شود، هم در رشته جودو، در گوشتین ملی، در روند انتخاب بهترین ها، هم در سمبایوت، در دل خانمای گوشتین. امروز یک چیز همین گوشتین هایی که از گوشتین ملی ما برآمدن سطح جهانی شدن، من گوشتین کرش ازبکی مرحمت اصولش خیلی یا من دیروز پهلوانای ما از آستانه قزاقستان برگشتن، همین هم تمام اصولای از گوشتین ما گرفته شده است. همه از قاعده خوب میشد که همین چیز ما حقداد یک لحظه بهتر داشت، کمتر اگر حرکت میکرد. حاضر باید که بدن نبود لیکن حرکت بود، باید که فعال نشان کرد، اون باید جزا دید. حقداد رو بله. خلاصه داور چیزی نیست. در دقیقه های علاوگی باید که حرکت به حساب گرفته شود. عمل از حساب حقداد که بود با این خاطر به او گذار نشد. ارتیوم اندکی اعتراض کرد، فکر میکنم اعتراضش اساس نداشت. با این فکر راضیه؟ اکنون اینجا البته حق به داوران است، لیکن حاضر در اینجا عکس العمل ارتیوم بود کمتر. بله. من به نظر من شاید
وقتی که حریف من پرتاب میکند اگر که حریف او یگان عمل نشان ندهد این افتادن حساب کردن نمی شود. وقتی که شما حرکت میکنید تو در آمدن اصول حریف عکس عمل میکند بها باید که به همون آدمی عکس عمل داده شود. اینجا در کوشش آخرین پهلوان ازبکستانی بله انا همین فرصت رو در نظر دارید. نه حاضر اقدادش ندارد برای زمین زیر میکنم. از این پیشتر بود لحظه که اندکی بای این حرکتی آخرین بله اکنون بعد اون لحظه 3 دقیقه پهلوان حق دارد که در نزد دکتر باقی ماند در دمام 5 دقیقه گشتنگیری شاید اگر 2 مرتبه که 1.5 دقیقه رو در بر گیرد و از همین بیشتر باشد الکی وای از میدان خارج می شود. نیروسنجی در وقت اضافه دقیقه اولش هم پشت سر می شود. حق داد یک بار کوشش کرد 2 دفعه اگر خود را دفاع نمود از ورطه مشکلی بدن هست. وقتی اساسی وقتی 3 دقیقه که در بر میگیرد اینجا ضرورتی نیست که تو با خاتمه میدان داری کند. امتیازی طلایی ارتیوم به مرحله بعدی را به آخرین نیمه نهایی رفت. انیقترش شتوربابین پهلوان ازبکستانی این قوزمایی هم خیلی پرشدت صورت میگیرد. بعدی تماشای لحظه های هیجان‌آور یا نتیجه بخش هم گوییم اگر اشتباه نیست ما با تماشای رقابت آخرین 4 نهایی وزن تا 65 کیلو توجه خواهیم کرد. داوران عوض می‌گردند. چون گفتیم که امروز هم ورزشگران جمهوری خود مربیان و داوران جمهوری های کشورهای آسیای مرکزی از عربستان سعودی از ترکیه اینجا هم حقی حکمی کردن رو پیدا کردن چون که باری اول نیست. این چهره ها رو ما هم سال 2021 هم در سمینار مشورت های بازآموزی داوران و مربیان گشتین ملی گشتینگیری دیده بودیم. ایدیبک سفرов ورزشگری سفید پوش، عبدالله عارف سبز پوش در قهرمانی جهانی جوانان سامبو در ارمنستان جای دوم را گرفت. از شهر کولاب تحت رهبری خسرو شایخ مشق ورزی میکند. حرکتی اولین ایدیبک هم اینجا خیلی خوب نظر رسید. باز هم دیگر بار این کارو خواست که خوب انجام دهد. باز چیز همون یک مانعی هست در استفاده اصول سر کتف ایدیبک. بله اینجا چیزی که من در بالا قید کردم برای اجرای اصول سر کتف یک باره در آمدن خطر زیاد دارد. بله و ناممکن است اجرای درستش. بله این باید که کامبیناسیون کرد. باید 2-3 حرکتی پای در پای با سرعت رو. بله بود حرکتی آخرین از ایدیبک بود. فکر میکنم داور هم اینجا بسیار زیرکانه و هوشیارانه بهاگذاری کرد که این رو از یک فرصت جدا کردن بسیار هم مشکل است. از داور زیرکی رو طلب میکرد و از عهده کار خود برآمد. سر بلندانه داوری
جمهوری ازبکستان. عبدالله عارف اکنون در مقابل ایدیبک حالا باز رجوع میکند که یک کوششی رو به نفع خویش انجام دهد. سفیدپوش در کدام طور مشق میکند؟ تحت کدام شیرعلی بازارов. این پهلوان سبزپوش از شهر کلوب است. مربیش خسرو شایو. دو مرتبه علیه است. عبدالله در سامبو شهرت دارد. یعنی در قهرمانی جهان میان جوانان جای دوم رو گرفت. اصلا اصولهاش هم بسته با بیشتر تلاش ایدیبک چون یک امتیازی اول رو هم بعد از کوششش صاحب گردید و عبدالله اندک جوانتر است. با سن 19 قدم ماند. آیا بسیار فرصت مناسب بدن نیست. اصول سامبوش اجرا کرد. جابرزاده پرویز یک بهاگذاری کرد و داور دیگر به طرف بود. این به نوبت گرفتن نمیشود. البته یک آواز باید که دو نفر لااقل دو نفر از سه نفر دو نفر اگر این عمل رو تصدیق کنند اونگاه بهاگذاری میگردد. آگاهی به ایدیبک سفرов. عبدالله عارف راهی دیگر ندارد. صورت افزایی برایش بسیار مهم است. به هم آمدن همون نیروسنجی پهلوانان در گشتین سامبو و جودو حالا در گشتین ملی اینجا به نظر میرسد. چی تفاوت است اینجا؟ اینجا دیدید نماینده های سامبو بیشتر وقتی که با پاپ کار میکنند در حالا که دانند اثر زانو این حرکت در از میدان بیرون بود. این کوشش بیرون بود و به سر قطیدن بسیار باید که خطر زیاد ایجاد میکند. خطر زیاد باید همه چیز در بدن هست. گله‌ای که ما حالا هنرنمایی پهلوانان رو تماشا داریم چون گفتیم که اینجا باز ورزشگرانی که چون حالا بعد اندک رقابت‌های چهاریگنی‌هایی که انجام یافت و بعدا ما با وزن دیگر میگذاریم. شما خسته حال نباشید بینندگان عزیز، چون که در وزن 71 کیلو پهلوانان در گلیم دیگر قرار دارن. وزن 78 کیلو ما رو در پیش از وزن 95 و جمع 95 کیلو و میدانداری خیلی پرشدت میگذرد. حالا مسابقات های جذاب و جالبی وزن های دیگر رو یک جا تماشا میکنیم. عبدالله عارف 1 دقیقه و 20 ثانیه دیگر وقت دارد برای برابر کردن نتیجه. معلوم است که ایدیبک از حسابی هم تجربه و هم حرکت هایی که بسیار سریع وقتی باید اجرا شوند از رقیبش ملکش تفاوت دارد. تنبیه گرفت. اکنون اینجا اگر که وقتی که مربی ها ژورنال پر میکنن اصول های تکنیکی و تاکتیکی می نویسند. اینجا اکنون من حاضر اگر که همین پهلوان وقتی که سبزپوش اگر کوشش کند و از میدان بیرون کند غلبه میگیرد خارج، چون حریف او پاسیو است. بله انا دو بدن دارد، آگاهی دارد، تنبیه دارد. بله بله. بعد این خارج است. بعد این خارج است. بله. پیشتر بود که تنبیه دوم، حالا این بیکار کرده شد. تنبیه دوم
عبدالله عارف به هجوم گذشت. از حرکتش به همان اصول سر سیوجی میگویند، یک لحظه ای که بسیار هم مناسب بود برای استفاده اون حرکت، اما ایدیبک پیش دستی کرد، این وضعیت رو برطرف کرد. وضعیت مشکل تر شد. ثانیه های بشمار. حالا داور هم برای مشخص کردن تدبیری سبقت پهلوانان چاره‌جویی میکنند. حاضر اگر که باید شود ممکن مجازات خیرات 10 ثانیه نزدیکتر بودن عبدالله عارف بسیار مهم است. عبدالله حالا حرکتی آخرین خود رو هم در اینجا اما نتوانست. حاضر من شاهد بودم در قهرمانی جهان قایدی جدا یک ثانیه ماندن وقت داشتن برای گریختن از گوشتینگ بیرون کردن، پهلوان مجازات کردن. بله مجازات کردن. حاضر عیناً همین حالت بود. قریب 8-10 ثانیه حریف گریخت لیکن مجازات نشد. این همین در آینده باید که داورای ما به نوبت گیرند. مبارزه خیلی پرشدت بود. این فرصتی به دست آوردن همان امتیازی بدن رو ما دیگر بار دیدیم. میرزا جمال رمضانوف در گلیم دیگر در وزن تا 71 کیلو غلبه دومی خود رو هم به دست آورد. Ставки на спорт! Момент идет! Команда вперед! Победа придет! Оставь в истории свой след! Твоя команда, твой успех! Один xbet. Это твоя победа. مرغی با لذت و سبزوتی تر و تازه در پیتا، همش همون گونه‌ای که دوستش می‌داری در چیکن پیتا باکس با نرخی 40 سومونی تنها در KFC. دور آمدن و محمد شریف نجمیدینوف. نجمیدینوف محمد شریف در وزن تا 78 کیلو با فکرم اینجا باید به میدان بیاید. نه بله، نجمیدینوف محمد شریف در وزن تا 78 کیلو تو آزمایی اول خود رو با حکیم آدینایف شروع میکنند. بله اینجا دو پهلوان خوبی تاجی برابر کرده شدند. پهلوان سبزپوش از مکتب ورزشی زرافشان است. حریف او پهلوان خیلی نامور ما، خیلی پهلوان که بارها غالب میدانهای نوروزی گشته است. در دوام همگی 11 ثانیه 16
16 بله 16 ثانیه. Olivier Yasemin Namayandayi Jamhuriyati Tojikiston Muhammad Sharif Najmiddinov. اولین پیروزی پیش از مهلت ثانیه های اول. بله این رو هم محمد شریف نجمیدینov به دست آورد. این چهره قهرمان جهان در سمبو میان جوانان است. زاده ناحیه فیض‌آباد تحت رهبری رؤوف حکومتوف مشق میکند. مهارت خوب دارد و حکیم ادینایف رقیب او از کاخ ورزشی زرافشان ناحیه جبار رسولوف جوانتر است و در مقابل قهرمان جهان البته تاب آوردنش این کاری خیلی وزنین و سنگین بود و در 16 ثانیه کوتاه‌ترین پرتافت در وقتی خیلی کوتاه ثانیه های اول میدانداری این مسابقات بین المللی. نماینده هندوستان یادو انیت کمار یادو ورزشگری که در دور اول آزاد است و باز بعد این نماینده روسیه با پهلوان ما هاتمبک زاده سرور به میدان میبراید. بله این فکر میکنم بسیار لحظه خیلی هیجان است. کالینین دنیس حالا به میدان می آید. پهلوان فدراسیون روسیه با ورزشگری جمهوری تاجیکستان. هاتمبک زاده سرور سبز پوش. بله راستی این چهره رو من باری اول میبینم. این هاتمبک سرور دستپرور مکتب زرافشان است. اصلا او با محاربای آمیخته بهتر شغل دارد و در گوشتین کمربندی نیز مهارت دارد. عموما در همین نمادهای گوشتین بدن بوی دارد. لیکن من گمان میکنم که او باز کوشش میکنه تو وضعیت تغییر میدهد. بله چون که در ورزش های آمیخته در سمبو یک بدن بود فکر میکنم نبود و باید یک بازون یک قسم بدن باید رسل یا بسیار سرعت افزایی یا بگیم با سرعت با مسئولیت با یک صمیمیت هر دو گوشتین گرفته ایستادن. بله این گوشتین بسیار دیدنی راستی نسبت به اون رقابتی که ما در وزن تا 65 کیلو دیدیم. چند جفتی که به میدان اومدن مخصوصا پهلوانان تاجیکستان با ورزشگران تاجیکستان رقابت کردن. اون هم که برای تماشابینان هم فکر میکنم پیسان نبود و این کاملا اندک جهت های فرق کننده خود را دارد. و دنیس کالینین توقف بیش از 5 ثانیه شد. خسرو شویف هم در این روند تجربه خوب دارد. فکر میکنم حرکت ها رو هم مد نظر نمیگذارد. هر دو در یک حالتن. کسی دیده اکنون هر دو در کمربند داشته شدن. این من فکر میکنم که اگر در گوشتین همین در آینده همین چیز اقلش 15 ثانیه تا 20 ثانیه محدود کنه خوبتر میشد. با این حالت اینا میتونن تا آخری 5 دقیقه گوشتین گیرن. از مد نظر داور دور نماند این کوششی آخرین پهلوانان. داور یکون اشاره هم نکرد که همون ترتیب و طلباتی که در گوشتین ملی هست رعایت شدند، چون به نظر داور این تصدیق
гуфтаҳоро ҳам мо бо ишораи довар дидем. майдондорӣ паҳлавонон ҷараён мегирад. Денис Калинин ёдовар мешавад, сафедпӯши мунтахаби Россия ки ҳоло ба Тоҷикистон омадааст, инҷо як бадан дорад. ва паҳлавони тоҷикистонӣ дастпарвари бошгоҳи варзишии Зарафшон ба варзишҳои омехта, чун гуфтанд ки руҷӯъ дорад. агар аминам боз ҳам мушаххасан пайгир бошем, ин сарчашмаашам аз гӯштин аст. бале ҳама ман агар шумо аҳамият дода бошед, ҳамон вақте ки дар ибтидо Фёдор Емеленко, Татаров, ҳамаи ҳаминҳо ибтидо аз гӯштини, аз намуди гӯштин, хусусан гӯштини самбо. гӯштини самбо чӣ хеле ки мо гуфтем, усулҳои сарипош ҳама аз гӯштини мо. Харлампиев дар замони худ омада дар минтақаҳои тоҷикнишини Осиёи Марказӣ. Харлампиев солҳои 35-40 омада дар ҳамин ҷо гӯштинги миллии моро омӯхт, рафт ва дигар гӯштингиҳои чилиоби каме такмил доду. бале чилиоби гурҷиҳоро гирифт, гӯреши озариҳоро гирифт, манин камарбанди мардуми турка гирифт. мана гирифту як намуди омехта карду. бале як намуди хеле хеле хуби гӯштинг. ман фикр мекунам ки гӯштинги самбо бисёр гӯштинги хубам ҳаст. ба натиҷа таваҷҷӯҳ мекунем ки як баданро паҳлавони Федератсияи Россия Калинин ба даст овардааст. Денис дақиқаҳои сонияҳои охирини майдондорӣ ва аз ҷониби паҳлавони тоҷикистонӣ варзишгари ноҳияи Ҷаббор Расулов ҳоло ҳам баробар кардани натиҷаи сабқатҳоло ҳаст. ин бояд ки ба фикр мекардам ки вақте ки сарвар аз камарбанд қаба, вай бояд ки усули камарбандӣ истифода мекунад. чӣ хеле ки истифода нашудааст. 10 сония. вақти хеле кам. наздик шуданаш лозим аст фикр мекунам. дури ҷустан дигар роҳе надорад. вақт анҷом ёфт. Денис Калинин дар ин дидор ғалаба ба даст овард, ба даври баъдӣ рафт ва Тошев Муҳаммад Иқбол ҳарифи даври баъдии ин паҳлавон хоҳад шуд ва Ҳайдари Саидкабирзода бо паҳлавони Федератсияи Россия ба майдон мебарояд. С представителем Республики Федерации России Туржев Али. Весовая категория до 95 килограммов. Бозоров Умар, Узбекистан. Али Куржев аз Федератсияи Россия бо Ҳайдари Саидкабирзода рақобатро дар гилеми якум шурӯъ мекунанд. Ҳайдари Саидкабирзода он нафаре ки имсол дар марҳилаи ниҳоии мусобиқаи байналмилалии ҷоми шаҳри Душанбе як муваффақияти шоистаро, ҳунарнамоии ҷолибро ҳам манзур кард ва дар
майдонҳои гӯштини миллӣ як маҳорати хеле воло дорад ва Куржев Али аз Федератсияи Россия бо хилати сабз ба майдон меояд. ана ҳамин чеҳра Представитель Республики Таджикистан Хайдар Сайфулло. Борец сезона. Представитель Республики Федерации России Али Куржев. дар идомаи мубориза акнун мебинем ки ҳарду паҳлавон чӣ гуна матонат ва ҳунар нишон медиҳанд. ой бисёр паҳлу дақиқан ҳайдар дар коқи варзишӣ Парвиз Собиров таҳти роҳбарии Фаррух Собиров машқ мекунад. чун гуфтем ки паҳлавони мардумӣ дар майдонҳои бузурги наврӯзӣ як матонати воло нишон дод. ҳоло Куржев Али сабзпӯши Федератсияи Россия инҷо ҳам таваҷҷӯҳ кард барои наздик омадан, ҷафз шудан ҷиҳати доштани боз ҳам мушаххасан камарбанди рақиб, аммо комёб нашуд. партофтҳо ба ростӣ ё музаффариятҳо ой бадан имтиёзи аввалин бадан аст, дуюмин андаке беҳтар паҳлу. ҳарду ин натиҷаро варзишгари сафедпӯши Тоҷикистон моли худ кард. ҷуръати Хайдар Саидкабирзода хеле хуб ба назар мерасад. вазари паҳлу ин ҳалол аст. ду паҳлу аллакай насиби паҳлавони мо шуд. партофти саривақтӣ пеш аз муҳлат Ҳайдар ғалабаро ба даст овард. пеш аз муҳлат акнун Ҳайдари Саидкабирзода бо Муҳаммад Амин як варзишгари ҷавони ҷумҳурии Тоҷикистон майдондорӣ хоҳад кард. лаҳзаҳои ҷолибро як бори дигар бо ҳам мебинем. Аҳрор Зиёдуллоев аз ҷумҳурии Ӯзбекистон бо либосҳои варзишӣ сафед ба майдон меояд ва Меҳробҷонзода Муҷиб бо хилати сабз андари майдон мегардад. баъди чанд лаҳза баъди ин ҳолате ки боз ҳам ҳунари хеле хуби Ҳайдар Саидкабирзодаро дидем ки бисёр ҳам дилпурона буд ва ба боварӣ қадам ниҳод ва комёб ҳам гардид. ҳамдиёрони азиз, шуморо барои ворид шудан ба дунёи ҳамоми наву замонавии Парус ки дорои беҳтарин имконоту шароити хизматрасонӣ аст даъват мекунем. ҳамом бо буғи гарм ва хушк буда мизоҷонро метавонад дар алоҳидагӣ ё гурӯҳӣ қабул намояд. инчунин дар дохили ҳамом ҳавзи калон ва иншоотҳои дигари ёрирасон дар хизмати шумост. Парус, мо дар хидмати онҳоем ки аз пайи саломатии худанд.
баъзан ҳатто шахсони зирак ҳам ба хатогиҳо роҳ медиҳанд. масалан пулҳои худро дар ин ҷо як хелашон ҳатто ин хел ҳам мекунанд ё ин ҷо пинҳон мекунанд. барои нигоҳ доштани маблағҳои худ роҳи осон ва қулай ҳаст. дар Orion Bank амонат кушоед ва ё дар лоиҳаҳои сармоягузорӣ иштирок намоед ва маблағҳои худро зиёд кунед. айни замон вобаста бо қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв бинобар қонунигардонии дороиҳо ва маблағҳои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон новобаста аз манбаи пайдоиш маблағҳоятонро ба бонк оред ва онҳоро ба расмият дароред. Orion Bank ҳамкорӣ ба хотири фардо. این مجموعه روسی یک لحظه مشاهده کردیم. اکنون میدان دیگر چی تقاضا میکند؟ مجیب مهراب جانزاده در جودو میانی جوانان هم برنده مدال نقره در رده‌بندی بهترین ها حالا از میدان بیرون شد. داور به این چهره آگاهی داد برای از میدان بیرون برآمدنش. قوه احرار اندکی ضعیفی کرد. احرار قامتش چندان بلند نیست. اکنون رفتی میدانداری پهلوانان در مبارزه امروزه با کمربندی با گوشین کمربندی خیلی نزدیکی داشت. یک تجربه خوبی مهراب جانزاده مجیب هم در اینجا اندک نمایان گردید در گوشتین کمربندی. اگر باز هم اندک پایان تر کمربند رو چون دارد. انا همین ترتیبی که گفتیم، همین طرزی که تجربه مهراب جانزاده خیلی غنی است، اما این کار تا به نقطه نهایی رفته نرسید. آگاهی گرفت پهلوانی ازبکستان احرار زیاداللایف هم بدن را مال خود کرد در این لحظه. احرار مهراب جانزاده امکان دارد که با همین لحظه فرصت، چون کمربند رو چون گفتیم که قوی تر برمیکشد، دلش پر می شود، اطمینانش قوی می گردد که الکی امتیاز می گیرد، اما به مراد دل نرسید، چون که حریفش اینجا زود خود را کنار گذاشت از این حالت. نصف وقتی اساسی الکی انجام یافت. مجیب در حرکت بعدیش باز هم با یک نقطه مشخص اعتبار نداد. نادرست داشتن پهلوانی ازبکستان داور رو هم مجبور ساخت. فاروق حلیموف رو، فاروق برادرش است این نسبش، حلیموف بهادر نام دارد داوری درجه جمهوریوی. تنبیه گیری پهلوانی ازبکستانی. اوی حلال یک لحظه مناسب، یک فرصتی خیلی خوب رو هم احرار زیداللایف دریافت و این پرتافت حلال بهاگذاری گردید و با همین ترتیب پهلوان جمهوری ازبکستان از این مرحله نتیجه دلخواه رو به دست آورد و با بخوری های
غالبیت هشت یک نهایی رفت. آینده ازبکستان زیادالله اهرام. پهلوانی ازبکستانی از این مرحله چون گفتیم که به دوری بعدی رفت. رقم یک دعوت کرده می شود نماینده جمهوری تاجیکستان فرهاد رحمتالله بک با نماینده جمهوری تاجیکستان سیدفیدین زاده سیفالدین. با نماینده گرجستان پهلوان ازبکستان بعد مظفریتش در مقابل پهلوان ما موجب در دور 8 یک نهایی دیدار انجام می‌دهد. محمد محمدی از ایران در دور اول آزاد است، به مرحله 8 یک نهایی رفت. تویچیبک شریفov هم در دور اول آزاد است، به مرحله 8 یک نهایی رفت. فرهادov رحمت الله بک و سیفالدین زاده سیفالدین حالا به میدان می آیند. در قهرمانی آسیا میان جوانان در جودو نتیجه بهتر دارد. در جام آسیا هم برنده جام، در مسابقات بین المللی در زمان نورسی و جوانیش یک دستاورد خیلی شایسته دارد. پهلوان ما سفید پوش استاد ورزش درجه بین المللی در کاخ ورزشی وستنی شهر دوشنبه تمرین میکند. سروش کریمov تاجیکستان با یک پوکر سفید نماینده جمهوری تاجیکستان فرهاد رحمتالله بک با یک پسر نماینده جمهوری تاجیکستان سیفالدین زاده سیفالدین. سیفالدین زاده سیفالدین این اگر از دیگر منطقه ها خود را معرفی میکرد شاید برای ما آشنا بود، اما این چهره را ما نمیشناسیم. راستی به فکرم از ولایت سوخت از این سه کاخ محتشم ورزشی که نمایندگان خود را به این مسابقات سفربر کرد. از منطقه ولایت سوخت هم کاخ زرفشان، لنگلیف و همچنین دستپروران مکتب ورزشی ناحیه مسچو. سه سمتی مشخصه که امروز جوانان زیاد را تربیت میکنند و در ناحیه مسچو هم فریدون و هم میرزا جاوید امیدوارها. حالا محمد اقبال تاشف را ما در دور بعدی خواهیم دید که این چهره هم خیلی چهره نمایان است. و اکنون میدان نشان میدهد سیفالدین زاده سیفالدین سبز پوشه که در مقابل قهرمان آسیا میان جوانان تاپ آوردن میتواند یا نه وقت نشان خواهد داد. یک حرکت، یک فرصتی باز هم خوب رو انا معلوم شد که این ورزشگر از ولایت سوخت است. سیفالدین زاده سیفالدین. سمندر محمدی داور درجه جمهوریوی با داوران گلیم اول اینجا راهبری دارند و در گلیم دوم هم مسئول نفران موظف برای نظام درست کار حالا هم پیشنهادهای مشخص میدهند در وقت ضروری و عموما در مجموع بسیار هم مهارت و هنر و رفت میدانداری خیلی جالب و جاذب میگردد. پهلوان شهر دوشنبه حالا خلعتش را عوض میکند
تا اون لحظه که البته ما این چهره رو دیگر باره در میدان ببینیم، درباره سیفالدین زاده حرف میزنیم که هم فریدون و هم کامرانشاه اوستاپیریان در این نیمه میدان بسیارتر هم توصیه میدادند و این از آن شهادت میدهد که این پهلوان هم ورزشگر ناحیه جبار رسولف است و جوان است. براستی در آن سطحی که برای ما بیشتر و شایسته بودن هنرش را ما دیگر باره ثابت کنیم چندان شهرت ندارد، اما میدان همه را نشان داد که این چهره نفر تصادفی نیست، رفتی میدان داری و مسابقات. و چون گفتیم در خصوص سمندر محمدی و بهادر حلیموف دو داور و فریدون اوستاپیروف، اینجا یک توصیه هایی که بودند در راستی بسیار هم ثمرآور بود. در ابتدا یک لحظه مناسب، یک فرصتی خیلی جالب رو هم سیفالدین پیخست کرد، مشاهده نمود و در فرخ صابرov داور درجه مربی شایسته جمهوری تاجیکستان، اون نفری که قهرمان جهان رو تربیت کرد، امروز هم در باب فتوت و ملکه والا داشتن داوریش مربیگیش بیشتر حرف میزنند. امام علی احمد خان رو در نظر دارم که در سال جاری قهرمانی جهان رو هم در کشور اکوادور به دست آورد و این بزرگترین کامیابی در صحیفه ورزش جودوی کشور میان جوانان بود. و اکنون ورزشگر سفید پوست باز هم به میدان برگشت. یعنی اگه جای بحث و مناظره هم نیست که تنبیه آگاهی دهند. اعتراض خود مخلصان به همین خاطر است. این بخواهش خود پهلوان سفیدپوست به عمل نآمد که تا یک لحظه حالتی بود. بله اکنون بسیار با سرعت مبارزه ادامه خواهد یافت. فرهادوف رحمت الله بک اون نتیجه بیشتری که دارد در گشتن جدا میان نورسان و جوانان مربوط یا خاص به همان ایام نورسی و جوانی این پهلوان بود. در میان بزرگسالان اشتراکچی مسابقه های سطحی با شکوه زیادی بین المللی هست. در مقاومت سیفالدین زاده چون میبینیم که امروز هم کار را از آستینی این باید به طلبات جوابگو باشد. اینجا هم نظارت مشخص از جانب خود مسئولین به نظر گرفته می شود. اینجا هم و مشخصا می توانیم در این باب دیگر بدون دو دیلگی حرف زنیم. صحبت من اوستاپیروف پیدا شد. پرتافت اینجا میشوره کردن اکثر مخلصان اشدی که در روند تلاش حلال است. حالا داور بیاید یک لحظه توجه میکنیم. پرتاف بسیار هم ببینید یک بار دیگر پیاده توزه گرفت. پرتافت پهلوان سیفالدین زاده را بسیار هیجان داشتید. این نبره ما سلامت باشید. سلاله اوستاپیروف ها. بله بله بله. یک بار دیگر امکان داریم این لحظه تاریخی را هم گویم خطا نمیکنیم. بله بله. از قهرمان آسیا میان نورسان میان جوانان امتیازی شایسته حلال گرفتن. یک نورسی 18 یا 19 ساله این هم در هندوستان قهرمان جهان آید سم با بین جوانان
او بهترین دستاورد. بله آفرین. ثابت کرد که سلاله استاپیروف ها باز هم تقویت دیگر میگیرد. سال تا سال هم ما میدونیم دیوشتیج و محمد و باز یک گران وزن دیگر نامش از خیالم دور شد. سامانشاه و هستند الکی جایگزینی کامرانشاه استاپیریان چهره ها زیادند. بله انا سامانشاه در گلیم دوم ها؟ بله و ما امکان داریم که محمد شریف نجم‌الدینوف رو معرفی کنیم. از جانب دست چپ دارد به حرکت سفید سفر علیزاده سامانشاه سفر امینزاده خسرو شایف داوری درجه جمهوریوی. ما تنها امکانیت همون نیروسنجی های وزن تا 78 کیلو رو در گلیم اول داریم و چون در مورد پیروزی سیفالدین زاده گفتیم، پهلوانی که بسیار هم جسارت کرد، کامیابی رو به دست آورد، به دور بعدی رفت. دور دوم رقابت ها رو اکنون با هم تماشا میکنیم. یدو اجیکومر سبزپوشی هندوستانی و قهرمان جهان در میان جوانان در رشته سامبو محمد شریف نجم‌الدینوف در میدانند. بله نجم‌الدین من گمان میکنم که در دقیقه های اول حریف خود باید مغلوب کند، چون که من این پهلوان خیلی خوب میدانم و امکانات های او رو نیز میدانم. آفرین. نماینده جمهوری تاجیکستان محمد شریف نجم‌الدینوف. آشخوری آمد و باز برمیگردد. در هر صورت به هر نوع آمدنش هم موفقیت است. این قهرمان یک دولت بزرگ هندوستان که قریب 1.5 میلیارد اهالی دارد، امروز نماینده‌اش از جمهوری تاریخی کهن داره، لیکن همگی 10 میلیون نفری ما وقتی که مغلوب میشه، این نشان آن است که این ملت، این خلق شریف تاجیک در گنفان این پهلوانی جسوری است. چهره رو میبینیم و واقعا باز هم پرتراف رو میبینیم. بله. محمد شریف نجم‌الدینوف یگانه نفر حال معصوم میابد که در ثانیه های اول رقیباشون نشو شکست داد. در دور اول هم، در دور دوم هم. در دور اول حکیم آدینایف رو هم در 16 ثانیه شکست داد. رقیب دومش رو از این کمتر الکی ان قریب 10 ثانیه تا داشت حرکت کرد، 10 ثانیه رو در بر گرفت. الکی این خیلی پیشروی و گویم که نمونه بودن این چهره رو در میدان نشان میدهد. اکنون میپردازیم به معرفی جفتی دیگر با اون چهره هایی که حالا باز هم به ما و شما آشنایم. کالین دنیس نماینده فدراسیون روسیه و مخلصان هم انتظار بسیار هم. محمد اقبال تاشوف هر دو فکر میکنم که هر دو هم ارزنده تحسین و آفرین هایند. کالین دنیس برای представитель Республики Таджикистан Тошев محمد اقبال. این توشف محمد سلطان دستپرور محمد اقبال دستپرور ناحیه مسشاه است، دستپرور فریدون و میرزا جاوید امیدوار. بله امیدوار است و این زمان تحت رهبری رؤوف حکومت مشغول میکنه. او تحصیل میکرد در دانشگاه تربیت جسمانی و در نزد من باید یک چیز قرار کنم که برادران حکومت رؤوف و خورشید خیلی در رونق دادن نمودهای گوشتین در جمهوری سهمگذار هستند. اصلا خود دو برادر نیز خیلی پهلوان‌های خوب هم بودند در زمان خود. بله بنابراین بدن بله. دنیس هم بسیار جوانی چست و چالاک زیرک. بله خیلی از
فدراسیای روسیه که همین نمود گوشتنگ ها رشافته است. دومین بدن صورت افزایی به سبب نیست. محمد اقبال وضعیتش چندان خوب نیست. Olimpiadso va yakaki safed namoyandae Jumhuriy Islomi Eron Tabib Bozor Mas'ud. идомаи майдондории паҳлавонон нишон дод ки дигар бора Денис Калинин дар рафтин сабқат ҳам бештар ба дифоъ кардан, бештар ба ҳамон нуқтаи мушаххасе ки барояш муҳим аст, чун 3 дақиқаи дигарро ҳам агар оҳиста оҳиста пушти сар кунад беҳтар аст. аммо Муҳаммад Иқбол вазъияташ дар раванди талош бадан як довдар бадан баҳогузорӣ кард, як довар паҳлу, ду довар бадан. Дар маҷмӯъ бадан. Муҳаммад Иқбол акнун натиҷаро тағйир дод. 2 бар 1 ҳоло 2 бадан Денис дорад ва 1 бадан паҳлавони тоҷикистонӣ. чаро гӯштингирии Муҳаммад Иқбол суст шуд? усули сари китваш чандон самар намеоварад. ман як чиз бояд қайд кунам ки хуб вақте ки паҳлавонҳои мо кам берун аз тоҷикистон мебароянд, Binobar sababi lavdoshtani ҳарифи Акрамур Ғуламақпур Олимпиада хуб ҳарифҳо вақте ки қапиши нав ҳарифҳои нав мебинанд, тез як вақти муайян худа гум мекунанд. инҳо бояд ки масалан дар масоили дастаҷамӣ бештар иштирок кунанд. мактаби ҳар як давлат алоҳида аст. тарзи гӯштингӣ, тарзи қапидан, тарзи иҷрои усулҳо. бинобар он озад дар ибтидои гӯштинг то аз худ карданаш Муҳаммад Иқбол хеле гаранг шуд. нагозар ман гумон мекунам ки бояд ба ҳуҷум гузарад, чунки вақт ба ҷониби ӯ нест. Муҳаммад Иқбол вазъияташ бароси мураккабтар аст. ҳоло барои баробар кардани натиҷа ҳоло бояд як бадан гирад лоақал ва сипас вақт ҳам сомон ёфт. онгаҳ дар 3 дақиқаи вақти изофа боз имконият фароҳам мешавад ҷиҳати афзалӣ ва бартарӣ нишон додани ин давр. тошев дар даври аввал озод буд. Денис Калинин дар дидори аввал муваффақ гардид. аллакай фаҳмид, Денис фаҳмид ки Муҳаммад Иқбол мехоҳад наздик шаваду камарбанд гирад. усули сари китваш дар муқобили Денис кор наомад, яъне натиҷабахш нашуд. бояд ин дигар усулҳо кор фармад. вақти хеле кам. 14, 13, 12, 11, 10. огоҳӣ мегирад. фикр мекунам бале ҳамин тавр ҳам ҳаст. мубориза ҷараён мегирад. акнун Денис Калинин дар даври дуввум ҳам музаффариятро бале ба даст меорад. дар даври дуввум ҳам
دنیس کالینین. بدنی آخر غالبیت نصیب تاشق محمد اقبال جمهوری. دنیس دو بدن داشت، محمد اقبال یک بدن. غلبه با دنیس کالینین. اینجا بر اندک در اعلان بله اشتباه شد. کالینین دنیس. دوری دوم میدانداری پهلوانان رو در وزن تا 78 کیلو ما تماشا داریم. اکنون حیدر سید کبیرزاده با همراهی محمد امین به میدان میبراید و واقعا همین گوشین حیدر سید کبیرزاده بسیار دلچسب دیدنی هست. تماشابین هم خسته نمیشود. حرکت دارد، یا این طرز یا ترتیب مشخصی که امتیاز میگیرد یا طرزی که به باخ روبرو میشود. اصلا باید همین گوشتینگی در میدان همین طرز قوه آزمایی کند. اکنون ببینیم که روند مبارزه دور بعدی دور 1/8 نهایی چی ثمر میآورد. مربی جمهوری بلاروس از جمهوری قزاقستان را اینجا هم کارگردان منظور کردن و بعد چند لحظه که باز حیدر سید کبیرزاده و نفران دیگر دعوت می شوند. حتی بانوان و چهره هایی که امروز بیشتر مخلصی کردن به پهلوانان تاجیکستان و مخصوصا با ورزشگران سوختی امروز در تالار خیلی زیادند. شهامت و زیبایی را در مراسم افتتاح اینها اوج تازه دادند. حیدر سید کبیرزاده را درباره‌اش اندک پیشتر گفتیم که بسیار هم مستقیما با حرکت‌های جالب خود همون یک عمل را مستقیما اجرا میکند و با سرعت تیز. اکنون در تلاش دور بعدی چی کار انجام می‌یابد با هم خواهیم دید. حیدر سید کبیرزاده و پهلوان دیگر جمهوری تاجیکستان که چون محمد نام دارد حالا به صورت مجلس توجه میکنیم برای معرفی باز هم مشخصا. درباره ورزشگر سبزپوشی که گفتیم راستی این چهره ها آنقدر شهرت و معروف نیستند در سطح جمهوریوی، به این خاطر در معرفیشان ما تنقیصی میکشیم. با یک پسر نماینده جمهوری تاجیکستان در نظر محمد امین. این اکنون من حاضر ما باید شاهدی پرتافت‌های خوبی پهلوان یک تک سفید شویم، چون که پهلوان نامآور کشور اصلا برگزاری چنین مسابقه ها و از حد یک دسته از منطقه راه دادن 4 نفر این باعث میگردد که چهره های نو به میدان بیاید. من حاضر ما در یک چند خوازمایی ها چهره های نو دیدیم. من گمان میکنم برای اینها یک درسی بسیار خوب شد این مسابقه. در نظرتان قدر چون گفتیم که محبوبیت در میان پهلوانان نامور ندارد، اما اکنون چون در دقیقه اول از متانت و مهارت والایش هم حرف زدن حالا فکر میکنم ضرورت ندارد. حیدر حرکتی که کرد در دقیقه اول اندک طبعی دل بود، اما خاتمه کار رو میبینه که بچه انجام می‌یابد. از روندی جای عوض کنی، از صورت افزایی حرکت هایی که مسئولیت ناکن برمی آید که این رقابت حتما یک نتیجه دلخواه به بار می آورد، نه به بدن خاتمه می یابد. این فکری من است. من حاضر به این پهلوان یک تکی سبزپوش نگاه کردم. در حقیقت این از نمیدانم من از کدام منطقه است، لیکن این مجازات می شود. مجازات می شود. لیکن حرکتاش نقص. حرکتاش خوب بود. همچون ورزشگر کسبی پرمسئول واقعا هم خوب است. این میداند که با حیدر آزاد گوشین گرفتن بسیار خطر دارد. از جانب دست چپ داور با یک اکساس نماینده فدراسیون روسیه دورکان ایگور.
Шерназаров алакай ҳамон руҷуаш барои усули сари китф аст. Ҳайдар ро бошад баръакс, вақте ки аз боло, аз пушти рақиб, аз камарбанди рақиб медорад, бисёр ҳам табъаш болида мешавад, чунки аксари қомати баланди ӯ низ ба ин имконият медиҳад. қомати баланд барои аз боло қапидан шароит фароҳам мебиёрад. мана қариб қапид алакай анакнун ин паҳлавони сабзпӯш низ ман фикр мекунам ки дар кадом толори шаҳри душанбе тармим мекунад ин, чунки мумкин аз ягон минтақа бошад ҳамчун донишҷӯ дор гирифташ бисёр хуб. хеле чобук, бале чобук буданаш мушаххас шуд. аз вақти асосӣ нисфаш ҳам пушти сар гардид. ҳарду ҳам бисёр бо ҷуръатона, аммо як огоҳии сабзпӯш метавонад ки тақдири рақобатро ҳаллу фасл созад. ҳоло хеле вақт зиёд аст. ҳайдари Саидкабирзода дар раванди талошаш корро хуб шурӯъ кард, аммо муваффақ нашуд. метавонем инҷо баён кунем чаро? ҳариф тез аксулъамал кард. имрӯз қариб тамоми гӯштингиро аксулъамали ҳамин ҳалқи байни пора медонанд, балад астанд. саривақтӣ анҷом медиҳанд. бале бале. бинобар он ман гуфтам ки имрӯз сатҳи гӯштинг дар ҷумҳурӣ хело баланд шудааст. бе комбинатсия партов кардан қариб ғайриимкон аст. бояд ки усулҳоро иваз карда ҳарифа дар ҳолати ногувор монда баъд кардан накун. то ҳамин кор сурат нагирад, алакай муваффақ намешаванд. бале. ин далолат аз он мекунад ки алакай касбият болост. нафарони тасодуфӣ ҳам дар майдон каманд. бинед ки бо ин қадар ҳаракатҳои ҳайдар муҳаммад посухи мушаххас медиҳад. бояд танбеҳ шуд барои ин паҳлавон. худам рафта шуд. хай шумо гап зани, ман хурдан мегирам. гӯштинги ин ду паҳлавон давом дорад. ҳамагӣ камтар аз 30 сония вақт мондааст. лекин паҳлавони сабзпӯш ду муҷозот дорад. ман гумон мекунам ки бо ҳамин натиҷа вақт ба анҷом мерасад, чунки танбеҳ ҳам алакай барои муайян кардани ғолиб имконият медиҳад. сонияҳои охир вақт тамом. мана бо ҳамин бо غالبیت نصیب نماینده جمهوری تاجیکستان حیدر سیدکبیرزاده. غالبیت با دو مجازات آگاهی و تنبیه غلبه کردند. دعوت کرده می شود در ҳайдари Саидкабирзода дар идомаи нерӯсанҷӣ аз худ як маҳорати воло нишон дод. рақибашро ҳам дар ин давр мағлуб кард, ба марҳилаи дигар рафт. Саидкабирзода акнун ҳарифи худро баъди муборизаи ҳамроз Раҷабов
و عمر رسولوف пайдо месозад ки ин нерӯсанҷӣ бисёр ҳам пуршиддат сурат мегирад. фикр мекунам дар раванди талоши паҳлавонон ки дар даври аввал ҳар ду озод буданд мо зебогӣ, ҷолибият ва боз ҳам ҷаҳду талошу такопӯи ин ду чеҳраро хоҳем дид. чун ҷоизаи биринҷии қаҳрамонии ҷаҳон дар самбо, қаҳрамони ҷаҳон дар қазоқкураш, дар кураш, чанд дафъа ҷоизаҳои ифтихории ин мусобиқот ки насиби ҳамроз раҷабов гардидааст. фикр мекунам ин ана ҳамин чеҳрае ки ҳоло дар борааш ҳарф мезанем хеле ҳам ба ҷаззоб сурат гирифтани майдондорӣ замина мегузорад. таваҷҷӯҳ мекунем. امسال در جام پرزیدنت آید گوشینی زودا در همین خوجان شهر مقام اول صاحب شدگی بود. هفته گذشته در آستانه قزاقستان در قهرمانی جهان آید گوشینی کرش کجای قرار گرفت مقام سوم صاحب شده بود. این پهلوان حصاری نیز بسیار پهلوان این پهلوان سبزپوش از سلاله رسولوف است. باید این آزمایی خیلی پرشدت و زیبا شود چون که دو پهلوان خیلی خوبی کشور بین هم خوب آزمایی میکنن. پرتاب حساب نشد. پهلوان رسولوف اصلا در گوشنی تاجیکی خیلی مهارت بلند دارد. ما بارها شاهدی غلبه های او در میدان های مردمی شده ایم. اما پهلوان ها از کمربند دیگر میگیرن. هجوم نوبتی همراز پرتافت بهترین بود. برای چی خاموشن داوران کنجی ندادن. این پرتاف خیلی پرتاف خوب بود. من نمیدونم برای چی باگذاری نکردن. نکرد رسولوف عمر با هجوم گذاشت. همون گوشتی ادامه دارد. هر دو پهلوان بارها در میدانهای مردمی واخوردند. یکدیگر خوب میدانند. بنابراین اجرا کردن اصولها برای آنها مشکل است.
حرکت نوبتی عمر از جانب دست چپ حکومت و یک صفحه نماینده جمهوری ازبکستان کازاکوف برگی از جانب دست چپ حکومت بدن پرتاب بدن بود. بدن بود. بدن پهلوان بدن بود. پرتاب بدن حلال بود. گوشتین باز به شدتر شده ساده است. دقیقه آخران کوازمایی رفته ساده است. حاضر همگی 45 ثانیه وقت ماند. بسیار هیجان زیادتر در حرکت‌های همراز رجب دیده می‌شد. رسول عمر هم پهلوان شهر حصار الکی احساس کرد که در مقاومت این چهره خیلی ناموری که هم در کورش، هم در سامبو، هم در گوشتین ملی یک مرتبه و موقع بلند دارد، امتیازی تانیدن و آزاد گوشتین گرفتن بسیار هم مشکلی دارد. بله. آگاهانیده شد ورزشگری سفید پوش. دو بدن دارد، یک آگاهی. یک بدن. وقت تمام میشود. دو ثانیه. با همین دست پرور کاخ ورزشی لنگلی پهلوان تاجیک همراز غلبه کرد. در قزاق کورش هم در قهرمانی جهان جای سوم مدال برنجی آورد. نوکک دوری گرفت در سبقت 4-1 نهایی. و اکنون پهلوان ازبکستان اینجا حالا زیاداللایف احرار با نماینده گرجستان به میدان میبرایند. زیاداللایف احرار представитель Республики Грузии Базандарашвили Зубья.
базандарашвили ҳоло бо паҳлавони ӯзбекистони ба майдон мебарояд. мо лаҳзаи фишурдаи ин сабқатро метавонем ки бо ҳам дигар бора бубинем. мурғи болаззат ва сабзавоти тару тоза дар пита, ҳамааш ҳамон гунае ки дӯсташ медорӣ, дар чикен пита бокс бо нархи 40 сомонӣ танҳо дар KFC. ҷалб шуда буданд вале натиҷаш хуб аст. мана варзишгаро баромад карда соданд. базандарашвили паҳлавони гурҷистон ана ҳамин чеҳраи сабзпӯше ки ҳоло ба майдон мебарояд ва дар вазни 78 кило. чунин чеҳра дар даври аввал озод буд ва аҳрор зайдуллоев паҳлавони ноҳияи ҷаббор расулов муҷиб меҳробҷонзодаро шикаст дод ва ба ин марҳила омад. ин ҳам нерӯсанҷӣ хеле ҷиддӣ мешавад. ду мактаби пурқувватарини ҷаҳон. дар бораи паҳлавонҳои гурҷӣ тамоми мардум воқиф ҳастанд. хусусан гӯшинги ҷудои ин давлат ниҳоят ва ниҳоят ними дунё дастпарварони мактаби гурҷистон ҳастанд. оиди ҷудо ҳозира ки мебинем ки намояндаҳои ҳарду мактаб кадомаш дар ин ҷо имконият доранд. бисёр ҳам ҳаракат хеле муносиб буд. гӯштини чидаоби гурҷӣ инҳо гӯштинги сари по ҳаст. бештар поҳошон хуб кор мекунанд. умуман бисёр мактаби забардаст аст гурҷистон. бубинед ҳаракат хеле хуб аст. базандарашвили як ҳамон пешпо пушти по ҳаракатҳое ки чун ҳолати рост буданд нисбат ба оне ки аз камарбанд боло ҳаракат ё доштан таваҷҷӯҳ шавад бештар аз ҳамон чун ишорае кардед пешпову пушти пову бале истифодаи усулҳои поӣ бисёр муфид аст дар ин гӯштинг. дар мо ҳамин кам дида мешавад. аслан насли пешина солҳои 70 тамоми гӯштингирои мо гӯштингирои номии мо бо по чунон усулҳо истифода мебурданд. бисёр ҷолиб буд. дар ҳақиқат имрӯза ҷавонони мо умуман гӯштингирои мо усулҳои поро кам истифода мебаранд. ва махсусан пешпо пуштипо гого ҳалуки дохилае ки истилоҳи задсеб мегӯянд ангушумор. ҳоло мо дар ҳамин тамоми 3 соате ки ҷараён дорад ҳамин ҳаракатҳоро ба ростӣ надидем. мушоҳида кардед? як бор дар вазни 65 килограмм шогирди муаллим шоев аз кӯлобшаҳр ки мо гуфтем ки ӯ самбочи аст ду-се маротиба поин кашид. абдуллои ориф. бале дигар надидем. бидадим паҳлавони гурҷӣ чӣ қадр пош хуб кор мекунанд. муҷозот мешавад ва фикр мекунам базандарашвили барои андаке фаъол набуданаш яъне ақибнишинӣ карданаш инҷо ҳам машварати доваронро ҳаракати охирини паҳлавонон ба миён меорад. бале ҳамин тавр ҳам шуд. довар барои аз майдон берун баромадани базандарашвили ба ӯ огоҳӣ дод.
این اکنون به نفع پهلوان ازبکستان خواهد بود اگر نتیجه در 2 دقیقه دیگر تغییر نیابد. باز فاول شد. بله خیلی مکتب گوشین ازبکستان هم مکتب خوب است. اوی پهلو بله پهلو بعضا ما شارعان سر اسامه شده به هم میگذاریم این کمتر نادرست است لیکن به طرز اتوماتیک از دهان برآمد پهلو لیکن پهلو بود اصلا درست تر شد. احرار اکنون پیصف شد. درستی رقیب رو بیرون کرد، مجازاتش کردن. اکنون از آگاهی کار به تنبیه رفت و کاملا اینجا احرار فعالی خود رو نشان میدهد. این جوان این پهلوان من فکر میکنم زیادلایف بله یک پهلوان گرجی بازندراشویلی پهلوان ازبک من گمان میکنم که این در دوره های نوبتی حریف های نوبتیش بسیار پرابلم میکند بسیار چون که مکتب گوشین جودو خیلی گوشین که پیصف است. داور ازبکستانی و داور کنجی اشاره میکند که تنبیه دوم داده شود. اگر در صورت تنبیه دوم پهلوان گرجستانی خارج می شود. بله نشاید خوبتر میشد یا همه خیلی خوبتر. بهتر از هم وقت سامان یابد. یک بدن دارد، پهلو دارد، رقیبش تنبیه دارد. کار کاملا رنگ دیگر گرفت. احرار از خود همچون مدعی برای راحت به مرحله بعدی این گفته ها را هم تصدیق کرد و باز هم رجوع میکند برای ادامه مبارزه خارج. بله. این دوره طالبیت نصیب نماینده جمهوری ازبکستان زیادالله فهر احرار به دوری بعدی رفت. جمهوری اسلامی ایران قوی بازو مسعود محمد محمدی و تویچیبک شریفوف حالا که در دور اول آزاد بودند بعد چند لحظه به میدان می آیند و پیشورده سبقت پهلوانان ازبکستان و گرجستان را با هم می بینیم. جمهوری اسلامی ایران محمدی شریف تویچیبک جمهوری تاجیکستان. اولین آدمی که از میدان خارج شد با همون تنبیه دوم. لیکن در حقیقت در داورا امکان دادن برای این پهلوان که یک نزدیک نیم دقیقه پیشتر بود شرایطی خارج کردن و این پهلوان گرجی امکان دادن که گوشتنگ دوام کرد لیکن به مداری خود رو بیشتر نشان داد. بله. حتی بازانو هفته دیگر قدرت ادامه دادن نیروسنجی خود رو نشان داد که ندارد و رفتی میدانداری همه رو بر علا برملا هم گویم نشان میدهد و مشخصا کار در همین زمینه چنین صورت گرفت و پهلوانان دیگر را چون نماینده ایران محمدی و ورزشگر جمهوری تاجیکستان تویچیبک شریفوف رو ما میدانیم که در مکتب مهارت عالی ورزش تمرین میکند. این هم شاگرد راو حکومت است اگر اشتباه نکنم با همراهی هم محمد شریف و هم سنت الله و چند پهلوان دیگر در مکتب مهارت عالی مشق ورزی میکنند و نماینده ایران راستی از ملکه و هنر این چهره ما واقف نیستیم. با یک تک سفید نماینده جمهوری اسلامی ایران محمدی با یک تک سر نماینده جمهوری تاجیکستان تویچیبک شریف.
خوب ما باید قید کنم که دسته ایران نیز با یک تیاری خوب آمدن تا کجایی که من مشاهده کردم در هر دو میدان رقم 1 و 2 نماینده های جمهوری ایران بیشتر غلبه به دورهای نوبتی برآمده سازند و امروز یک متخصصی که گوشتین ملی ما را در جهان ترغیب کرده ساده است از همین جمهوری ایران می باشد و امروز سرداوری همین مسابقه هستند. من پهلوان ها بسیار با حرکت های جالب با همدیگر دست به گریبان شده سادند. انا حلال پرتافت پهلوان ایرانی حلال بود. این پهلوان اصول حلق درون استفاده بردن. اسلامی ایران محمدی با آسانی غالب معین شد. این از آن شهادت می‌دهد که محمدی نفر تصادفی نیست، خیلی یک مهارت والا و بهتر هم دارد بررسی و با احرار نماینده ازبکستان میدانداری خواهد کرد. امسال جالب میشه. چه حالتی به عمل آمد؟ بسیار نگران کننده. این پهلوان ایرانی اون حلق که درون استفاده برد و خیلی خوب هم استفاده برد و یک حریف بسیار یک ورزشکار خوبی ما را مغلوب کرد. بهترش معرفی میکنید یا شارحه هم نکنید؟ میشه بسیار دلتون در تپیش است. نبیره استا پیرو حالا به میدان آمد، سیفالدین زاده سیفالدین، و بهترش من این گزارش رو شارحه کنم، شما در این گوشه چای نوشید. بسیار هم لحظه حساس است، بسیار هم فرصتی هیجان آور برای مخلصانی که بیشتر این چهره رو دستگیری کردن و راستی در قهرمانی جهان هندوستان همیان جوانان یک بار دیگر ثابت کرد که واقعا ارزنده هم هست و اکنون میدان باز نشان خواهد داد که سیفالدین زاده سیفالدین آمادگی است و عموما کسبیتش در کدام زینه قرار دارد. رسول سیدوف از جمهوری تاجیکستان، این زاده ناحیه رودکی است اگر اشتباه نکنم. تا جای ما میدانیم در برخی از مسابقه ها بررسی این چهره رو ما کم هم در میدان های نوروزی بین المللی معرفی کرده بودم، اما ربط به اون سطح با شکوهی که چون در ردبندی بهترین ها اگر گوییم چون به قطار چهره های نمایان شامل بودنش اندک شبهه نیز هست. میدان نشان میدهد سیفالدین زاده چون ورزشگری امید بخشی که به سن 19 قدم نهاده است، در مقابل حریفش ما پیشتر دیدیم که یک تن چهره سرشناس رحمت الله بیگ فرهادوف را چگونه دچار شکست کرد و با این دور راه یافت. آگاهی بر رسول سیدوف داده شد در قهرمانی جهان میان جوانان. نتیجه شایسته، چون به مقام اول دست یافتنش
بله، در قهرمانی آسیا بازینه اول راه یافتن این چهره سیفالدین زاده یک بار دیگر ثابت کرد که این نفر تصادفی نیست. اکنون اینجا هم امتیاز اول رو مال خود کرد، بدن گرفت. وقتی که رحمت الله بیگ فرهادوف با این چهره دست به گریبان شد، بسیاری کارشناسان و مخصوصا در لحظه قرعه پرتایی که چون مشخص گردید، بعضی ها اندیشه های دیگر داشتند که رحمت الله بیگ فرهادوف کاملا چهره نمایان و شخصی نتیجه های شایسته را دارا می باشد و سیفالدین زاده کم تجربه است و مقاومت کاملا به نفع فرهاد خاتمه می یابد. اما میدان برعکس نشان داد که جوان 19 ساله خیلی هم بررومند. قهرمانی آسیا در رشته سامبو میان جوانان، معذرت گنده که پیشتر این چهره را ما در قهرمانی جهان گفتم معرفی کردیم، اما در قهرمانی آسیا که در هندوستان میان جوانان دایر شد، با سفره ظفر برآمد و با شرافت غلبه‌اش پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان پرافشان شد. چشمش اندک آسیب دیده است. امکان دارد که 3 دقیقه در نزد دکتر قرار داشته باشد و هرچی زودتر بر وقتتر باز هم برگشت. ادامه سبقت را ما خواهیم دید. یادآور میشویم که بعد این صادقوف اوراز از ازبکستان و عبداللایف ایرج از جمهوری تاجیکستان در این وزن به میدان میبرایم. کامرانشاه استاد پیریان و باز هم امامعلی نورعلی امروز هم به ولایت سوخت امامعلی نورعلی آمد به خاطر البته قوازمایی یا شرکت در مسابقه بین المللی گشتینگیری. اما چون اطلاع دادیم و باز هم خلیفه یوف مولا رجب و همچنین شادمان ریزای و پهلوان امید بخشی کولاب شهر امروز هم این سبقت ها رو تماشا دارند و برگشتی و چهره های دیگر و برخی از مربیان ناحیه جبار رسولوف، مربی همروز رجبوف رو در اکران دیدیم. روسی نسبی همه اینها رو به یاد آوردن. با ما هم که مشکلی ایجاد میکند. رقابت ادامه مییابد. سیفالدین زاده سیفالدین یک بدن دارد. آگاهی گرفت سیفالدین زاده و رسول سعیدوف هم یک آگاهی دارد. یعنی با یک بدن حالا پهلوان سفید پوش قهرمان آسیا در رشته سامبو میان جوانان پیش صف است. بدن دویمین بدن را هم سفید پوشی در میدان بودن مال خود کرد و به همان قله ظفر نزدیکتر میگردد. یک هلوکی بیرونه را اینجا هدف استفاده قرار داد، کامیاب نشد. یک دقیقه بیشتر هر دو پهلوان در اختیار دارند. در دور دوم، در دور 8 یک نهایی این سبقت ها قرار دارند هر دو پهلوان.
расул дар идомаи мубориза чун ду маротиба ба хатогӣ роҳ дод ки афзалӣ самти ҳамлаи Сайфиддинро мо дидем ки номбурда соҳиби ду бадан гардид. ягон ишорае нест. довар ҳам таваҷҷӯҳ мекунад ба идомаи сабқат, ҳарчанд расул хост ки худро озод гузорад, аммо амри доварро ба инобат нагирифт. расул назди духтур меравад. расул саидов панҷаҳояш андаке осеб диданд. танбеҳ мегирад расул. ҳоло вақти хеле кам боқӣ мондааст. 25 сония. аз ин пештар сайфиддинзода дар назди духтур қарор дошт. ҳоло расул саидов ҳам назди духтури мусобиқот рафт. акнун барои мураббиён чун эҳсос мешавад ки бисёр ҳам ҳаяҷон зиёдтар мегардад, чунки як давр боз ҳам аз даври дигар комилан тафовут дорад. яъне фарқ байни ҳар як давр бештар аст. ин ҳолате ки расул андаке осеб дид, баъдан назди духтур рафт. зокир ҳусайнов як гулдухтаре ки имрӯз ҳам бисёр дар гӯшини ҷудо майлу рағбати беандоза дорад. шоҳида қаландарова ин чеҳраро мухлисони гӯшини ҷудо ва боварху ҷандеҷов ҳам имрӯз як ҳайати на чандон мукаммали вилояти мухтори кӯҳистони бадахшонро ба ин мусобиқаи байналмилалӣ сафарбар кард. паҳлавони 19-солаи вилояти суғ, чун гуфтем дар оғози сабқат ки дастпарвари бошгоҳи варзиши ланглиф аст ва ин мураббиён ва собиқадорони варзиши вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ки коргардони мо ҳам хеле фурсат айни муддао инҳоро пайхас кард. ва аз тамоми минтақаи тоҷикистон имрӯз паҳлавонон, мураббиён ва алақомандони футбол ҳузур доранд. 15 сонияи дигар сайфиддинзода акнун фаъол шуд. ростӣ фаъол шуд барои ғалабааш. 7 6 5 4 ин сонияҳои хеле башумор. тамом вақт ҳам анҷом ёфт. баъди ҳаяҷон мо боз ҳам гузориши худро бо усто пиров аз ҷараёни рақобатҳо идома хоҳем дод. чиро мушоҳида кардед? خیلی برآمد کردید این سیفالدین که دانشجوی فاکولته تربیت جسمانی خوجانشهر است و امروز در یک جایگی با کامرانشاه تمرین میکند. خیلی در حقیقت در چنین شرایطی که امروز مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوق راستی کار با جوانان و ورزش ولایت سوق توجه بیشتری آنها به ورزش و دستگیری ورزشگران باید چنین باشد. باید که اکنون از منطقه سوق نیز پهلوانهای خوب به وای رسند. برای این همه کوشش‌ها کرده ساده و уроз содиқов аз ҷумҳурии ӯзбекистон сафедпӯше ки ҳоло ба майдон мебарояд ва эраҷ абдуллоев ин паҳлавони ҷумҳурии тоҷикистон аз шаҳри душанбе дар бошгоҳи варзишии вастан машқварзӣ мекунад. қаблан салим ахмедов ӯро тамрин медод ва баъдан ҳам рустам назаров андаке таваҷҷӯҳ кард барои машқварзии ӯ ва дигар бора ҳам салим ахмедов ба ин бошгоҳ баргашт ва рафти машғулиятҳои
худи варзишгарон комилан дигар шуд ва дар майдон чӣ натиҷа бор меоварад ин заҳмат ва ин меҳнати мураббиёни ду кишвари ҳамҷавор узбекистону тоҷикистон якҷоя ин рақобатро тамошо мекунем ва ба саволи худ посух хоҳем гирифт. дар дақиқаҳои аввали сар шудани гӯштин мо баҳо медиҳем ки дар кадом сатҳ аст. ба чашми кордону мутахассиси соҳа афтидани ҳамин як лаҳза аллакай аён аст. акнун паҳлавони сафедпӯш аз ӯзбекистон бештар ҳозир фаъолтар аст. акнун ба қомати баланд нигоҳ накарда бибинед ки чӣ гуна ҳаракате ки иҷро мекунад қомати баланди эраҷ андаке монеа ба вуҷуд меорад. аммо бояд ки ҳозир эраҷ ҳараката доштана аз боло қапида ҳарифа бояд ниҳоят ба худ ҷазб кунад. бо ӯ ҳамту даст бигирибон шуда ана ман нагуфтам бадани дуруст буд. дар оғози дақиқаи дуюм акнун паҳлавони ӯзбекистон андаке фаъолтар шуд. ин чеҳраҳое ки ҳоло ба тоҷикистон омадан аксарашон дар ҳамон гӯштини кураши ӯзбекистон ҳунарнамоӣ мекунанд ва гӯштини мо ки бисёр ҳам наздикӣ ва комилан ҳам як зайлу як маром аст гӯем агар иштибоҳӣ нест. бале фақат ҳамон партофтҳо баҳош дигар аст. фарз кардем ҳамон паҳлӯи мо ёнбоши онҳо, бадани мо дакаи онҳо, чалла дакаи танбе аст. дака танбе аст. чалла бадан чалла ёнбош ҳалол не ёнбош паҳлӯ ҳалол он дуруст аст. яхтак бисёр наздикӣ дорад. вақте ки соли 2001 дар шаҳри душанбе бозиҳои осиёи марказӣ баргузор шуд. 2003 буд. бале октябри 2003. бале вазири варзиши вақти ӯзбекистон комил юсупов мо 3 рӯз бо супориши шодарвон Сайдулло Раимов ҳамроҳӣ мекардам. ҳамон одам ба саволи ман ки муҳтарам вазир шумо қоидаи гӯштини кураша навиштед таҳсиқ кардед ки мана мусобиқа дар сатҳи осиё марказӣ шуда истодааст. баъд он кас гуфтанд ки мо хуб медонем ки ин гӯштин хело ба гӯштинги шумо тоҷикон гӯштингирӣ монанд аст. бинобар он беҳтарин усулҳоро тақрибан ҳамноманд. ҳамаи ҳамон чалаю ҳамон ёнбошу ҳамон ҳалол бадану паҳлӯи ҳалоли шумо ҳамон ҳатто мо ҳозир мо ба забони ҳозира гӯем кимано ё куркаи гӯштингириро яктак соф калимаи тоҷикӣ аст. яктак чӣ шуд? коре ки мебинем дар ин ҷо ранги дигар намегирад. кашол ёфтани вақт барои худи абдуллоев натиҷабахш нест. кораш умуман дар майдондорӣ. акнун як лаҳза ба ин ҳолат таваҷҷӯҳ мекунем ки довар ба паҳлавони ӯзбекистон худаш ғалтид
خودش افتید نادرست اجرا کرد بله نادرست عمل کرد و پهلوان ازبکستانی در آسمان توانست که توازن خودش نگاه داشت و سمت عمل کرد. این این پهلوان در حقیقت در وقت تمرین ها باید که مربیای ما نیز با همه چی اهمیت دهند. وقتی که پرتاب سر سینه می شود باید که در آسمان در خواب خوردن و حریف اداره کردن ضرور است. من مرحمت نگاه کنید چیه این حریف در آسمان پای خودت به سمت کله حریف پیش برد. من نگاه کنید پای پیش برد حریف تگی پای آمان از عهده اجرای این عمل نبرآمد. بله بله بله. و چاکان زیر چاه شد گویم اگر خطا نمیکنه زیشتر می شود. زیشتر می شود لیکن دیده در هوا توپ خوردی پهلوان. بسیار این عکس العمل مرکب است لیکن توانست. دوری نوبتی اکنون دوری سیوم شروع می‌گردد. سبقت های 4-1 نهایی پهلوان سفید پوش باید محمد شریف نجم‌الدینov بله اکنون به میدان میبراید و دنیس کالینین. اوه بسیار یک شاهد یک فینال پیش از مهلت گویم هم اشتباه نیست. بله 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 بله. نه در این وضع در آن میدان پهلوان 160 کیلویی جوان ولایت سوق به میدان. Boyakdagi Safed Erbolat Tashirov Qozog'iston. Boyakdagi Sabz Navoiydan O'zbekiston Tursuv Mehmahzona. بهادر حلیمov داور درجه جمهوریوی حالا پهلوانان دیگر را معرفی میکنم. محمد شریف نجم‌الدینov قهرمان جهان در سامبو میان جوانان. دنیس کالینین 2 غلبه به دست آورد و هر دو هم صاحب 2 پیروزی شدند و به این مرحله راه یافتند. چون گفتیم که فینال پیش از وقت. بله بله. در این وضع پهلوانان خوب بسیارند لیکن آزاد همین نفر کدامی از اینها غالب میبراید و با غالب گروه سی وا میخورد که در آنجا هم پهلوانان خوب قرار دارند. 2 پهلوان خوب تاجیک اینجا هستند منتظر غالب همین دور هستند. همروز رجبوف با این دور رو یفته اکنون بدن محمد شریف الکی صاحب امتیاز اول شد. بله بله. من باید یک چیز قطع کنم. ناحیه فیض‌آباد نیز در ابتدا نهایت پهلوان‌های خوب داشت. یک سمندر پهلوان بود، دولتوف پهلوان بود، شریفوف پهلوان‌های خوب داشت. داوود پهلوان حلال. در هر دو گلیم رقابت خیلی جدی است. مبارزه خیلی پرشدت است. پهلوان گرانوزن تاجیکستان ورزشگر قزاقستان را در گلیم دوم شکست داد. ما باشیم توجه میکنیم به ادامه سبقت محمد شریف نجم‌الدینov. خیلی پرشدت. حالا هم امکانیت هر دو پهلوان و مخصوصا ورزشگری روسیه هم برابست نرفته است. دنیس کالینین محمد شریف آگاهانیده شد. رقابت ادامه می‌یابد
و بسیار هم بعد این حیدر سید کبیرزاده و همروز رجب به میدان میبرایند در واخوری 4-1 نهایی وزن تا 78 کیلو. این هم بسیار صحیفه جالب در میدان امروز خواهد بود. اکنون رقابت‌های پرشدت، دیدنی، عبرت بخش رو ما یک جای تماشا میکنیم. از جهت قامت برای استفاده آن اصولی که هنگام داشتن سر هر دو آستین می شود برای که پهلوان ما امکان پذیر نیست. این پهلوان آزاد پهلوان سفید پوش ما باید قید کنم که دو حرکتی که برای مجازات شدنش شد، چون که وقتی که حرکت دروغین میکنید باید که مجازات شود. انا کنم آی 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 بدن بسیار قوی دنیس کالینین، بسیار هم نفر ارزنده، هر دو بدن دارند اما پهلوان ما آگاهی دارد. جمعی نتایجی که ما میبینیم 2 دقیقه و 18 ثانیه دیگر کمتر باقی ماند. بدن بود فکر میکنم به نفع پهلوان مهمان. بله بدن بود. ممکن داورا باید که بله این لحظه ها رو حالا یک فرصت هست که تماشا کنیم. از کارگردان خواهش میکنیم که یک بار دیگر همین لحظه رو منظور کنند بدن بود یا نه. تشکر. لیکن خودش حرکت کرد. نوار رو همینجا نیازمندن داوران. یک بار دیگر از ابتدا چگونه حالت به عمل آمد، امکانیتی خودش در آمده است. خودش حرکتی که خواست اینجا انجام دهد اما کامیاب نشد و زود از این ورطه خود را رها کرد. خلاصه مشخص شد رقابت ادامه می‌یابد. کمتر از 2 دقیقه دیگر پهلوانان در اختیار دارند. حساب چنده؟ 1-1. نه نتیجه هر دو هم یک بدنی دارند اما پهلوانی تاجیکستان یک آگاهی دارد. باز هم کوشش دنیس رو میبینیم در حرکت بعدی است که حلوک داخلی را خواست اندکی باز هم با سرعتر انجام دهد. بسیار هم فرصت مناسب، پرتافت عالی بود. مشخص کرد که محمد شریف در این جریان افضلی دارد و این چهره واقعا هم چون در صورت مجلس هم تحت رقم 1 قرار دارد و همین شماره 1 به پیش می رود. به واخوری نیمه نهایی این چهره راه خود را هموار کرد. اکنون فشرده سبقت پهلوانان را ما با هم خواهیم دید. چگونه به میدان آمدن و بعداً چه طرزی استفاده، چه حرکتی که در آزمایی پهلوانان دیدیم یک بار دیگر این لحظه ها رو هم با هم تماشا میکنیم و بعداً حیدر سید کبیرزاده را با همراز رجبوف در میدان خواهیم دید. این بسیار هم سبقت پرشدت جالب بود، لحظه های خیلی خوب و فرصت های مشخصی که ما
یک بار دیگر دیدیم و در نهایت هم ورزشگری تاجیکستان با یک اصولی ببینیم خیلی خوب اصولی سر کفت و سر زانو بسیار یک اصولی خوب استفاده برد و سر وقتی چون که حالتش وزمی بود اینا باخته ایستاده بود اگر بله اگر که در این استفاده نمیکرد بای میداد. پهلوانان دیگر را استقبال میگیریم. حیدر سعید کبیرزاده و همراز رجبوف. دعوت کرده می شود حیدر سعید کبیرزاده رجبوف همراز. اینجا هم مشخصاً پرتاب به عمل می آید. بله بله. هر دو بسیار یک مکتب خوب و قوی را پشت سر کردند. هر دو عقب نشینی ندارند. هر دو به تنبیه و آگاهی نیاز ندارند. فکر میکنم اینقدر وای بسیار هم جذابیت و جالبیت میدان را در هنرنمای هر دو ما دیده بودیم و اکنون باز این میدان امروزه مسابقه بین المللی آید به گشتینگیری برای دریافت جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان نشان خواهد داد. استاد ورزش درجه بین المللی، برنده مدال برنجی قهرمانی جهان، چمپیون جهان در گشتین کورش و در قزاق کورش هم در قهرمانی جهان مدال برنجی دارد. همراز رجبوف سبز پوشی در میدان بوده. حیدر سعید کبیرزاده راستی عنوانهایش و نتیجه هایش چندان زیاد نیست. خواست که در لحظه اول اینا گرمش میگویند جفت شدن، بله. نزدیک شدن و کمربند داشتن. بله. در حرکت هر دو پهلوان راستی افضلی دیده می شود. همراز اکنون اندکی به حمله می گذرد. رجوعی بینید پهلوانی سبزپوش اوج دیگر گرفت. برای گپ زدن سخن گفتنش داور به پهلوان سفیدپوش آگاهی داد. داور همه رو میبیند. اکنون بسیار هم نزدیکتر جفت با سرعت نگاه داشتی موازنت حرکت پای در پای. انا همین طرزی که میبینیم اکنون باز رفتی مبارزه دیگر باره نشان میدهد که بسیار هم هر دو تشنه مظفریتند. نفر غالب به مرحله نیمه نهایی میرود. به مرحله این حالت را حالا ما اندکی فرصت داریم. بله ببینیم از حالتی به عمل آمده. البته باز هم خلاصه گیری داوران. بله رقابت ادامه می‌یابد. یگان جای اشتباه رو هم داور اینجا مشاهده نکرد. رفت سبقت رو پورا نظارت دارد. حیدر آگاهی دارد و اکنون همراز رجبوف در روند مبارزه خود دیگر باره هم فشار می آورد. هر دو هم میدان را بسیار هنرشان زینت داد. امر داور استید کمربند رو هم باید حیدر سعید کبیرزاده باز هم کوتاه‌تر بندد و مشخصا برای ادامه سبقت خلاصه گیری کند که در روند این تلاش با همراز رجبوف آزاد گوشتین گرفتن، یعنی در حالت راست بودن گوشتین گرفتن بسیار خطر دارد. خطر
از کدام جهت فعال شد؟ از اون جهتی که اول شده ندارد داشتن رقیب. در این گزمه کسی که تیزتر خپش خود براه ماند همون علاقه یک قدم نزدیکتر می شود. بله بله بله. پهلو وقت خیلی زیاد است، لیکن افضلی از اول دیده می شد. افضلی از اول دیده می شد. باز هم رفتی این نیروسنجی شدت دیگر می گیرد. حیدر راه خود را کاملا باید تغییر دهد اگر خواهد که در این دور پیروز گردد، چون که چند حالت چند فرصتی بسیار نامناسب را فراهم ساخت برای رقیبش. امروز سالیان طولانی است که در میدان هم در جودو و هم در گوشینی ملی و هم در کورش و هم در قزا کورش هم در سامبو نتیجه های خوب هم دارد امروز. بله بله. امروز در حقیقت همچون گوشتنگری کسبی در یک چند نمود گوشتنگ ها خوب برآمد میکند. نه از میدان که بیرون شد داور اینجا امر استید رو داد. رقابت ادامه می‌یابد. پهلوانان باید که از این هم جدی‌تر بر رفت سبقت مناسبت کنند. حیدر یک دقیقه دیگر در اختیار دارد. برای همروز این نتیجه امکان پذیر است که به مرحله دیگر رود. نه امر استید بود. از میدان بیرون رقابت ادامه خواهد یافت. دقیقه آخرین میدانداری پهلوانان وزنشان تا 78 کیلو دور 4-1 نهایی. در حقیقت گوشتنگ بسیار شدید رفته استاده است. اکنون حاضر برآمدن از میدان هم مشکلی به بار میارد. میبینیم که همروز اکنون برای سپری کردن انسانیه ها فقط نظارت دارد یا با اصطلاح کنترل. حیدر سید کبیرزاده در جریان تلاشش نتوانست. بله یک پهلو همراز غلبه کرد و به در نیم نهایی برآمده. نماینده جمهوری تاجیکستان امروز رجبov با محمد شریف نجم‌الدینوف اکنون برای برآمدن به مرحله فینالی وزن 78 کیلو
майдондорӣ мекунад. рақобат хеле пурчида буд, росӣ ягон ҷои гила ҳам набуд. бале бале, лекин даст надодани паҳлавон он қадар хуб нест. در گیلمی رقم یک دعوت کرده می شود نماینده جمهوری ازبکستان زیادالله قاهرات با نماینده جمهوری تاجیکستان با نماینده جمهوری اسلامی ایران محمد محمدی. ана ин муқобилият, ин мубориза ҳам хеле ҷолибу ҷаззоб сурат мегирад. ҳоло мо як лаҳза фишурдаи ҳамон партовҳоро якҷоя тамошо мекунем. аҳрор зиёдуллоев аз ҷумҳурии узбекистон ва муҳаммад муҳаммадӣ аз ҷумҳурии эрон ҳоло ба майдон меоянд ва рақобати чорякниҳоии сеюм шурӯъ мегардад. аҳрор ҳам бисёр як матонати воло дошт, ҳунари хуб дошт дар идомаи талошаш ва муҳаммад муҳаммадӣ ҳам як давр озод буд, дар як даври дигар бисёр ҳам бо суръат ва бо як ҳаракати ғайриоддияш тавонист ки дастболо шавад ва ба ин марҳилаи чорякниҳоӣ ояд. аҳрор ҳам ҷавони хеле бо истеъдод ва хеле ҳам ҳунарнамояш мақбули писанди мухлисон гардид. ҳар ду арзанда акнун майдон нишон хоҳад дод. қоидаҳои гӯштини миллиро риоя мекунанд. бубинед чӣ гуна камоли эҳтиром ва садоқат. ва акнун биед тамошо мекунем ки ин лаҳза бисёр ҳам ҳаяҷоновар ва ибратбахш хоҳад буд. касбияти баланди ҳарду паҳлавон, маҳорати волои варзишгарон дар ин марҳилаи чорякниҳоӣ мушаххас хоҳад шуд. аҳрор ва муҳаммад варзишгарони узбекистону эрон ҳоло дар майдонанд. аз дақиқаи аввали нирӯсанҷӣ то кунун ягон партов ва ҳаракати ғайриоддӣ мушоҳида накардем. ҳарду ҳам ҳаяҷон доранд, эҳсосоти бештар, чунки эҳтиёткорона амал карданашон зарур аст. дақиқаи дуюми муборизаи ҳарду паҳлавон ва дар талоши паҳлавони сафедпӯш мо ду давр дидем ки бисёр ҳам бо суръату бо матонати бештар ва аз муҳаммад муҳаммадӣ мо танҳо дар даври аввал як кӯшиш, дар даври дуюм мазорат, дар даври аввал озод буд, дар даври дуввум таваҷҷӯҳ боз ҳам барои ҳаракатҳои ҳолати рост будан, яъне бештар лаҳзае ки аз сари ёсини ҳариф дошт ва бисёр ҳам бо
جالبیت هنرنمایی شلکای در دور دوم هم غلبه آورد. خیلی خوب. مکتب قوی دو کشور با ما هم جوار، هم ازبکستان و هم ایران. چی مشاهده کردید همچون متخصص؟ در حقیقت هر دو پهلوان هم خیلی خوب اجرای اصول کرده استادن. در اینجا باید قید کنم که امروز دسته ایران نیست، محض به همین گوشتینگیری طی 2 سال آخر اهمیت خوب داده استادن و نتیجه برآمد نمایندگان این دسته در همه وضعان معلوم است. امروز این پهلوان ازبکستانی نیز نشان داد که پهلوان تصادفی نیست. برای سوز گوشین گرفتن شلکه آگاهی دادن به احرار. فردوس نسیم و فرزین دو تن پهلوانان گران وزن میدان امروزه در گلیم دویمند. اکنون ببینید که در رقابت لحظه اینایی خیلی وضعیت را هم محمد خوبتر انجام دو آغاز کرد و خاتمش ثمره بخش نشد، چون که احرار خیلی واقف است. بررسی بسیار جوانی سزاوار. در حقیقت وقتی که شاگردها در دیگر میدان گوشتینگ میگیرند برای ما بسیار وزمین است شهر دادن میدان یکم. در هر صورت ما کوشش میکنیم که این حرکت این پهلوان ها را شهر دیم. پهلوان رهتکی سفید پوش، پهلوان ازبک یک تنبیه یک آگاهی دارد. پهلوان ایرانی با یک آگاهی در پیش است. هر لحظه میتواند وضعیت دیگرگون شود اینجا، چون که این پهلوانایی هستند که اصولهای خیلی و خیلی زیاد میدانند که ما شاهدی در 2 دور اول بودیم با اشتراک آنها. بنابراین هر یک لحظه میتواند که باعث باخت این یا آن پهلوان گردد. در دقیقه های اول احرار پیسه بود، حالا محمد پیشتازی دارد. نتیجه همون یک آگاهی پهلوان سفید پوش است و خلاص. این هم نتیجه نیست، هم یک آگاهی دارد. حالا با روند تلاش پهلوانان باز هم اعتبار میدهیم و آگاهی اینجا هم اگر در مجموع گیم یک آگاهی مغلوبیت نیست. در وقت اساسی بله، گوشتین خاتمه نمییابد در وقت اساسی. بله، اگر تنبیه باشد این خاتمه است. بله، لیکن در وقت اضافگی یک آگاهی نیست، غلبه است. بله. پهلوان ایرانی حالا با یاری تعجیلی طبی نیاز دارد. احرار انتظار می شود که رقیبش برگردد. خسرو شایف امروز شاگردانش چندان با برار کارشان انجام نیافت. احرار بسیار هم امروز شاهین گلوف، پرویز جابرزاده، بهادر و چند تن از داوران جوان رو اینجا مشاهده کردیم که البته باز با نوبت حکمی میکنن. احرار نماینده جمهوری ازبکستان
بسیار هم اگر یک بار دیگر ما به این صحیفه توجه کنیم، احرار در دور اول مجیب مهراب جانزاده را شکست داد. در رقابت دویمش هم با پهلوان گرجستانی بزندرشویلی غالب آمد. سمندر محمدی مربی از جمهوری بلاروس هیئت مکمل خود را آورده است، هرچند که شاگردانش هم به باغ روبرو شدند و مربی دیگر جمهوری قزاقستان رو هم اینجا ما دیدیم و هیئت مکمل هم نباشد، اما آمدن 3 یا 4 نفر ورزشگر، 3 نفر ورزشگر در 3 وزن به جمهوری تاجیکستان، این هم گواه از همکاری، از معروف گردیدن گشتین ملی گشتینگیری تاجیکستان است که سال تا سال تعداد اشتراکچیان هم بیشتر میگردد و جهانی شدن گشتین ملی گشتینگیری همچون فدراسیون بین المللی گشتینگیری اعتراف گردیدن این نوع ورزش سنتی پدیده شایسته زمان صاحب استقلالی کشور است و اکرام و احترام و نفوذ ورزش سنتی گشتینگیری ما که باری اول این رویداد به وقوع پیوست و مکافات های عالی امروز هم 2 نفر طال بلند را در پیش است، غالب وزن 95 و جمع 95 کیلو را که امروز هم از جانب دستاندرکاران این چهاربینی به مکافات عالی سرفراز می‌گردند و خوشبخت کسی که در این لحظه ها کامیاب گردد و هر که تمرین پیوسته دارد و هر که در این روند موفقیت و موفقیت را کاری همیشگی خود می‌داند، البته بی پاداش نخواهد ماند. بله، گشتین آغاز یافت. پهلوان ایرانی از نزد پزشکان برگشت و من اکنون گمان میکنم که اینها در این دوام 2 دقیقه کمتر نفس خود راست کردن. باز هم با سرعتر می شود. بله بله. یک حرکت احرار خیلی خطر هم داشت، اما محمد محمدی در این جریان بسیار هم تلاش کرد، چون گفتیم در ابتدا که آگاهی در وقت اساسی غالب را معین نمی سازد. حرکت محمد خیلی خوب شروع شد. باز هم محمد فکر میکنم دست آسیب داشتهش اوج گرفتند که توقف کرد. مبارزه ادامه می‌یابد. اوه، پرتافت بعد امر داور بود فکر میکنم. ممکن بله. پرتاب بعد امر داور. اصلا پرتافت اگر بعد امر داور شود با این نوبت گرفتن نمی شود و اکنون میبینیم که هم احرار و هم محمد در میدان دوم هم غالب معین نیست. در این میدان هم غالب حالا یک نتیجه بهتر ندارد. محمد این حرکتش برای دریافت امتیاز لااقل بدن هم ارزنده یا کافی نیست. پهلوان ایرانی اندکی بی‌مدار شد. کشال دادن وقت، بعضی حرکت هایش این گفته ها را ثابت می سازند. بله بله. لیکن نفس کشی پهلوان ازبک آزادتر است.
همه گوشتینگیری فرزین و فردوس رو مخلصی دارن. بله بله من صداها به خاطر هموناست. حرکت دیگری احرار دستش آسیب دید، باز پایش آسیب یافت. این اصلا راه نفس کشی آسیب می‌یابد. و بهانه جویا سر می‌شوند. بله تلاش هر دو پهلوان در گیلمی اول نتیجه بخش نیست. محمد اندک حالش وزنین تر شد در این دقیقه های اخیر، چون نزد پزشک رفت، چون حرکت هایش هم اینجا میبینیم که الکی اگر گویم با همون اصطلاح سرسری است، چندان جدی عمل نمیکند در اجرای اصول های گوناگون. و اکنون با همین تنبیه که برابر شد اینجا، داور مشخص کند اینجا آگاهی بود، هر دو هم برابر شدند. هر دو هم برابر شدند. از حساب مجازات ها فرزین در گلیم دیگر فردوس نسیموف رو مغلوب کرد. بهترین پهلوان جمهوری مغلوب کرد، پهلوان جوان. مبارزه گلیم اول ادامه می‌یابد. ببینید هم آرام شده، بسیار هم میزبان رو دستگیری کردند. پهلوان ناحیه جبار رسولوف رو. فرزین اکنون قهرمان جهان در میان جوانان در ارمنستان در گشتن سامبو. حلال بهترین پرتاف بود. وقتی که به مدار شد آسیب دست اشاره کرد، پای اشاره کرد و در نهایت اکنون همون قدرت و توان نفس کشی تا به نقطه ضروری رفته رسیدن نتوانست. و جوانی خیلی با هنر، با استعداد، بله، احرار از این مرحله هم نتیجه دلخواه را به دست آورد و به باخوری نیمه نهایی رفت. محمد شریف نجم‌الدینوف، همراز رجبوف، احرار زیادالله‌یوف و آخرین نفری که در سبقت نیمه نهایی شرکت می‌ورزد این یا سیف‌الدین زاده سیف‌الدین یا پهلوان اوراز صادقوف خواهد بود. حالا سیف‌الدین زاده و اوراز صادقوف به میدان می آیند. ما یک لحظه امکان داریم که باز فشرده نیروسنجی پهلوانان را ببینیم. سیف‌الدین زاده سیف‌الدین تاجیکستان، ازبکستان. سیف‌الدین زاده سیف‌الدین از جمهوری تاجیکستان و اورال صادقوف از جمهوری ازبکستان. انا همین چهره ها پهلوانان وزنشان تا 78 کیلو اینها به میدان میبرایند. روند مبارزه ورزشگران دیگر بار ثابت ساخت که
ҳар ду фарди тасодуфӣ нестанд. ду даврро то ин муддат хуб анҷом доданд ва ба марҳилаи чорякниҳоӣ рохат гирифтанд. сайфиддинзода қаҳрамони осиё дар риштаи самбо миёни ҷавонон дар Ҳиндустон маҳсуб меёбад. با یک تک سفید نماینده جمهوری تاجیکستان ана ҳамин чеҳра سیفیدین با یک تک سفید نماینده جمهوری ازبکستان صادقов Урол. Орол Содиқов. агар ба нерӯсанҷӣ Урол дар як давр озод буд, аммо Сайфиддинзода Сайфиддин Раҳматуллобек Фарҳодовро дар дидори аввал шикаст дод. дар ақубати дуюмаш ҳам муқобили Расул Саидов аз ноҳияи Рудакӣ Сайфиддин ғалаба ба даст овард ва ба ин марҳила омад, ба марҳилаи чорякниҳоӣ. Орол ҳаракат кард. дигар аз боло доштан барояш имконпазир нашуда истодааст, чунки Урол Содиқов фаҳмид ки Сайфиддинзода чӣ корро ҳадафи истифода қарор медиҳад ва чӣ тавр гӯшин мегирад. ҳама таҳти назорат. аз сари осин доштан ҳам дақиқан хуб аст, аммо дасти дигар озод буд. дар ин лаҳза бидуни доштани дасти рости рақиб комёб шудани Сайфиддин ғайриимкон аст, чунки истифодаи усул ҳаминро тақозо мекунад. бо ҳамон калимаи маъмулӣ ки аз як даст садо нест. бисёр ҳам тобиши майдондорӣ, рафти ҳунарнамоӣ дар дақиқаҳои аввал шиддати дигар мегирад. ой, Сайфиддин ҳам қариб буд ки имтиёзи баданро аз даст диҳад. Сайфиддин аз ин кӯшише ки мушоҳида кардем чандон воқиф набуд ки кор ба чӣ анҷом меёбад. шаш ҳаракат кард. ин тарзи партов воқеан ҳам дар раванди мубориза ҷозибиятро дигар бора нишон дод ки Сайфиддинзода бисёр ҳам баруманд, мӯътабар ва азизи мухлисон ҳаст ва дақиқ дар ин раванд хеле хуб майдондорӣ кард. аҳсану офаринаш мегӯем. бисёр ҳам олӣ. ба вохӯрии ниманиҳоӣ рафт ва бо Аҳрор Зиёдуллоев дар сабқати ниманиҳоӣ майдондорӣ хоҳад кард. бисёр хубу зебову шоиста.
دوستان عزیز، اکنون رقابت‌های نیمه نهایی وزن تا 65 کیلو در گلیم اول شروع می‌گردند. در گلیمی که ما گزارش خود را امروز هم از همینجا شروع کردیم و همه سبقت‌های نیمه نهایی و نهایی در همین میدان صورت خواهند گرفت. Ставки на спорт! Момент идет! Команда вперед! Победа придет! Оставь в истории свой след! Твоя команда, твой успех! 1xBet – это твоя победа! عارف دودوف یک چهره که خیلی شهرت دارد، نمایان است و میدان امروز هم در روند تلاش های به پایانش نشان داد که عارف دودوف شخصی خیلی معتبر، نامور در همین وزن محسوب می‌یابد. بله، این پهلوان از ناحیه سنگوار است، سفید پوش، و این ورزشگر از کاخ ورزشی زرافشان ناحیه جبار رسولوف ولایت سوخت، باقیوف ولی محمد. نفری که در این دور به ناکامی روبرو می‌گردد، در برابری ورزشگرانی که در مرحله نهایی شرکت می‌ورزند الکی مقام سیوم را به دست می‌آورد. بدون مبارزه سبقت تسلی بخش موجود نیست و رقابت فکر میکنم که بسیار هم شدت تازه میگیرد، شدت دیگر میگیرد و ادامه گزارش ما را شما از رقابت های جالب نیمه نهایی خواهید دید. استا پیروف، کارمند شایسته تربیت جسمانی و ورزش، استاد اتحاد جماهیر شوروی، صحبت را با بنده شرح را ادامه خواهند داد و فکر میکنم اکنون جذابیت باز هم پی در هم می شود. اکنون در حقیقت همه اون نفرایی که لایق بودن به دور چهارگانه 4 نفری ماندن. نفر غالب به قسم نهایی میگذرد، نفر مغلوب مقام سیوم. اصلا در یک میدان از قدیم وقتی که یک بار مغلوب شده دوم بار به میدان برآمدن، تماشابینان قدر قبول نمیکنن. بنابراین خوب شد که در این قاعده نوی گوشنی تاجیکی واخری های تسالی بخش وجود ندارند، چون که یک بار که پهلوان غلطید با وی دوم بار دیدن اگر قدر خوب نیست در نظر پهلوان، در نظر مردم وقت زیبا نمینماد. بنابراین من حاضر دو پهلوان خیلی خوب را مکسادند. من دستپروری مکتب زرافشان با کمربندی با یختکی سبز با این پهلوان عارف دودوف. اوه، این بهترین پهلوان ها در میدان گوشتین گسته سالان حاضر. ولی محمد نسبت به دو آزمایشی که انجام داد اینجا جدی‌تر مناسبت میکند. این از کسبیت رقیبش یک بار دیگر درک بدهد که باید جدی‌تر مناسبت کند. و در حقیقت از بس که هر دوشون هم تجربه خوب دارن و هر یک رقیب هر خیل گوشتین میگیری آدم. بله، مثلا با رقیب توانا با یک مسئولیت سخت‌تر میبراید، لیکن بسیار میشود که پهلوان‌های خوب
پهلوان‌های نو به اعتبار نگرفته خوب با یک تیاری خوب گوشه نمیگیره و میبینید که مغلوب شدن. این خیلی هم هست. بها ندادن تجربه حریف این هم یک چیز است. عموما وقتی که به میدان میبراید باید که 5 دقیقه و فرق ندارد. بسیار خوب رجوع کرد، کوشش خوب هم کرد پهلوان جبار رسولов. боқиев вали муҳаммад рости гӯштингириаш дар ин марҳила ба ман бисёр писанд омад нисбат ба ду давре ки пеш анҷом дод. بسیار یک پهلوان خوب است. گوشتنی سام با هم نظم میگیرد. گوشتنی جودو هم بلد است. кашмукашиҳои ориф ҳамон яктарафа дошта ба сӯи пеш бурда оҳиста оҳиста корро ба ҳамин замина кашол додан одати доимии ориф аст. бале бале ин чунки дар гӯштинги тоҷикӣ иҷозат аст яктарафа гӯштин гирифтан доштан. бинобар он азбаски ин соф аз гӯштинги тоҷикӣ баромада аст, дастпарвари гӯштингирӣ аст. умуман минтақаи рашт ҳаме хеле каҷак гӯштинг мегиранд. акнун вали муҳаммад камарбанди худро дуруст кард. на имтиёз нест ва боқиев як огоҳӣ дорад. вали муҳаммад чун гуфтем ки баъди хотимаи вақти асосӣ ҳам ин огоҳӣ ғолибро муайян намесозад, аммо дар вақти изофа бошад аллакай нақши дигар дорад. ой паҳлӯ буд. ориф додов акнун як қадам наздиктар шуд ба марҳилаи ниҳоии вазни то 65 кило. дақиқаи охирин гумон дошт ки имтиёзи арзишмандтарини ҳалол ба ӯ боҳогузорӣ мегардад, аммо паҳлӯ буд. бале паҳлӯ мушаххасан бале. вали муҳаммад акнун суръати нерӯсанҷиро акнун боз афзуда истодааст. рақобат акнун ҷараён мегирад. мебинем ки пай дар пай ҳамла кардани вали муҳаммад бесабаб нест. 20 сонияи дигар ориф додов назди духтур меравад. ёдовар мешавем ки ин чеҳра раҷабзода боқиро дар даври аввал мағлуб кард. ориф дар даври дуввум ҳам абдуҳалим давлатовро ҳам дучори нокомӣ намуд. хисрав, шоев, ализода дилшод ва ниҳоят чун гуфтем ки имрӯз ташаббусу иқдомҳои наҷиби дастандаркорон ҷиҳати дарёфти натиҷаи шоиста дар ду вазн хеле қобили таҳсину офаринҳо ҳам ҳаст. ва дастпарвари коқи варзишии зарафшони ноҳияи ҷабор расулов боқиев вали муҳаммад дар дидори аввал озод буд. дар даври баъдӣ вали муҳаммад ориф ҳабибуллои орифро мағлуб кард, паҳлавони куловшаҳрро, ва ба ин марҳила омад. ба додов ёрии таъҷилии тиббӣ мерасонанд. бояд вақт накам аз 3 дақиқаро дар бар гирад. имрӯз ҳам мо бале ориф баргашт. гӯштини паҳлавонон 20 сонияи дигар идома меёбад.
با همین ما اشتراکچی مرحله نهایی رو به شما معرفی خواهیم کرد. عارف را اکنون داور آگاهی داد. یک طرف گرفته رفته عاقبت کار خود را میکند. در یک قوزمه حتما باید یک پرتاب میکند بله، لیکن حرکت دروغین است. باید که همین چیز من مجازات شود. بله باید مجازات شود. 3 2 1 وقت انجام رسید. با یک پهلو داد است. عارف دادوف اولین نفری که به مرحله نهایی راه یافت در مسابقه بین المللی اوید به گشتینگیری برای دریافت جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در وزن تا 65 کیلو این چهره اشتراکچی مرحله نهایی شد و مبارزه دیگر هم یعنی ارتیوم پهلوانی ازبکستانی و ایدیبک سفرov هم پرشیده تر خواهد شد. اشتربابین ارتیوم اکنون باقی ولی محمد مقام سوم جای سوم را گرفت و ناکامی جفتی دومی مرحله نیمه نهایی هم مقام سوم بله صاحب زینه سوم میگردد. این حالت را ما اکنون یک جای تماشا کرده و پهلوانان دیگر را استقبال میگیریم. Passamos o tempo aqui. Que viene aí. How do you do that? I'm listening. Hey! Hey! Whoa! Hey! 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 Something like that. آوردن نتوانست و دوچاری ناکامی گردید. هر دو پهلوان هم نتیجه دو دور را با موفقانه به دست آوردند و به این مرحله آمدند. ایدیبک یک ورزشگری جمهوری ازبکستان را مغلوب کرد. منوچر شریپوف را در دیداری اول مغلوب کرد و بعدا عارف عبدالله عارف را هم در دور دوم شکست داد. هر دو غلبگی دارند. بله. حاضر حرکت خوب پهلوان تاجیک بود ولی به نتیجه پهلوان وقتی که سازپوش باید تیزتر اصول خود آغاز کند. در عکس حالت این پهلوان حلال حاجت تکرار هم نبود که این بسیار خطر بود. بسیار هم کسبیت بله بسیار هم صورت افزایی مهارت والا احسن بله خیلی پهلوان هم تجربه خوب هم شرایط خوب بهترین. اگر در سبقت 4 یک نهایی یک تحلیل مشخص هم داشته باشیم جالب ترین پرتاب همین بود. در همین
تا این روز تا همین لحظه تا این لحظه بله. بله. اکنون اون اوی چگونه فریب داد، چی کاری سامان داد. یک لحظه ببینید که در این روند این پسی پا نشان داد و از پیش پرتافت. وای بسیار هم وقتی چنین حالت ها به عمل می آیند که حریف رو فریب داده می توانی. بله حاضر پرتافت تصادفی قریب که نیست. خیلی سطح بین المللی از این مسابقه خلیل زاده سفیدین باقی ابوبکر دعوت کرده میشود. صبحدین خلیلزاده سبزپوشی شهر راغون قهرمانی جهان را در رشته سامبو سال 2019 اگر اشتباه نکنم 2018 به فکرم خیلی خوب انجام داد. این عنوان شایسته را به دست آورد. ورزشگر خیلی معروف و شناخته است. خلیلزاده هم در همین بنزدیکی در یریوان مقام دوم بود. بله در مرحله نهایی ناکام شد میان جوانان در سامبو. بله. و این نتیجه را هم در مقام اول به دست آورده بود 3 سال قبل و سلاله پهلوانی باقیوف ها با یک تک سر نماینده جمهوری تاجیکستان ابوبکر باقیوف. از باقیوف ها چه خاطرات اکنون باقی مانده هستند؟ همون لحظه هایی که خیلی هم تاریخی اند و فراموش نشونده. من همین سلاله باقیوف از خود شادروان خدا نظر باقیوف که همچون سالهای 70 گوشین میگرفتن میدانستم همه فرزندانشان علی شیر، رستم، رسول، حکیم همه همینا را من گوشنگاهشون دیدیم. در حقیقت یک سلاله زبردستترین دیار. و اکنون این فرزند رستم است. بله. 3 پسر از گوشین میگیرد، هم سهراب، هم ابوبکر، هم علی. حالا چگونه ما میتوانیم مشخص کنیم رفتی سبقت دو چهره تهمتن تاجیک رو، هم صبحدین و هم ابوبکر، هر دو فکر میکنم به همین مقام های افتخاری ارزندند. بله هر دو هم لایق مقام اول، چون که در حقیقت پهلوان یختگی سفید پوش دو کوشش زیادتر بود. بله اصلا در همین تمام نمود گوشنگ ها دو حرکتی مقصدناک شود باید که حریف مجازات شد. بله همین چیز خیلی ما در 2 یا 3 دو میشود در سوم حتما در حرکت سوم حتما بله در جودو در گوشین جودو در دوم میتیان. چرا یک نفر 7 مراتب حمله میکند، رجوع میکند برای دریافت همون فرصت یا امکانیت مساعد امتیاز تلاش میکند با مسئولیت، یک نفر دیگر می ایستد. بله پس فرق میان هر دو اینا چیست؟ مجازات. خب توجه میکنیم اکنون به ادامه مبارزه پهلوانان. همون یا نفاست، همون صلاحیتی قوی بودن موقع پهلوان یا زیبایی همون اصولی خیلی معروف باقیوف ها سر کتف چرا کم شد؟ در من در همین میدان رقم 2 مشاهده کردم هم شاگردای علی شیر باقیوف هم من ابوبکر باقیوف در اینجا با اصول سر کف سر زانو با همه اصول غلبه کردن. اکنون این خیلی است اینها
تست در شاید در روزهای گوشتینگ، روزهای جمعه یا در میدان ها بسیار واخوردن یکدیگر خیلی خوب میدانند. هر دین رو من شاهد بودم در کان گرد روبرو شده بودن در سبقت های روز سه شنبه و جمعه. بله بله. این شما گفتید به خاطر آمد. بله. حضور سفید پوش افضل تر است از حساب سلسله حمله هایش. بله بله. اما امتیاز نیست. اکنون برای هر دو هم مشکل تر است. فکر میکنم در اینجا ما پرتافتی اون جالبی رو که در رقابت های قبلی دیدیم در مبارزه این دو نخواهیم دید، یا شاید این خیلی است که خیلی درگمان است. فکر میکنم اینا خیلی است که در لحظه آخران استفاده میکنن سلاح تجاری. آن دیدید خوب گریخت، بهترین کرد. بدن اگر لااقل با بدن اینها، من فکر میکنم تقدیر نیروسنجی با بدن یا همون تنبیه حل خود رو مییابد. همین خیلی لیکن در هر دو اینها همه چیز انتظار شدن ممکن است. بله بله بله. باز هم تشبسکاری های صبح‌الدین است. بله بله. صبح‌الدین خلیلوف به فکر من. بله خلیل زاده. مبارزه همان ادامه می‌یابد. دیدید آن همین چیز وقتی که گوشتینگی تنبیه با احتیاط. بله تنبیه بودید. بله آگاهی داشت. تنبیه بود. اکنون وضعیت باز هم مرکب شد. بله کاملا باید سمتی مبارزه را باقیوف دیگر کند. راهی ندارد. دیگر راه ندارد. بله این باید که فقط جبران بدن پهلو حلال دیگر، چون که در این دوام 30 ثانیه ماندگی دو مجازات قریب که ناممکن است. فقط پرتافت. انا باز هجوم از جانب همین پهلوان سفید پوش به نظر می رسد. تلاش ورزشگران دیگر باره می بینیم که بسیار هم اوج تازه گرفت. ثانیه های به شمار باقیوف حرکت میکند، دست بالا داشتن. خیلی دیر بیدار شد. خیلی دیر. این کار را باید در آغاز دقیقه 3 سامون میداد. بله بله بله. وقت تمام. بله. غالبیت نصیب نماینده جمهوری تاجیکستان خلیل زاده صبح‌الدین. اگر آگاهی میشد غلبه اینجا غالب معین نمیشد. بله بله. وقتی اضافه را ما انتظار میشدیم. از بس که تنبیه هست در گوشتین ملی گوشتینگیری الکی اینجا غالب معین میشود. بس همین تماشابینان میرسونیم که گاه اینجا هم تفاوت موجود است. بعضی ها گاه ایراد هم میگیرن که چرا چنین شد. این را از ابتدا باید اعتبار دهیم. صبح‌الدین خلیلزاده به فینال رفت. به مرحله نهایی وزن تا 71 کیلو راه یافت. اکنون ما فشرده این سبقت را یک لحظه منظور شما میکنیم و بعدا پهلوانان دیگر را که در مرحله نیمه نهایی قرار دارند به شما معرفی میسازیم. و ابوبکر باقیوف صاحب مقام 3 مدال برنجی گردید در این وزن.
خوب در میدان رمضانوف بسیار پهلوان خوب با حریف او از دولت روسیه داوری بالای گیریم داوری درجه بین‌المللی سیروزیدین چاریف داوری پهلوی داوری درجه جمهوریوی خسرو شاه داوری پهلوی داوری درجه بین‌المللی شیخ علی از عربستان سعودی به تاجیکستان آمد شیخ علی و خوشبختانه امروز از اصولهای گوشین ملی ما پورا برخوردار است و همچون داور فعالیت میکند. از این دیگر افتخار هست برایمون نفرانی که در ورزش موظفم. بسیار هم کمال احترام شایسته. باز از مکه مکرمه بود یعنی کس داور از شهر مکه. بله بیا توجه میکنیم اکنون با این مبارزه چی نتیجه میدهد. این نهایت و نهایت قوازمایی جالب علی ترسونوف هم در دیدار اول سیادزاده یک پهلوان تاجیکستان رو مغلوب کرد. در دور دوم هم با نوروز کریمزاده مقاومت خوب کرد، دست بالا گردید و هر دو هم در دو دور صاحب غلبه شدند و به این مرحله آمدند. پهلوان دولت روسیه دو حریف خود به یک اصولهای خیلی عجایب مغلوب کرد، ولیکن رمضان نیز بسیار یک پهلوان خوب جمهوری ما است. من فکر میکنم که در اینجا یک لحظه ضرور میشه که یک دیگر پرتاب کنند. اینها هم هیجان زیاد هر دو را فراگیر است. و البته چون که علاقه اصلا همه گوشتینگیرا حریفای نوبتی خود خوب میآموزند، تماشا میکنند آنها چقدر گوشتینگ میگیرند. میرزا جمیل رمضانوف حالا فرصت پیدا کند و دستی میرزا جمیل اگر که بسیار نزدیک گوشتین گیرد بسیار اصولهای سر سیفچی و سر سینه بسیار خوب اجرا میکند. فقط باید که به حریف نزدیک شود. به حریف نزدیک شده در کار است. انا میخوام که برفتین نزدیک شد. نزدیک شد حرکت در آمد، چون که دوزاشترین اصولهای این است. و در جام شهر دوشنبه در تنتنه نوروز و سال سپری گشته هم در مرحله نهایی چگونه جفت نزدیک شد. علاقه نتیجه هست به هم آمدن پهلوانان در یک فاصله کوتاه علاقه ثمرآور خواهد بود و جالبترین فرصت اینجا برای سفیدپوش تاجیک فراهم میگردد. اما تا این مدت نیست. دقیقه سوم هم پشت سر میگردد. هر دو نه امتیاز دارند، اما رمضانوف آگاهی دارد. نه معذرت میخوایم، آگاهی نیست. یگان آگاهی نیست. اون اشاره که ما مشخصا دیدیم، بله، یگان آگاهی نیست، یگان امتیاز نیست. و اکنون با این باید علاقه داورا فعال معین میکردن همگی در 3 دقیقه. بله
روسی نماینده روسیه اکنون سال فعالتر است. سال فعالتر شد. بعد ختیمه دقیقه سوم اکنون این کار باید همین طور شود. حتما خلاصه داورانه. بله بله اصلا باید خانه ها در 3 دقیقه باید حمله به وجود آید. نه اکنون کاری میرزا جمیل رمضانوف رنگی دیگر میگیرد. حرکت که نباشد حریف هیچگاه اشتباه نمیکند. لیکن من باید خیلی کنم که داوری ازبکستانی خیلی خوب داوری بکند. هر یک حرکتی برآمد با داشتن حرکتی حریف همینا بینابند میگیرد یا اینکه پرتافت حرکتی دروغینه. عملهای بر دروغ رو. بله بله بسیار خوب مشاهده کرد. راستی در کاری داوری درستی یگان اشتباه ندیدیم. بهترین این از آن شهادت میدهد که اکنون بله حقی اشتباه هم ندارند. پهلو بود. حتی پهلو هم بود. این لحظه رو ما میتوانیم که یک بار دیگر زیودین سفر و فیروز بختی بیکوف با ما منظور کنند. بیاد یک بار دیگر ببینیم. نه پهلوی خوشرویه. دقیقاً پهلو. بله گاه این حالت ها هم ببینید مشخصاً پهلو. بله بله پهلو با میرزا جمیل رمضانوف. داور هم دیدید که گاه یک لحظه می شود که داور هم به سراسیمگی رو میدهد. ما توصیف کرده من دیگه شتابکاری کرد. بله باید در اون طرف بود، در طرف پای پهلوان ها بود، خوب ندید چون که پرالی سادگی بود. در حال لحظه تکراری لکه مشخص شد. بله خیلی جا کمیسیه کار میکنند، کمیسیه داوران کار میکنند. اینجا همون نوارهای تکرار رو میبینند و بها میگذارند. جفت نزدیک در آمد. نزدیک آمدن بسیار هم خوب است هم خطر دارد. تنبیه یگان عمل به پاداش نمیماند. خوب است یا بد. بسیار هم حرکت سری وقتی بود با سرعت جالب. اب 10 ثانیه دیگر. اونجا خارجش میکنن. فقط وقت کمکش کرده. بله کمک کرد. نباشد اگر 10 ثانیه دیگر میشد علاقه تنبیه میگرفت. بله خودشان پخته رسیدگی بود. من گفتم که من چندی بار شاهد شدم حتی یک ثانیه وقت موندگی بود مجازات کردم. نجم‌الدین محمد شریف جمهوری تاجیکستان همراه رجب جمهوری تاجیکستان.
توجه میکنیم به معرفی باز هم دیگر باره محمد شریف نجمیدینوف و همروز رجبوف، دو چهره که امروز ما البته از هر دو پهلوان مسئولیت رو میبینیم، جالبیت و جاذبیت میدان رو خواهیم دید. در غالب این جفت هم صاحب زینه سیوم میگردد. پهلوانان ورزشگران ولایت سوخت امروز هم خیلی زیاد بودند، از این خاطر صدای هیاهوی مخلصان هنگامی به میدان برآمدنشان خیلی زیاد میگردد. قهرمان جهان در سامبو میان جوانان محمد شریف نجمیدینوف، قهرمان جهان در گوشین کورش، برنده مدال برنجی قهرمانی جهان در سامبو و هم صاحب مدال برنجی قزاق کورش همروز رجبوف. محمد شریف نجمیدینوف راستی تجربهش نسبت یا در قیاس به همروز رجبوف خیلی کم است، اما جوانتر است. مربیش رؤوف حکومتوف و این چهره در باشگاه ورزشی لنگلیف ناحیه جبار رسولوف تمرین میکند. تحت رهبری حق نظرف مشق ورزی میکند و الان میبینیم که ادامه تلاش پهلوانان چی نتیجه میدهد. اوی اوی اوی، نه، حرکت در زمین ممنوع است. این در گوشتین ملی گوشتینگیری رایج نیست. دقیقه اول رو هر دو هم بسیار با مشکلی پشت سر کردند. محمد شریف 3 غلبه داشت، امروز هم صاحب 3 غلبه بود تو این مدت. هر دو در دور چهارم قرار دارند. انیقتر در روی نیمه نهایی برای صورت افزایی و بیشتر مسئولیت احساس کردن و کوشش نمودن پهلوانان باید توجهی بیشتر داشته باشند. نجمیدینوف زانویش اندکی آسیب دید یا توقف کرد یک لحظه. کامرانشاهی استاپیریان از این باشگاه خود امید کلان دارد، یک لحظه هم توجه کرد. امروز ها تحت تمرین های کامرانشاه دائم ما با کامرانشاه مشغله شده است، چون اصلا یک ماه آخر برای این مسابقه در تالار ورزشی نمادهای گوشین استاپیریان یک ماه دسته یکچین ولایت در یک روز 2 مرتبه تمرین کردن. این حالت یک لحظه تماشا میکنیم. یک لحظه حق نظرف مربی ورزشگری سبزپوش کوشش آخرین رو بعد امری داور اشاره کرد استید
بعداً حرکت انجام یافت. از این نقطه نظر باز هم مشخصاً شد اینجا که استید بود. بله 2 دقیقه پشت سر گردید. تمام زل، تمام تالار همراز را مخلصی دارند. حرکت به نتیجه انجام می‌یابد. بسیار بسیار حرکت خوب و با سرعت همراز رجب بود، اما محمد شریف نجم‌الدینوف از این حالت بررسی خود را بسیار خوب رها کرده توانست. انا این کسبیت از این مهارت خیلی خوب والای هر دو پهلوان و مخصوصا مقاومت محمد شریف نجم‌الدینوف. اما مجازات شد، آگاهی گرفت. روند تلاش های نیمه نهایی دیگر بار ثابت می سازد که امروز این چهره ها ارزنده به همان مقام های افتخاری اند. لحظه به لحظه به همان خاتمه وقت هر دو هم نزدیک می شوند. هر دو آگاهی دارند و خلاص. سر کتف کردن محمد شریف نجم‌الدینوف ثمر نآورد. اکنون برای مشخص کردن باز هم کمربند لباس های ورزشیش نجم‌الدینوف محمد شریف حالا دستور گرفت. شتاب کردن لازم. آگاهی نتیجه را در وقت اساسی معین نمی سازد، اما تنبیه نقش دارد. دقیقه آخرین مبارزه باز پرشدت تر باید صورت گیرد. روند تلاش نشان داد که همروز چند بار نسبت به حریف زیادتر هجوم کرد. کوششش بیشتر است. بسیار هم محمد شریف نجم‌الدینوف هم در جریان مبارزه‌اش یک استعداد بالای خود رو هم نشان داد. جالب خیلی. اکنون مورد باز هم توجه داوران این لحظه قرار میگیرد. بیاید این لحظه را با هم ببینیم. یک کوشش ورزشگر محمد شریف نجم‌الدینوف در این جریان
خیلی هم با سرعت بود اما بدن نیست، امتیازی اولین نیست. بعد حالتهای تکراری باز هم مشخص گردید. چهار ثانیه در اختیار دارن هر دو. برابر است اینجا آگاهی غالب رو معین نمی سازد اما تنبیه معین میکند، چون گفتیم در این باره 3 دقیقه وقتی اساسی، چون با مثل امتیازی طلایی است. اگر کسی که بله صاحب امتیازی اول گردد نیروسنجی قطع می شود و غالب به مرحله فینالی می رود. کوششی هر دو، اما محمد شریف بسیار آماده است این حالت که چون این لحظه ها رو سر وقت برطرف سازد. در وقت اساسی 5 دقیقه که در بر فراگیر بود، هر دو هم یک آگاهی گرفتند و از یکدیگر امتیاز ستودنیدن نتوانستند. بعداً حالا داور فقط یک داور اشاره میکند، در صورت تصدیق کردن داور دوم البته معین خواهد شد. مخلصان خیلی زیاد فضا رو پر کردن، هیجان بزرگ و همراز رجبوف در این جریان موفق شد با یک حرکت آخرین خود و به مرحله فینالی رفت. رقابت پرشدت اکنون ما را انتظار است. مبارزه که پهلوان موفق را به مرحله نهایی میبرد و ورزشگر ناکام جای سوم را اشغال میکند. ما با استا پیرو برای شرح خیلی پرمحتوایش
برای ساعت‌های طولانی ما رو همراهی کردنش جهانی سپاس میگوییم. شاگردانش به مرحله‌های حساس بیشتر راه یافتند و هیجان زیادشان رو هم فرا گرفت که دیگر ما رو همراهی کردن نتوانستند. سلامت باشند. سپاسگزاریم و دوستان عزیز، لحظه های حساس اکنون نو شروع می شود و باز هم سیفالدین زاده، چهره را که چند بار معرفی کردیم و به میدان می براید و با پهلوان نامور ازبکستان میدان دوری می کنند. احرار زیادلایف. سیفالدین زاده، سیفالدین این چهره که بابایش در توصیف و وصف کردنش عاجز ماند، نبیره استاپیروف این سلاله اکنون رشد میکند. سیفالدین امروز براستی قایل کرد چهره که به سن 19 قدم نهاد با 3 نفر حریف خودش. بسیار هم رقیبانی که ارزنده و جایزه‌داران قهرمانی آسیا در گشین جودو بودند. یکی از آنها رحمت الله بیگ فرهادوف بود. رقابت دومش هم در مقابل رسول سعیدوف خیلی پرشدت صورت گرفت. رقابت سومش هم در مقابل پهلوان ازبکستانی اورال صادقوف هم ارزنده بود. بدون شک و شبهه و پهلوان ازبکستانی هم بسیار در نیروسنجی های میدان امروزه در مسابقه بین المللی آید به گشتنگیری برای دریافت جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بسیار هم مقاومت و مبارزه خوب بود. مجیب مهراب جانزاده را در دیداری اول شکست داد. بعداً باز هم پهلوان گرجستانی را هم سر وقت مغلوب کرد. سپس باز محمدی ورزشگر ایران را هم ناکام کرد. اوی اوی اوی. حالا جسارت میکند، به هجوم میگذرد. سفید پوش بار دیگر یادآور میشویم که احرار نام دارد و بسیار هم ناموران کشورهای همجوار را دچار ناکامی کرد و از گرجستان رو هم چون در این باره گفتیم. دقیقه دوم میدان داری پهلوانان در واخوری نیمه نهایی. این لحظه هم بسیار حالت مشکل بود به ورزشگر ازبکستان. بدن بها گذاری کردند. سیفالدین اگر ما با کسبیت نظر افکنیم، این چه هر دو هم جوانند، لیکن درجه کسبی ورزشگر ازبکستانی اندکی افضلی دارد. این را از قیافه‌اش، از حرکت‌هایش، از یک عمل‌هایی که زود انجام می‌دهد می‌توان دیگر باره اثبات کرد. بسیار هم حرکت نوبتی پهلوان تاجیکستان خوب بود. سیفالدین زاده 2 دقیقه زیادتر وقت باقی ماند. معلوم است که قوش بسنده نیست برای مقاومت سزاوار نشان دادن. باز هم یک حرکت دیگر را اینجا هم خوب شروع کرد. از این عمل باز هم کنار ماند.
پهلوانی ازبکستانی اوی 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 باز هم حرکت های پی در پی احرار. زیاداللایف دو کوشش غیر چشمداشت رو خوب انجام داد که در یکیش بدن بها گذاری شد و دویمش هم بدن، دو بدن رو مال خود کرد. احرار زیاداللایف سیفالدین براسی بسیار هم چون گفتیم در روند 3 دور پیشینه از خود متانت والا نشان داد. از میدان بیرون شد، آگاهانیده شد. حالا وقت هست 2 دقیقه دیگر. سیفالدین باید رو افتاده نباشد. جهت روانی خود را باید استوار کند و تا به آخر مبارزه برد. یک حرکت سر کتف را، اما کسبیت که بلند هست. پهلوان ازبکستانی این حالت ها را قناعت میکند و با آسانی برطرفشان میسازد. پهلو فکر میکنم پهلو بود. پهلو با کار داوران البته ما یگان مانع با وجود آورده نمیتوانیم، لیکن مشخصا پهلو است. یک بار از کارگردان خواهش میکنیم بیاد بین نظر رو ببینیم. بله پهلو رقابت ورزشگران ادامه می‌یابد. برای درست کردن لباس‌های ورزشیش سیفالدین زاده حالا دستور گرفت که به حجره لباس عوض کنی گذرد و احرار زیاداللایف بسیار پهلوانی نامور با مهارت. این چهره در دیدار اول یادآور بشویم که مجیب مهراب جانزاده را مغلوب کرد. با دور دوم برآمد و بازندراشویلی یک چهره نامور گوشتین جدای آذربایجان رو هم مغلوب نمود و با دور گرجستان رو مغلوب نمود. بله بعداً مقابل محمد محمدی نماینده ایران خوب هنرنمایی کرد و به مرحله نیمه نهایی آمد. این داور از شهر مکه عربستان سعودی که انا همان امتیازها را با زبان ناب تاجیکی شرح می دهد. بدن، پهلو، حلال، ممنوع و چند کلمه هایی که الکی چون گوشتین ملی تاجیکی که نفوذ بین المللی گرفت شایسته افتخار و احسن و آفرین هاست و داوران هم الکی نازکی گوشتین را می آموزند که در عرصه جهانی گوشتینگیری را هم حکمی کنم. فدراسیون
بین المللی گشتنگیری اعتراف شد در شهر تیوریخ و سرتیفیکات در مراسم افتتاح با کاتب گنرالی فدراسیون گشتن ملی تاجیکستان عبدالله سعید خوجایف تقدیم گردید و واقعا هم روزی فرابخش و نشاط و روز تاریخی باقی خواهد ماند. و چون در این روند گفتیم که امروز تشبسکاری های ورزش پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بود که ورزش سنتی ما نفوذ بین المللی گرفت و جهانی شد. رقابت ادامه می‌یابد. پهلو به نفع احرار 22 ثانیه دیگر باقی ماند. داور از سمت چپ از ازبکستان، داور مرکز از عربستان سعودی، داور کنجی از هندوستان. چه خوش روزه، چه خوش روزه که به مردم تاجیکستان هم فرا رسید. نعمت صاحب استقلالی که ما این ورزش اجدادی خود را معرفی میکنیم. پهلو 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 حلال. و سیفالدین زاده اکنون بعد این ناکامی جای سوم را اشغال کرد. احرار به مرحله فینالی وزن تا 78 کیلو را خط گرفت و با همراز رجبوف برای مدال طلای مسابقه بین المللی اوید به گشتنگیری برای دریافت جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان مبارزه خواهد برد. دو وزن دیگر باقی ماند. در سبقت‌های نیمه نهایی پهلوانان را معرفی میکنیم که البته موفق بودند و باز هم مهنت و زحمتشان شایسته تحسین بود. شبکه ما را ترک نسازید. Ставки на спорт! Момент идет! Команда вперед! Победа придет! Оставь в истории свой след! Твоя команда, твой успех! 1xBet – это твоя победа! دوستان عزیز، اکنون ما باز هم رقابت‌های جالب را به شما منظور می‌سازیم. آن مبارزه‌هایی را که خیلی هم پرشدت و حساسند. دلگانف در هیئت دسته آوازه‌دار پامیر یک محافظتگر با
насаби Далганов бозӣ мекард ва ин насабро баъд аз 29 сол ман бори аввал дар варзиш мешунавам ва аз чеҳрааш аз қомати баландаш ки ба он нафар наздикӣ надорад чун футболу гӯштин хеле фосилаҳои тӯлонӣ доранд ба ҳар навъ я таваҷҷӯҳ мекунем акнун ки кор дар ин замина чӣ гуна ранг мегирад ва чӣ ҳолат ба амал меояд ва Казаковро мо хубтар медонем ин дастпарвари мактаби ҷудои ҷумҳурии Узбекистон аст бо Комроншоҳи Устопириён дар марҳилаи ниҳоии мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми шаҳри Душанбе дар тантанаи Наврӯз ҳунарнамоӣ карда буд то ба марҳилаи ниҳоӣ ҳам рафта буд ҷои дуюмро соҳиб гардида буд ва имрӯз ҳам Казаков аз худ маҳорати воло нишон дод то ин давр роҳ ёфт ва як бори дигар собит кард ки дар миёни ҳамтоёнаш нафари арзанда ва намуна ҳаст Игор Далганов ду ғалаба ба даст овард ва Казаков Эркин ҳамчунин соҳиби ду ғалаба шуд ва ба ин марҳилаи ниманиҳоӣ омад огоҳӣ ба паҳлавоне ки андак таваққуф кард ин лаҳзаро сарфи назар намуд Далгановро дар назар дорам Эркин кӯшишаш ба хотири истифодаи усули сари кетф аст бубинед аз дасти ҳариф ва гиребонаш ҳам мушаххасан доштааст муборизаи паҳлавонон идома меёбад вохӯрии аввали ниманиҳоии вазни то 95 кило Эркин Казаков боз ҳамон ҳолати пешинаро такрор мекунад бале агар чунин суст ва заиф гӯштан гирад Далганов хавфи танбеҳи аввал таҳдидаш мекунад танбеҳ бале Эркин Казаков аз ин илҳоми дигар мегирад ой бисёр ҳам пушти по пешпо додан дар ин мавридҳо ҳамон суҳбати Устопиров ҳам бисёр мушаххас буданд ки ҳоло чунин ҳаракатҳои бо по яъне пушти по пешпо задан инҳо бисёр ҳам ангушуморанд паҳлавононе ки ба ҳамин сам мароғ зоҳир кунанду бештар ҳам дар ҳолати рост будан ҳаракатҳои бисёр муносиб аст ҳам дар фурсати рост будан агар ин ҳам дар гӯштини самбо дар гӯштини ҷудо ҳам роиҷ аст дар гӯштини миллии мо низ акнун ин тадбир ба тадриҷ бояд роҳандозӣ шавад дар як давр бо усули пешпо ба пушти по ба ҳаракатҳои боз ҳам даҳу аз ин ҳам зиёдтари усулҳои маъмул роиҷ ба ҳамон навъи
ورزش هم جودو یا میلی یا سامبو بسیار هم خاص برای مظفریت خواهم بود. ایگور دلگانوف به مدار است. 11 ثانیه دیگر. یک آگاهی غالب را معین کرده نمیتواند در وقت اساسی. با ارکین هم آگاهی داده شد. اما پهلوان سفید پوست تنبیه دارد. نه، وضعیت چندان خوب نیست. راه نفس کشیش الکی مشکلی به بار آورد. با همین ترتیب وقت انجام یافت. تنبیه ورزشگری فدراسیون روسیه را در این دور مغلوب کرد و نماینده ازبکستان ارکین قزاقوف از این دور نتیجه دلخواهش را هم به دست آورد، هرچند امتیاز نگرفت و به مرحله فینالی راه خود را هموار نمود. دعوت کرده می شود نماینده جمهوری اسلامی ایران قوی‌بازو مسعود. قوی‌بازو با نماینده جمهوری تاجیکستان اسماتوف میرزا شریف. مسعود قوی‌بازو با میرزا شریف اسماتوف از تاجیکستان در مرحله نیمه نهایی همین وزن تا 95 کیلو نیرو میسنجند. پهلوان ما با لباس‌های سبز است. قوی‌بازو انا همین قوی‌بازویه که قامت بلند دارد. یک لحظه منظور کردم و اسماتوف میرزا شریف پهلوان اکنون نو چهرهش رو دیدم و به یاد آمد. از مسچو هست. در فدراسیون روسیه چند سال فعالیت داشت. در مسابقه گوشتینی سنتی در تنتنه نوروز ناحیه رشت با سنت الله لایق‌زاده قوازمایی کرده بود. از این ورزشگری رشتون زمین ناکام گردید. در ناحیه دنقره سبز پوشی در میدان بوده با شریف نظریوف و فردوس نسیموف اگر اشتباه نکنم میدانداری کرد و قوازمایی را به هر دو مساوی انجام داد. حالا در این میدان اکنون به مرحله نیمه نهایی راه یافت و با حریف قامت بلندش از کارگردان خواهش میکنم تشکر. انا همین قشنگ ایرانی قوی‌بازو مسعود نام دارد. راستی نیروسنجی این پهلوان در گلیم دوم صورت گرفت. من از استعداد و مهارت این چهره چندان واقف نشدم. بیاید با هم ببینیم که میدان این گفته ها را دقیقاً و باز هم مشخصا نشان خواهد داد که کدام از این پهلوانان ارزنده است که با ارکین کازاکوف برای مقام اول حتی مکافات عالی جایزه مبارزه برند. با یک تکیس از نماینده جمهوری تاجیکستان اسماتوف میرزا شریف. قوی‌بازو مسعود محمد شریف اسماتوف پهلوان جمهوری تاجیکستان از سر استنانده که باز هم در رفتی تلاشش کوشش کرد که مشخص یا کوتاه‌تر دارد
حالا کامیاب نشد. دیگر باره هم همین سمت را اختیار میکند نیمه راستی حریف را، اما دو حرکت پهلوان تاجیکستان نتیجه بخش انجام نمییابد. پهلوان ایرانی با کورش میل و رغبتی زیاد دارد یا چی طرزی که داشتنش از گریبان رقیب یا باز هم حرکتی از بالای از پشت رقیب داشتنش الکی نقص دارد. راستی نقص دارد. چندان پسند نآمد این طرز نیروسنجی، اما با قوت است. آمادگی جسمانی قوی که دارد آن مشکلی های موجوده را روپوش میکند. اگر ما از کسبیت گوییم، ما از آن حرکت ها و پیوستنی این لحظه های مناسب جهت استفاده اصول نه، راستی چندان قبول پسند نآمد. ورزشگر کسبی و مخصوصا در اگر جدا هم باشد چنین قپیدن حریف را اگر گوییم یا داشتن که پهلوان ایرانی میکند شبهه آور قوی بازوی مسعود، قامت بلند و آمادگی جسمانیش خیلی از پهلوان ما افضلی دارد. به مبالغه این جای تکرار هم نیست. محمد ببینید دستی راستی محمد شریف را داشته است، عاجز ماند، قطع کرد. نیمه راستی که محمد شریف اختیار کرده بود برای استفاده اصول سر کتف و این حرکت ها پهلوان ما رو هم بیمدار میکند. راه یافتن در کار که فریب کردن، فریب با طرز دیگری میداندانی حرکت به شکم افتید بدن است. نماینده ایران صاحب امتیاز اول شد. وزن پهلوان تاجیکستان هم اندکی کمتر است. اگر ما اینجا یک بارگر به نظر گیریم 78 80 82 83 کیلوگرم رو در بر میگیرد وزن محمد شریف و تا 95 کیلو که اینجا مشخص شده است در نیروسنجی های میدان امروزه. از این خاطر این پهلوان از 79 بالا از 90 پایان در همین میانه همین وزن قرار دارد. جالبیت هنرش گم شد محمد شریف اسماتوف را کمربند را داشته نگاه میکند که از آن قسمتی راست کسی هست یا چیزی باشد. طرز گوشتینگیری راستی آن صورت افزایی حرکت هایی که بیشتر مشخصند در گوشین در روند تلاش پهلوان ایرانی نیست. محمد شریف خسته شد، قواش بسنده نیست برای مقاومت این چهره. و
پهلوان دیگر ایرانی در وزن اندک پایانتر محمد محمد، اون بسیار کسبیت خوب داشت، اما راه نفس کشی، حرکتی یا چی گویم آمادگی ضروری جسمانی در تمرینش موجود نبود که به مدار و خسته حال شد و زود الکی مغلوب گردید. نه زود هم نه، اما در مرحله های حساسی که به این دوره را راه میافت. و این چهره ایرانی برعکس خیلی توان و غیرتش دو چند شده ایستاده است. از یک جهت خوب، باز یک جهت نقصی دیگر هم دارد، دو بدن شد. افسوس، دو شاجایزه که در میدان میبینیم، اکنون ارکین کازاکوف از ازبکستان بعد 32 ثانیه دیگر مشخص می شود که با پهلوان ایرانی برای شاجایزه تلاش میکنند و یک شاجایزه دیگر در وزن جمعی 95 کیلو. اگر ما باز هم به همان قسمت های مشخصی نوهای گوشتین توجه کنیم، وقتی که دسته مکمل در علاهیدگی تمرین به جدا میکنند، در گوشتین میلی هم اکنون به تدریج آهسته آهسته هیئت منتخب باید استوار گردد. انا همین مسائل به میان آمده است که مسئولین سر این مسئله باید اندیشه کنند. مسئولین، مسائل، بله، به همین ترتیب پهلوان ایرانی از این دور نتیجه دلخواه را مال خود کرد و به فینال برآمد و برای شاجایزه مکافات عالی افتماشین سبوگراو رقابت خواهد کرد. ارزش یک افتماشین سبوگراو 100,000 سامانی را در بر میگیرد. بسیار همین مظفریت و نتیجه شایان و ارزنده به حساب می رود که البته غمخواری های روزافزون سرور معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، همزمان پرزیدنت کمیته ملی المپی مملکت محترم امامعلی رحمان در سمت تبلیغ ورزش های سنتی بی‌نظیر است و باز هم فدراسیون گوشتین ملی گوشتینگیری و همچنین مسئولین و متصدیان و افراد وطن دوست کشور در این زمینه کار را انجام دادند که در 5 سال اخیر گوشتین سنتی ما به مراتب رشد کرد و نفوذ تازه و کسب کرد. اکنون توجه میکنیم به قوه آزمایی دو پهلوان ازبکستان در وزن جمعی 90 کیلو. دلشادزاده علیبک، داور درجه بین المللی از ناحیه جبار رسولوف ولایت سوخت، آلتیبایو بگمراد پهلوان سفیدپوش از جمهوری ازبکستان، محسن اسامدینوف هم از جمهوری ازبکستان. واخوری اولی نیمه نهایی وزن سنگین مسابقه. برای غالب این وزن هم کمیته تدارکات مکافات عالی شاجایزه تأسیس دادند. افسوس که نفران ارزنده چهره های منور گوشتین ملی در اینجا رشد نکردند. اگر باز هم امکانیت چون به وجود می آمد و بله پهلوانان دیگر ما هم به این مرحله راه می افتند، نوران علی نور می شد.
و اصلا در وزن گران بسیار یک مشکلاتی روزمره مربیان رو در پیش است. یعنی بسیار یک مسئله داغ روز است. نیستند در هیئت دسته های یکچین اگر ما ابتدا نورسان شهر و ناحیه و ولایت ها شماره گران وزن ها خیلی کم انگشت شمارند. این هم به یک پرابلم جدی تبدیل یافته است. برای این باز هم ابتدا ما هم اگر باز توجه کنیم نظر افکنیم 127 مکتب ورزشی که در منطقه های تاجیکستان موجود است فعالیت آنها چون پرثمر گردد رشدش یک کوششی محسن سامیدینوف هم اینجا اندک خوب انجام یافت اما این نتیجه نیست. بگمراد آلتیبایوف اشتراکچی بازی های المپی اگر این چهره رو هم باز یک صحیفه دیگر توجه کنیم در جودو هم نمونه عبرت بود. در جمهوری ازبکستان حرکتش در مقابل محسن سامیدینوف حالا اوج نگرفته ایستاده است. شریف نظریف هم از جمهوری تاجیکستان با همین گروه شامل بود. در آنجایی که با در دیداری اول آزاد بود در رقابت دوم شریف نظریف با پهلوان هندوستانی میدان داری کرد و بعدا با این مرحله در مرحله اول با پهلوان هندوستان در دوری دوم هم از فرزین حسینوف ناکام گردید و در مرحله از این پیشتر اگر ما توجه کنیم و بگمراد آلتیبایوف آزاد قطبدین زاده قطبدین رو مغلوب کرد. بعدا طالب جان طایروف رو هم شکست داد. بگمراد ورزشگری سفید پوش رو در نظر دارم. با همین طرز میدانداری رقابت ها صورت گرفتند. حسامیدینوف محسن پهلوان ما پهلوان ازبکستان معذرت پهلوان ما محمد فرهادوف رو مغلوب کرد و رقیب دومی او شریف نظریوف بود چون در این باره گفتیم. رفتی مبارزه پهلوانان بدون نتیجه است اما یک آگاهی سامیدینوف دارد. بدن دارد معذرت بله آگاهی نه عذر از بیننده زکی و اکنون تلاشی پهلوانان اکنون و مخصوصا محسن باید پرشدت تر باشد چون که بسیار آرزو میکرد که تیمور رحیموف در مسابقه ها نباشد. برای این مانع اساسی همین تیمور بود و مخصوصا با بگمراد و هم با محسن و امروز بختشان خندید. بسیار هم خوشحال و سرفرازند که چهره سرشناسی رقم 1 سیاره ورزشگر گران وزن تاجیک تیمور رحیموف در این مسابقات شرکت ندارد و برای ارکین کازاکوف هم امروز واقعا توی است که کامرانشاه استاپریان در این وزن نیست. انا همین دو وزنه که امیدواری های مخلصان بیشتر را باز هم افزون و زیاده کرد. برای دریافت شاه جایزه
مکافات عالی مسابقه بین المللی آید به گشتنگیری برای دریافت جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان. 100,000 سومانی یک شاه جایزه ارزش دارد. این هم قدرشناسی و صداقت سرور معظم ملت بر رشد ورزش سنتی گشتنگیری است که در تمام مناطق کشور راه اندازی می‌گردد و تبلیغ سری وقتی هم از جانب رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی برای معرفی و مخصوصا گشتین ملی گشتنگیری جهت برپا کردن 3 مسابقه بین المللی گشتنگیری در شهر دوشنبه در تنتنه های نوروز و جشن استقلالیت زمینه استوار و رشد گشتنگیری را فراهم ساخت که در تیوریخ با این سرتیفیکات رو در فضای تنتنوی تقدیم کنم و امروز گشتین ما جهانی شد که در این فرجام گزارش خود هم یک بار دیگر تمام مردم تاجیکستان رو با این دستاورد بی‌نظیری ورزشی تبریک میگوییم. صاحب استقلالی مملکت امکان فراهم آورد که ما هم با قطار کشورهای ابرقدرت گام نهیم و افتخار از ورزش و میهن و ملت خیش داشته باشیم. رفت سبقت واقعا نشان داد 1 ثانیه دیگر فکر میکنم ضرورت نیست. 1 ثانیه این وقت نیست که اکنون نتیجه را تغییر دهد. محسن اکنون بختش آمد کرد در این دیدار 2 بدن رو مال خود کرد و به مرحله فینالی وزن گران مسابقه راه یافت و برای دریافت شاه جایزه اکنون تلاش را ادامه خواهد داد. حریف این چهره را بعد چند اندکی ما با شما معرفی می‌سازیم. اگر فرزین شاه حسینوف و رقیبی او بعد چون گفتیم که از جمهوری اسلامی ایران در مبارزه شان که نتیجه این سبقت برای ما بسیار مهمش چی ثمر به بار می آورد، آنگاه ما آن چهره را باز از نزدیک به شما معرفی خواهیم کرد. یک لحظه خاتمه یا فشرده نیروسنجی پهلوانان ازبکستان رو با هم دیدیم. محسن دست بالا شد، به مرحله نهایی رفت و بیگمراد جای 3 رو در این وزن صاحب شد. اما اکنون گران وزن گشتین کرش جمهوری اسلامی ایران با ورزشگر جوانی جمهوری تاجیکستان قهرمان جهان فرزین شاه حسینوف میدان داری میکند. بیاید همگان اکنون این چهره آینده گران وزن تاجیک رو دستگیری میکنیم و بسیار هم برای فرزین مشکل میافتد، چون که فرزین وزنش 100 کیلو اندک بالاتر است. گجر ابراهیم هم از تیمور رحیموف در مسابقه بین المللی گشتنگیری در شهر دوشنبه مغلوب گردیده بود. امروز با آسانی راهش را تا مرحله نیمه نهایی هموار کرد
فرزین هیجان دارد. رقیبش از این چهره بسیار هم وزنش تفاوت میکند، تفاوت دارد. آگاهی پهلوان ایرانی چند سال است که در مسابقه های سطحی با شکوه مهمان مردم تاجیکستان می شود. آمادگی همه جانبه جسمانیش خیلی افضلی دارد. دست رو مشخصا داشتن نتوانست، وگرنه در این حالت بسیار هم فرصت مناسب برای تغییر دادن حرکتی پهلوان ایرانی به میان می آمد. نه، قواش بسندگی نمی کند، تجربهش هم همه اینها از تیمور رحیموف حذر داشتند. هم گجر ابراهیم، هم بیگ مراد، هم محسن، این چهره هایی که وقتی تیمور رحیموف در میدان باشد یا با همان اصطلاحی که برای اینها دیگر لقمه نیست. و اکنون در این میدان امروز دوران دارند. حالا میبینیم که پهلوان ایرانی باز هم رجوع میکند برای هلوکی بیرونه. یک اصول دارد، یک اصول دارد. نه، امری داور اینجا هم ایستاد بود. این رو نفر لازم است که کاملا نه اکنون فرزین این راهی انتخاب کرده چندان مناسب نیست برای دریافت لااقل امتیاز بدن. زور و بازوش بسندگی نمی کند روسی برای مقاومت جدی کردن گجر ابراهیم. پهلوان تاجیکستان یک آگاهی دارد. 2 دقیقه وقت دیگر باقی موند. وضعیتش رو مشکل تر بکند. چی حالات، اما امر داور بود اینجا ایستاد، اشاره ایستاد رو نشان داد. یک بار دیگر ببینیم، یک بار دیگر این لحظه رو واقعا اکنون فرصت نیست. نه، امر داور بود. بله ایستاد است، ضرورت نیست. سبقت ادامه می‌یابد. داور ایستاد، اشاره کرد، درست هست.
1.5 دقیقه دیگر به هر طرف کشال دهد، فشار آورد، بعد میتواند که بعدا میتواند که خسته ها کند. این لحظه حمله بر دروغ رو داور هم مشاهده کرده. این لحظه همه داوران مهمانند. داور مرکز از جمهوری ازبکستان، داوران کنجی از عربستان سعودی و داور دو داور از جمهوری ازبکستان و یک داور از عربستان سعودی. نماینده ایران یگان حرکتی رو نمیتواند انجام دهد. با شکم افتیدن بدن هست فکر میکنم بدن هست. نمیدونم اکنون در این لحظه چگونه خلاصه گیری داوران، لیکن حرکت از پهلوان ایرانی بود. با این خاطر انا ترتیبی مشخص، انا قشنگی تاجیکی با ناموس، انا قشنگی تاجیکی با ناموس. راهی نفس مشکلی ایجاد کرد. وضعی پهلوان ایرانی چندان خوب نیست. دستش آسیب دیده است. نه، آگاهی با پهلوان ایرانی، نتیجه هم برابر شد. انا همین کشال دادن این فرصت، پیشو این سمت و اون طرف حرکت کردن الکی نفسگیر می شود گران وزن ایرانی. الله باز هم نه، امتیاز نیست. بسیار اوی نفس. انا همون لحظه که خیلی مشکلی به بار می آورد این تمرین مشخص نداشتن ورزشگر رو دیگر بار ثابت می سازد. فرزین با پیش می رود. 18 ثانیه دیگر. هر دو پهلوان آگاهی دارند. فرزین اکنون فعالتر شد، مقاومت کرده ایستاده است که باز هم در این جریان وزن کاملا تفاوت دارد. 52 کیلو وزن پهلوان ایرانی زیاد است. تنبیه به پهلوان ایرانی. 7 ثانیه دیگر، 7 ثانیه دیگر اگر نتیجه بخش شما نیابد فرزین جوانی تاجیکستانی اثبات کرد که جای تیمور خالی نیست. جای تیمور خالی نخواهد ماند. واقعا هم ارزنده. کار شایسته را این چهره انجام داد. مکان تیمور را پر کرد و این چهره سرشناس گران وزن ایرانی را واقعا هم به مشکلی بود شکست داد و به مرحله نهایی وزنی که شاه جایزه او را انتظار است را خط گرفت. انا این را گویم که پرتافت و من پرتافت. آفرین. یک چهره دیگر کشف شد. فرزین حسینوف، ورزشگر جوان
تاجیکستان از ناحیه جبار رسولوف کاخی ورزشی لنگلیف قهرمان جهان در سن با میان جوانان امسال در ارمنستان شد. بسیار هم عالی و ارزنده و شایسته. دوستان عزیز، داوری مرحله نهایی وزن تا 65 کیلو از عربستان سعودی شهیرکنی علی سیراج با او داوری کنجی از جمهوری ترکمنستان و از کنار دیگر از جمهوری تاجیکستان کمک میکنند. عارف جان دادوف چمپیون چند کاراته کشور در سامبو گوشین ملی و جودو. شتوربابین ارتیوم شتوربابین در مسابقات قهرمانی جهان کورش هم برنده مدال طلا به حساب می رود. پنج سابقه فینالی باقی موند. جالبترین لحظه ها رو البته ما با هم میبینیم. بعد این مراسم جایزه سپاری تقدیم میگردد و بسیار هم شادی و سرفرازی ما رو حد و کنار نیست، چون در خصوص جهانی شدن گوشتین ملی حرف زدیم و امروز هم در باب فتووت و جوانمردی پهلوانان تاجیک سخن خواهیم گفت که فرزین شاه واقعا هم در روند تلاش‌های ثابت کرد که امروز برابر گران وزن‌های دیگر کشورهای ابرقدرت او هم قادر است به همه نیروسنجی‌ها، به همه مبارزه‌های انفرادی در این وزن. احسنش میگوییم. اکنون عارف جان دادوف رو ما یک بار دیگر به شما معرفی میکنیم که چگونه به این مرحله آمد. دادوف رجب زاده رو در دیداری اول مغلوب کرد، بعدا هم عبدالحلیم دولتوف رو شکست داد، سپس در مقابل باقیوف ولی محمد کامیابی رو هم مال خود کرد و صاحب راحت به مرحله نهایی شد. شتوربابین باشد در دیداری اول اویزوف را یک عبدالشکر، یک چهره نه چندان شناخته ورزش تاجیکستان را مغلوب کرد. سپس نماینده تاجیکستان حقداد گلوف را مغلوب نمود و در دیدار سومش ایدیبک سفروف را دچار شکست کرد و به فینال راه یافت. قهرمان جهان در کورش ارتیوم شتوربابین عارف دادوف آگاهی گرفت.
спортсмены белыми атака за наклонную борьбу Олеги замечаний. عارف دادوف اکنون از این حالت هایی که چون همیشه در مصاحبه با استاپیرف هم طی چند ساعت ما اطراف نیروسنجی تفاوت استفاده اصول ها امان اصول های خاصی منطقه های تاجیکستان حرف زدیم و واقعا هم در همین زمینه عارف دادوف دیگر بار ثابت می سازد خواه و نخواه به همین سمت برمیگردد. در بازی های آسیایی هم در کورش عارف دادوف سال 2018 یک متانت غیر یادی نشان داده بود. در چمپیونات مملکت هم سالیان دراز در زمان نورسی و جوانیش حالا این ترتیبی خوب و آزماییش هم زمینه فراهم آورد که از این وضعیت رها یابد. артем штурбабин بسیار هم جوانی برومند صاحب مهارت استعدادش براستی خیلی خوب. دادوف صاحب چندین مکافات های عالی شاه جایزه ها شده است و مکافات عالی که 130,000 سومانی را تشکیل میداد از جانب رئیس حکومت شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی تأسیس داده شده بود. در شهر دوشنبه برنده شاه جایزه مکافات عالی گردیده بود و ما اکثریت مظفریت این چهره را در تنتنه های نوروز و در مسابقه های گوشتین ملی دیدیم. صرف پهلوانی مردمی و پهلوانی همین نوعی گوشتینگیری است. артем در 4 دقیقه یگان عمل مناسب را خاتمه دادن نتوانست. حالا باشد روند تلاشی عارف دادوف یک کوشش دیگر را یک حرکت نه بسیار هم چسب و تلاش جهد و کوشش های هر دو هنگام نزدیک جفت شدن بسیار هم خوب بود. پهلوان ما در میدان های گوشتین سنتی ترتیب مشخص گوشتینگیری خود را دارد. همین کار را خواه نخواه انجام میدهد. قهرمان جهان را در این حالت چون پرتاب سامان داد که برخی از داوران حلال برخی از آن حالا مشخصا در این مورد نظر داور مرکز را به این نوبت میگیریم. شهیرکنی علی سیراج از عربستان سعودی را، داور کنجی یکی از ترکمنستان است و داور دیگر از جمهوری تاجیکستان. دلشاد زاده علی داد چی باگذاری میکند؟ میتواند حلال بسیار هم عالی شایسته و در سطح ضروری غلبه عارف دادوف را تبریک میگوییم. غلبه خیلی وزنی پهلوان تاجیکستان را تبریک میگوییم. ورزشگر جمهوری تاجیکستان زاده ناحیه سنگوار در این مبارزه قهرمان جهان را دچار شکست کرد.
артем штурбабин бисёр ҳам маҳорати воло дошт. ой ба сар рафтидан аллакай худоят муҷозот буд. ин партов ҳам мушаххасан баҳои муносиб гирифт. ҳалол аст. ҳар ду китфу пушти гардан ҳам дар замин хоб буд. ҳатто осеб диданда ки рақиби Орифҷон Доду ва аввалин медали тиллои мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштин барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон насиби паҳлавонони тоҷик гардид. Passamos o tempo aqui. Que viene. Aí. How do you do that? I'm listening. Hey! Hey! Whoa! Hey! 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 Something like that. خوبند در وزنهای خیش، مهارت والا، استعداد فوق‌العاده دارند. این قهرمان جهان در میان جهان در رشته سامبو، استاد ورزش درجه بین المللی میرزا جمیل رمضانوف هم در قهرمانی آسیا نتیجه شایسته دارد در سامبو. این واخوری هم خیلی پرشدت پرهیجان میگذرد. راستی چون که هر دو هم مهارت خوب، استعداد والا دارند و در جریان قوا آزماییشان هم در زیرگروه خیش نمونه بودند را نشان دادند. پرتاب‌های جالب کردند، حرکت‌های سری وقتی انجام دادند. بله، بسیار هم فرق کننده بود هنری هر دو. داور از جمهوری ترکمنستان اشاره میکند گیرید. این بسیار خوش است برای هر یک فرد تاجیکستان، چون ماهیت گوشتن ملی گوشتنگیری را گفتیم که امروز هم جهانی شد. داوران هم تربیه می‌یابند و یک اطلاع تازه‌ای که نماینده ترکیه چون رضاگی خود را دادند که قهرمانی جهان در اولین قهرمانی جهان در ورزش گوشتنگیری در شهر انتالیای ترکیه صورت گیرد. همچون مدعی، همچون میزبان این مسابقات دستور آمادند که مهمانی این مسابقات رو با میزبانی رو با ذمه گیرند. برگزاری مسابقه جهانی گوشتنگیری در انتالیای ترکیه، این هم بزرگترین دستاورد، شایسته ترین نتیجه زمان صاحب استقلالی ملت است. بسیار هم صحیفه های جدید در ورزشی می هم باز می شوند که اینها بسیار هم زحمت های زیاد، کوشش های پای در پای را تقاضا میکنند که برای مخصوصا معرفی گوشتن ملی گوشتنگیری، چون کمیته تدارکات تأسیس یافت و رئیس حکومت شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی فدراسیون گوشتن ملی گوشتنگیری و امروز هم با دستور سری وقتی
سرور معظم ملت جهت عملی کردن تدبیرهای اساسی در سمت معرفی ورزش سنتی ما، این هم بسیار یک پیرهه بزرگ رو برای ملت تاجیک باز کرد. این هم یک صحیفه جدید رو با نسل امروز و فردای کشور باقی میگذارد که روند اینها بسیار زحمت های شبانه روزی را تقاضا میکند که از جانب این شخصیت های معتبر و معروف کشور راه اندازی گردیدند که این بسیار هم مظفریت و هم یک کارنمایی شایسته هم به حساب می رود. حالا در تلاش هر دو پهلوان یگان نتیجه نیست. در اینجا اندک فضای آرامی است. اکنون وقتی که پهلوانان ما با نفران دیگر کشورها در مرحله نهایی قرار میگیرند، آنگاه البته شور و ولوله و بسیار هم هیجان مخلصان باز هم زیاده میگردد. بعد این پهلوانان وزنشون تا 78 کیلو به میدان می آیند. اگر باز هم فرصتی باشد که ما یک لحظه معرفی کنیم که از نزد آینه نیلگون مخلصان دور نشوند، همراز رجبوف را خوبتر میدانیم و این چهره با پهلوان ازبکستانی به میدان می آید. هر دو هم ارزندند، هر دو هم شایسته در میدان این مسابقات بین المللی هنرنمایی کردند. میرزا جمیل رمضانوف اکنون آگاهانیده شد. صبح‌الدین خلیلوف اکنون از بالا نزدیکتر آمدن، به هم آمدن، جذب کردن لاسایی آزادتر چون فرصت پیدا شد. اما داور از ترکمنستان اشاره کرد اینجا که استد یا در گوشین جدا اشاره دست می شود مته و در گوشین تاجیکی استد بسیار هم خوب صدا می دهد. براسی من سرم به افلاک می رسد وقتی خود این داور ترکمنستان، داور عربستان سعودی، داوران ازبکستان امروز هم بسیار روند تلاش رو با زبان نوبی تاجیکی بهاگذاری میکنند. بدن، پهلو، حلال، استد، توسط ورزش همین کلمه ها بیشتر معمولی میشوند. در عرصه جهانی شهرت خاص پیدا کردن گوشتنگیری واقعا هم شرف هر یک فرد تاجیک است. بدن رو مال خود کرد، سبز پوشی در میدان بوده. که سر بسته دارد، هم سبز پوش است و هم یک رجوع سری وقتی انجام داد و صاحب امتیازی اول گردید. آنا همین لحظه که میبینیم اگر باز کمربند با هر دو دست مشخص دارد، آنگاه باز هم رفتی نیروسنجیش را تقویت دیگر میدهد میرزا جمیل رمضانوف. کلاهش را اگر با اصطلاح کلاهش را درست میکند. آنا همین اکنون از آگاهی به تنبیه تبدیل یافت. پسیوی ورزشگری سبز پوش، اما بدن دارد. یک بدن کافی است که 14 ثانیه دیگر همین وقت را کشال دهد و با گردن مدال طلای مسابقه بین المللی را آویزد. صبح‌الدین کوشش میکند اما نقص و کمبودیش را اصلاح کردن نمیتواند. بله، وقت انجام یافت. میرزا جمیل رمضانوف در وزن 71 کیلو. میرزا جمیل رمضانوف صاحب مقامی اول شد، غالب این وزن اعلان گردید. صبح‌الدین خلیل زاده جای دوم را اشغال کرد.
барандагони медали тиллои дигар вазнҳо 3 вазни боқӣ монда ба истиснои вазни 95 ва ҷамъи 95 кило ба мукофотҳои пулӣ дар ҳаҷми мақоми аввал 40,000 сомонӣ, ҷои дуюм 20,000 сомонӣ ва ҷои сеюм 10,000 сомонӣ қадрдонӣ мегарданд. ин қуввозмоие ки акнун гуфтем бисёр шиддати тоза мегирад. дар вазни то 78 кило намояндаи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамроз раҷабов ва варзишгари ҷумҳурии ҳамҷавори мо аз ӯзбекистон аҳрор зиёддуллоев. паҳлавонон марҳилаҳои ҳассосро хеле ба мушкилӣ пушти сар карданд. ҳарду варзишгарро фикр мекунам ҳоҷат ба маърифӣ нест. ҳамрозу аҳрорро роҳи тай намудаи инҳоро як лаҳза метавонем ки ёдовар шавем ва ҳамроз қаҳрамони ҷаҳон дар курраш ҳаст ва рақиби ӯ паҳлавони ҷавони ӯзбекистонӣ қаҳрамони осиё дар курраш ва дастовардҳои ҳамроз дар самбо, дар курраш, дар қазоқкурраш, дар гӯштини албатта миллӣ хеле зиёданд. дар чемпионати мамлакат бисёр ҳам солҳои тӯлонӣ ҳунарнамоӣ кардааст. ҳамроз ҳоло фурсатӣ ой муносибро аз даст дод ҳамроз. ба камарбанд ба доштани камарбанд таваҷҷӯҳ мекард. ҳамроз камараш бисёр ҳам қавӣ буд. чаро ин корро анҷом надод? ростӣ ман намефаҳмам. шояд устопиру хубтар фаҳмад. аз камар дошт ва озод кард. ой як ҳаракати паҳлавони сабзпӯшам бадан баҳогузорӣ мегардад. бадан ин кор шуд, бекор карда шуд. бале довар андаке саросима шуд. ҳамроз раҷабов дар даври аввал озод буд. дар рақобати дуюм умар расуловро мағлуб кард. баъдан ба марҳилаи дигар рафт ва муқобили ҳайдари саидкабирзода ҳам маҳорати воло нишон дод. бисёр ҳам лаҳзаи баъдан имконияти хубро фароҳам овард ҷиҳати дарёфти имтиёзи зарурии бадан. бале ва дар вохӯрии ниманиҳоӣ қаҳрамони ҷаҳон муҳаммад шариф наҷмиддиновро мағлуб кард. варзишгари тоҷикистон сафедпӯше ки ҳоло дар ҳаракат аст, камарбандро хубтар доштааст. метавонад дар ин лаҳзаи муносиб, аммо на дасти ростро натавонист. фақат ба
استثنایی یک حالتی که چون به زمین افتید. نه این ترتیب مشخص نیست برای پرتافتی حالتی راست بودن. جوان 21 ساله ازبکستانی بسیار هم خوب می درخشد. زیاداللهیف یک حرکت دیگر انجام داد. مهراب جانزاده را احرار در دیداری اول مغلوب کرد. بعدا هم پهلوان گرجستانی بازندرشویلی رو هم شکست داد. سپس در مقابل محمد ایرانی هم غلبه به دست آورد و در واقع نیمه نهایی هم توانست که کامیاب شود در یک لحظه مناسب و با همین ترتیب جریان نیروسنجی خود را باز هم دوچند کرد و سیفالدین رو در رقابت نیمه نهایی ناکام نمود و به فینال آمد. با همین ترتیب راه مبارزه را هر دو خوب انجام دادند و در مرحله نهایی وزن تا 78 کیلو قرار دارند. آگاهی به پهلوان ازبکستان. احرار از میدان بیرون شد. هر دو اکنون آگاهی دارند. بله آگاهی و پهلوان ما بدن دارد. بله بدون آگاهی معذرت گاه لحظه هیجانی که دیگر به تابلو هم توجه نکردیم یک فرصت. بله مشخصا همین طور است. بدن پهلوان ما رو میتواند که کامیاب گرداند، اما 2 دقیقه دیگر وقت هست. ولو تنبه آگاهی. بله آگاهی با همراز. اوی ورزشکاری ازبکستانی هم یک اصولی غیر مقرری رو هم اینجا میتوانست که منظور کند، اما همراز خود رو خیلی خوب دفاع کرد. نه داور امری کردهش رو اینجا هم اثبات می سازد. استید بود بعدی امری داور. تنبه به همراز رجبوف داده شد. احرار بسیار ورزشگری ماهر، بسیار هم ورزشگری ماهر با استعداد و آیندهش درخشان است. 55 ثانیه دیگر. بله گشتین گیرد، نبراید از میدان، یک بدن دارد. از میدان خود بیرون شدنش مشکلی به میان می آورد. در مرکز باید گشتین گیرد. از میدان بیرون برآمدن همراز مشکلات به وجود آورد. داور مجبور است که
داوران دیگر را که یکی از هندوستان دیگری از ترکمنستان است نزد خود خواند و خلاصه مشخص برآورد. و سرداور مسابقات داور مرکز رو نزد خود میخواند کوروش خسریا از ایران. بله نبراید باید از میدان این رو هم دیگر باره همه مربیان همه مخلصان هم اشاره میکنند که در مرکز گوشتین گیرد. مبادا اینجا اگر داور تنبیه دوم دهد باز همون حالت پیشینه کجا میگریزید کجا گریختن زل شرط نیست در مرکز گوشتین گیریتن لازم است همراز. اگر این لحظه مزاحم شود آنگاه 20 ثانیه دیگر یک کوشش دیگر همراز باز بینه پهلو و پهلوان ازبکستان پهلو به ورزشگر ازبکستان داده شد. 13 ثانیه دیگر اما در تابلو این اشاره نشد داور اشاره کرد پهلو وقت خیلی کم 2-1 وقت انجام یافت. در ثانیه های آخر دیدیم که همراز رجب از این فرصت خوب استفاده نکرد عقب نشینی نمود یک حالتی مشکل تر او را ناکام کرد. تأسف چه حالتی به عمل آمد و چه کار سامان یافت. این لحظه ها باید با یک مسئولیت این شانس رو این امکانیت رو از دست نمیداد تا به همان نقطه اینی بیرون شد کار به آن نقطه آمد که حمله ها پای در هم شدن و خود در این جریان مشکلی به وجود می آید که این باعث موفقیت پهلوان ازبکستان شد. بله همین طور هم شد دیگر جای بحث و مناظره نیست و اکنون باز نفران دیگر و پهلوانان وزنشان تا 95 کیلو رو اینجا به میدان دعوت می سازند که اینها ارکین کازاکوف از ازبکستان و پهلوان ایرانی قوی بازو مسعودند. در این وزن هم ورزشگران ما اکنون مشکلی داشتند این راه را خوب انجام داده نتوانستند.
رقابت مرحله نهایی وزن تا 95 کیلو شروع گردید. ارکین کازاکوف از جمهوری ازبکستان، این چهره که سفید پوش است، رقابت را با حریف خود قوی بازو مسعود از ایران شروع کرد. غالب این وزن رو هم شاه جایزه مکافات عالی انتظار است. در برگزاری این مسابقه البته سهم حکومت ولایت سوخت خیلی زیاد است. امروز هم مسئولین جهت هوسمندگردانی و تبلیغ مقصدناک گوشتین ملی، گوشتینگیری بسیار زحمت کشیدند که مسابقه در سطح ضروری خاتمه یافت و می‌سازد که در آینده البته ما با همین وسیله جهت تکمیل دادن مهارت پهلوانان خود باز هم زمینه فراهم آوریم و در روند آمادگی ها باز هم بیشتر این ورزش محبوبی مردم تاجیک را که تاریخی بیش از 5000 ساله دارد مقصدناک تبلیغ کنیم. حالا در این وزن چون گفتیم که پهلوانان ما تا به مرحله نهایی راه نیافتند، این هم یک نقطه خیلی ضعف و نگران کننده هم گویم اشتباه نیست. و بعدا در وزن گران اکنون چون فرزند شاه حسینов تاجیکستان رو معرفی میکند با محسن میدانداری می نماید. این رقابت هم خیلی حساس و مشکل و پر از شیب و فراز هاست. این راهی مبارزه ارکین الان توجه دارد چون از بالا از پشت سر رقیب داشتن باز همون مشخصاتی که هم دستی راستی قوی بازو رو داشته است شاید کاری را خاتمه داده تواند. این طرز و میبینیم که اکنون قوی بازو در روند مبارزش به اصول سری سه یک بار اعتبار داد، کامیاب نشد، از میدان بیرون میگردد. رحمان علی شریفов داور درجه بین المللی بله با پهلوان ایرانی آگاهی داد و آگاهی بیکار کرده شد. ارکین کازاکوف در شهر دوشنبه هم در مسابقه بین المللی چون گفتیم برای شاه جایزه با کامرانشاهی اوستاپریان روبرو شده بود، ناکام گردیده بود. این هم وقتی بود که یک چقریم یک قدم دیگر تا به همان مرحله نهایی یعنی قدم نهادن در سفره ظفر باقی ماند اما وقتش آمد نکرد. امروز اکنون این راه را چگونه طی میکند؟ یک بار هم نزدیک شدن، هم خطر دارد و اگر ورزشگری که کسبیت شایسته داشته باشد ظفر دارد. همین طرز و همین ترتیب گو پهلوانی که کوشش را آغاز میکند جفت نزدیک شدن به کمربند هم کامیابی و هم خطر تهدیدش میکند. برای این بسیار هم فرصت های مناسب فراهم که شد. باید ورزشگر اکنون این از ملکه والا والای ورزشگر وابستگی زیاد دارد. دقیقه آخرین
ягон огоҳӣ нест, имтиёз нест, танбеҳ нест. 4 дақиқа зиёд ҳарду гӯштин гирифтанд. доварон ҳам ягон хулосаи амиқи худро набароварданд. фикр мекунам ҳамон огоҳии раҳмоналӣ шарипов ки паҳлавони сабзпӯш аз майдон берун шуда буд, дақиқ буд, мушаххас буд, арзанда буд ҳамон назари довар барои хулосагирии ҳамин лаҳзае ки паҳлавони эронӣ аз майдон берун баромад. Еркин сари ангуштони худро боз озод мегузорад. ин барояш чандон мушкил нест, фикр мекунам, дар қиёс ба он қуввозмоие ки бо Комроншоҳ кард. паҳлавони эронӣ ростӣ надонам ки ба кадом навъи варзиш хоса таваҷҷӯҳи зиёд дорад, аммо дар гӯштин чандон ой тобиши ҳамон мушаххаси майдондориро он қадар хуб намедонад. Вақт анҷом ёфт, ғолиб муайян нагардид. 3 дақиқа вақти иловагӣ акнун паҳлавононро дар пеш аст. дигар бора ҳам қавӣ бозу наздик намешавад. акнун ӯ ки наздик нашуд, Еркин бояд ҳамон кори ба худ хосро ё мақбули худро бояд инҷо анҷом диҳад. дигар вақт нест. дар 5 дақиқа ки тақдири нерӯсанҷӣ ҳалли худро наёфт, ба Еркин огоҳӣ доданд. мукофоти ёли шоҳҷоиза ғолиби ин даврро интизор аст. дар вазни то 95 кило ва ҷамъи 95 кило шоҳҷоиза таъсис дода шудааст ки ин саҳни ин кохи муҳташами варзиширо ҳам зебо намудааст. аз миёни паҳлавонони мо танҳо ба Фарзин Ҳусайнов мушарраф гардид ки барои шоҳҷоиза мубориза барад. як ҳаракати дигар, наздик шудан, наздик лоақал яку як бора нест, имтиёз нест. на инҷо дигар гуфтугӯ, ягон имтиёз нест, ягон ҳаракати боз. як бори дигар биёд аз коргардон хоҳиш мекунем лаҳзаро бубинад. ба зону афтидан. биёд як лаҳза таваҷҷӯҳ мекунем ки бале тартиби мушаххас, инҷо ҳам сафед ҳаракате ки буд, оренҷ як кӯшиши дигари ана ҳамин лаҳза анҷом додаи варзишгари сафедпӯш. на ягон имтиёз нест. ҳаракат хуб буд, аммо хотимаш чандон бобарор набуд. вақте ки гуфтем ҳатто сардовар, саркотиб, ҳайати доварон шубҳа пайдо карданд ки имтиёз нест. дигарбора наворҳои такрории ҳамкорони мо бисёр ҳам ба ин замина гузоштанд. ман арзи сипос мекунам ба гурӯҳи эҷодӣ ва техникии телевизиони варзиш ки имрӯз дар бисёр таҳқиқи ҳамон лаҳзаҳои хеле баҳсбарангез замина гузоштанд ва бисёр ҳам нақши телевизиони варзиш дар шаффоф сурат гирифтани ин мусобиқот бисёр ҳам созгор ба ростӣ.
و اکنون رقابت بازی ادامه می‌یابد. این چی حال چی طرزی دفاع کنیست از جانب قوی بازو، از جانب قوی بازو. و اکنون ارکین نزدیکتر بود فکر میکنم، لایق نتیجه ارزندن این فکر من است. بسیار نزدیکی دارد، یک حرکت میتواند که کازاکوف را در این فرصت کامیاب گرداند. از آن فرصتی که الکی بیمداری نماینده ایران بر اعلی مشاهده میگردد. آگاهی، انا همان آگاهی که پهلوان ازبکستانی داشت او را در این دور ناکام گردانید. پهلوان ایرانی قوی بازو با همان آگاهی رقیب از نتیجه بهتر این مسابقات از شاه جایزه محروم گردید و قوی بازو صاحب انعام ارزنده این مسابقات شد. همین از ترتیب درست، همین از قاعده های جدید گشتین ملی گشتینگیری، انا همین است یک طرز مشخصی که معین است. در آگاهی نقش نمی بازد، چون گفتیم موقع ند یگان کار رو حل کرده نمی تواند در وقتی اساسی و باز هم جمعی همان فرصت های به عمل آمده رو یک بار دیگر می بینیم. آخرین رقابت رو اکنون ما با هم تماشا میکنیم. این هم برای شاه جایزه. حالا محسن به میدان می آید و فرزین از جمهوری تاجیکستان سبزپوش میدان امروزه. یک شاه جایزه را پهلوان ایرانی به دست آورد. اکنون تقدیر شاه جایزه دوم بعد خاتمه نیروسنجی محسن و فرزین حل خود را پیدا می سازد. یاد داریم که محسن در مسابقه جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان شرکت ورزید و مخصوصا هنرنمایی جالب و جاذب خورشید مجیدوف به دل میلیون ها نفر مخلص جای علاهیده خود را داشت و بعدا هم محسن را در ناحیه خاولین در حضور 70,000 نفر مخلص تیمور رحیموف چگونه شکست داد و بسیار جایزه های دیگر را هم محسن در سالهای گوناگون در تنتنه های نوروز مال خود کرده بود و امروز اکنون وقتش آمد کرد از آنه که تیمور در این میدان است و با فینال آمد و اکنون در مرحله نهایی با فرزین حسینوف قرار دارد. داوران از دیگر کشورند، از عربستان سعودی، ترکمنستان و هندوستان. محسن اسامدینوف، حسامدینوف محسن، 4 کرات قهرمان جهان در کورش، ورزشگری محبوب ازبکستان، قهرمان جهان در کشتن سامبو میان
جوانان در ارمنستان استاد ورزش درجه بین المللی فرزین شاه حسینوف از جمهوری تاجیکستان. شاه جایزه مکافات عالی автомашинаи сабуграв غالب این جفت را هم انتظار است. دو شاه جایزه تأثیر داده شد در این مسابقات، چون یکی را غالب وزن 95 کیلو پهلوان ایرانی به دست آورد و اکنون در این نبرد ببینیم که چگونه نتیجه به دست می آید و کار در این سمت چطور خاتمه می یابد. در مجموعه ورزشی بسیار هم مخلصان سرشمار پهلوان تاجیک را دستگیری دارند. یک هنرنمایی متنتن فرزین امروز دلهای مخلصان را به وجه آورد، مخصوصا در مقابل یکی از چهره‌های سرشناسی گشتین کورش جمهوری اسلامی ایران آقای گجر ابراهیم. حالا پهلوانی ما به هجوم می‌گذرد، حرکتی خود را دیگر باره هم به سمت راست قوی‌تر یا بهتر هم نمود، گویم اشتباه نیست. حلالش با جوان است، خیلی هم با چهره های نمایان میدانداری کرد. آگاهی به پهلوان ازبکستان محسن حسامیدینوف، یک حرکت سفید پوش مهمان خوب انجام نیافت. فرزین سراسیمه نیست، راستی خیلی دلپرانه گوشتین میگیرد، هرچند که مربیانش هیجانی زیاد دارند در پهلوی من. واقعا هم بسیار لحظه حساس است. یک گروه مکمل مربیان در جای خود نشسته نمیتوانند. واقعا اگر امروز هم با شرافت پیروزی ورزشگری ما پرچم پرافشان گردد، سرود ملی صدا دهد، این اولاتر و افضلتر از همه گنج دنیاست، نه از شاهزاده. و به این نقطه اگر رسد احسنش میگوییم که این کشف چهره نو، جای خالی تیمور را این چهره پر کرد تا به فینال راه یافت. البته این هم برای ما یک مظفریت و قهرمانی علاهیده است. فرزین حسینوف جوانی که 20 ساله است، 21 20 و این حرکت ورزشگر ازبکستانی حلال بها گذاری شد. هرچند زحمت کشید اما جوان 20 ساله تاجیکستان در مبارزه نتوانست که کامیاب گردد. محسن حسامیدینوف در این دور غلبه را به دست آورد و برنده شاه جایزه مکافات عالی گردید. بعد چند لحظه مراسم جایزه سپاری بهترین ها را اینجا با هم میبینیم و رقابت هایی که خیلی پرشدت و جالبتر صورت گرفتن بسیار هم دلها را به وجه و شادی آورد. باوری داریم که بسیار با یک جهان صمیمیت و صداقت شایسته
майдондории паҳлавононро бо ҳам тамошо кардем. барои таваҷҷуҳатон ташаккур дӯстони азиз ки моро ҳамроҳӣ кардед ва баъдан тавассути танзим мо ин лаҳзаҳоро метавонем дигарбора бо шумо тамошо кунем. хайр, саломату пирӯз ва комёб бошед.